خیلی خوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله و إنا إلیه راجعون. ما از خدا هستیم و به سوی او باز خواهیم گشت. عمر انسان اهمیت ندارد که او چقدر سال عمر می‌بیند. می‌تواند در حال کودکی انسان از دنیا رود و یا می‌تواند در حالت بلوغ و در حالت عمر انسان از 60 و 70 گذرد برود و معمولا میان تمام مردم این سنت است که شخصی که عمرش از 60 گذشت بیشتر در فکری رفتن هست، در حالی که انسان نمیداند که الله سبحانه و تعالی اجل او را کی نوشته است و کی باید سفر نماید و این دنیای پر از تضاد، پر از وحشت و دهشت را ترک نماید و دعوت پروردگارش را لبیک گوید. و کی گفته است که شخصی که از دنیا میگذرد اون میرود نزد الله و جایگاه خوب او را انتظار است؟ چون این گارانتی را و چون این ضمانت را هیچ بنده هم ندارد و اینجاست که باید ما و شما در دنیا کارهای خیر و نیک و خوب را انجام دهیم که الموت یأتی بغتة العمل، مرگ می آید نابهنگام و قبر صندوق عمل است. پس ما و شما در قضیه هایی که امروز بر سر ملت و مردم تاجیک می گذرد واقعا هم یک دهشت است که نمیتواند یک انسانی دارای ضمیر و دارای شعور را کمی آرام نگاه دارد. ما هر روزها وحشت و دهشت را در کشور می بینیم، چه در برق خاموش کنی، چه در ابلهه های اجباری، چه در قتل جوانان تاجیک در صف قوه های مسلح تاجیک و چه در تمام جنبه و عرصه های کشور. جوان تاجیک یکی از بی‌قدرترین مال و کالاهایی است که در دست ابزار این رژیم جنایت پیشه رحمانوف قرار دارد و از خون جوانان این ملت واقعا تمام آن چیزی که یک اجنبی و یک ضحاک میتواند بالای یک مردم و بالای یک نسل و یک عصر انجام دهد، این رژیم خوناشام رحمانوف تا امروز والله که انجام داد و هیچ قتل و کشتار و از هیچ دهشت دست نکشید. اینجاست که ما و شما همیشه و همیشه در یک حالت قرار داریم که حالت ترس، حالت اضطراب، حالتهای تهمت شدن و حالتهایی که به زندان کشانده شدن و حالتهای مرگ و قتل را از جانب این رژیم منحوس و این رژیم قاتل و تاجیکوش انتظاریم. اما لب بالای لب یا در دهان آب گرفته انتظاری کسی و چیزی هستیم که ما و شما را از این رژیم پلید نجات نماید. دیروز واقعا شب قبل از این شبه که گذشت، قبل از اونش که خیلی مشغول بودیم چون که بسیار از نهایت سال است و می نویسیم و تحلیل ها و آن چیزی که از نوشته های ملت و مردم به ما می رسد تا صبح خواب می شود. درست؟ خوب، وقتی که از خواب خستم نماز ظهر بود، هیچ چیزی اهمیت ندادم و رفتم نماز خواندم. آمدم نیمه شینم در سر اینترنت که حالت و وضعیت ببینم. اول پیام رحمانوف بود که یک کمی تماشا کردم که واقعا دلبزن بود. وقتی که نگاه کردم با پیام ها، بسیار از برادران چه از حرکت و چه از بیرون حرکت پیام های زیاد نوشتن در مورد قتل این قابل جان علیوی 10 ساله. اول فکر کردم که به همین شکل عادی یک تاجیک خوب دیگر این تاجیکو معین است، یعنی که باید کشته شود، باید تجاوز شود، باید تحقیر شود، چون که تاجیک است. دیگر تاجیک باید با این حالتهای وزنین همیشه گرفتار باشد. خوب گفتم این حال ما هست. ولی وقتی که نوار را برایم فرستادند، وقتی نوار را دیدم، اول من زیاد با آن چیزی که با وحشت و با دهشت به خون است خیلی وضعیتم بد می شود و
ولی بازم دقت دادم رفتم تا اخیر و دیدم که خوب همون نواره که همتون تماشا کردید و دیدید که اخرانیک میآید دروش با گاز اشکاور میزند و بعد از اون هجوم میکند میگد که شما کی هستید، پناتسانال نسی کی هستید. و وقتی که بیچاره قابل جان فرار میکند ببینید که زن روس با تمامی یعنی اون افرادی که اون طلبه هایی که هستند، یعنی مهمترین نقطه از حساس این بعد از همون که هجوم میدود از پیشی، یعنی که هجومی به طرف همون طلبه ها میکند، همون جاست که واقعا هم دهشت است، دهشت. و وقتی میرود طرفی طلبه هایی که ایستاده هستند با یک معلمه روسشون، وقتی از آنها ناسیونال نست میپرسد، خب ایناش یعنی که اما اون چیزی که در داخل سینفو میشود میپرسد اون دیگر مهم نیست، تنها همون وضعیت و حالتی که در داخل قبل از این که میخواهد بپرسد که کی هستین، پناسیونال نسی شما، و اون میگه تو کی هستی و بعد از اون فرار میکنن. و قابل جان میتونیست گریخته، بچهای 10 ساله هستن که یعنی که هیچ مشکلی ندارن، میگریزن میروند، ولی اون تا این درجه وحشی و دهشت آفر و دهشت افکن بودن انسان نمیدانست که تا این درجه دهشت میتواند به افکند. وقتی که هجوم میکند میزند در تنش، وقتی هجوم میکند در تنش میزند، در تنش زدن دلالت بر همین میکند که بیچاره پدر ندارد، مادر و یک برادر دیگر دارد، در همین حالتی از همه ده وزمینی. Нет. Дима, ты иди нахуй, пожалуйста, блядь. Пизда тебе. خب دیگه او طرفش نموندن، ولی مهم دیگر نموند. همون چیزی که اهمیت داشت وقتی که با کارت میزند در بدنی، یعنی که قابل جان و اون داده میگه داد میزند، و واقعا برای یک مردی که اون انسان هست و فرزندش در خارج از کشور قرار دارد یا در وطنش قرار دارد و خودش در یک وطن دیگر است، یعنی برای او خیلی دردآور است که فرزند 10 ساله که پدر ندارد، پدرش از دست رفته است، ولی بچه که هست بازم یعنی مرد بودن همین بچه 10 ساله برای یعنی که تاجیک باید دیگر معین باشد که از یعنی آن وضعیتی که به سرش می آید پدرش که نیست، از دنیا گذشته است، ولی فکر کن امروز که پدر این قابل جان تو هستی یا پدر این قابل جان من هستم. باید مسئولیتی فرزندانی که رحمانوف با دهشت و وحشت اونها را یعنی که از وطن بیرون کرد و آنها را کشت، فکر کنید وقتی میبینی چهره این کودکی جوان تاجیکی که از وحشت و دهشت رحمانوف فرار کرده است، گریخته است با مادرش، چون مادرش در وطن دیگر کار نداشت، به روسیه آمد، مکتب میرفت، خانه تازه میکرد تا اینکه فرزنداش بخوراند و بپوشاند، ولی ببینید که با مکتب روانش میکند یک طفل 10 ساله تاجیکی از زندگی چیزی را ندیده است، با کارت از طرف یک ملتگرای روس کشته میشود. ولی ما و تو تنها میشینیم نگاه میکنیم، بعضیمون باور کنید حتی میجاش نمیپرد تا آن که این وضعیت به سر خودش نیاید. واقعا خیلی دهشت است برای یک ملت، برای یک مردم که من دیدمش، باور کنید چهره بچه قابل جان بیچاره وقتی میدود یعنی یک وضعیتی بعد انسان فرا میگیرد که از این فکر نمیکند کودکی یعنی که امکان یک آدم بچه صنف 10-9 یعنی میتواند که منو بکشد، چون که در مکتب از یک جا زندگی میکند، فرهنگ تعایش وجود دارد و هیچ مشکل میانی هیچ نفر از اونها دیگر وجود نداشت، ولی وضعیت به شکل و به گونه هست که یعنی داد جانکاه داده میگه داد میزند، ولی یگان نفر نیست که به کمک و نجات این بیاید و دیگر با کارت زده می شود و در جای همان حادثه و قتل می رسد. ولی باوری کامل دارم که حکومت روسیه در نزد پرس و وسایل اخبار عامه این را دهشت و جنایت می نامند، چون که دیگر راهی ندارند، ولی در داخل خودشان می خندند که یعنی خوب که تاجیک کشتی، هیچ مشکل نیست، یک شورکه کم شد. و این باز هم به مانند همون تجاوزگری اون دختر تاجیک شنوم داشت که کشتنش، یک دختره که هویدای تاجیک بود، اگر در یادتون باشه سال 2019 بود،
یعنی تجاوز کرده شد دختر 5 ساله تاجیک و کشته به قتل رسید و قاتلش دیوانه برآورده بودن. دیوانه، یعنی دیوانه یگون مشکل ندارد، میتونه دختر 5 ساله را تجاوز کنه بکشه، هیچ مشکلی نیست. اگر همین هازی یک نفر ازبک یا تاجیک یا قرغیز اگر کودک نه یگون کمپیری روس یا شپلاق بزنه، اگر و چورکی دهشت افکن فلان گپا همه چیز شروع میکنن برای گفتن میاره، ولی کودک 10 ساله را به قتل میرساند و صدای هیچ دیاسپورای تاجیک چوموی احمقی مادر به خطا رفته هایی که در روسیه قرار داره صداشون نمیبراید. چرا؟ چون که زناشون تجاوز میکنن. مقامات روس به همون خاطر باید خب کنن، زد کنن، سکنن بشینن. خب دیاسپورای تاجیک باشد، ولی بلاگران تاجیک من که رحمانوف بیاید مانه، چون که اون مادر به خطا رفته تنها او را میگیری چنگرکش میمونه پدنالته، بعد خونی این ملت روشن میشود. ولی تاجیک من در نظر دارم که همون دیاسپورای تاجیکیه که در روسیه قرار دارد و برای آذربایجانی هایی که شکمش رنگ فیل واره بود دیده که روسا را چنگرک شنوندن در آذربایجان و در تمامی گفتگاپا مناطقی که میتونستن آذربایجان ها حکومتش و تمام شکل تونستن برای یه مرد فیلی که قد فیل بود قپیدنش همون را، یعنی که گناهکار بود، برای گناهکارش با حتی با خاطر روسا جنگ کردن. اما تاجیک بچه که 10 ساله تاجیک و خدا قسم وقتی که میبینی دیگه وجود یک انسانه که ایمان دارد، من شب خواب نتونستم کرده، الله شاهد است. هر وقت چشمم میپوشم دادا گفتن قابل جان در یادم میزنه، ولی باز هم فکر میکنم که تاجیک است و تاجیک باید به همین شکل کشته شود. چرا؟ چون که ما پیشوای ملت داریم، رحمانوف و رستم امام علی بچش و دخترها و دامادای بشمارش یک بار تعزیه بیان نمیکند. وزارت کارهای خارجه تاجیکستان یک نوت نمیفرستد که به خاطر چی این کار انجام میشود. یعنی این از تاجیک بودن. واقعا هم تاجیک بودن یک درد است. واقعا تاجیک برای تاجیک بودنش عذاب میکشه. چرا؟ چون که تاجیک تولد شده است. وقتی تاجیک تولد شدی باید کودک تو کشته شود، فرزند تو با وضعیت بد گرفتار باشه. تاجیک کی شدی باید تو مهاجر باشی، پناهنده باشی، مسما با تروریست و دهشت افکن باشی و تمام نامهای بد بالای تو باید گذاشته شود، چون که تو تاجیک تولد شدی و پیشوای لعنت کرده ملعونی کثیفی پلیدی ولد زینای چون رحمانوف بالای ما و تو حکومت کند و ما و تو را برای جهانیان بدترین انسان، بدترین یعنی که شکل انسان بودن معرفی کنه که تاجیک هستی، تو را کشته میشی، تو زچومریتی. وزارت خارجه در فلان عزیز ما نمی نویسه یگون چیز. برای چی؟ به خاطر که او در خدمت رحمانوف، در خدمت رستم. تا وقتی که فاطمه زن رستم، تا وقت انوشیروان، تا وقت فریدون، تا وقت اسماعیل، تا وقتی که فرزندای نقشوف امردینه، تو این که فرزندای داماد و دخترای پروینه و آزاده و رخشانه و تخمینه و اینا را انا همی خیل نکنن، اونها یگان کار نمیکنن. ولی برای این اولاد نپلیوت نه فرزندی 10 ساله و ده فرزندی این ملت. برای چی؟ به خاطر که کشته میشه پافیکای. برای ما چی که تو کشته میشه؟ انم اینجاست که بدبختی این ملت شروع میشود. وزارت خارجه برای سگی پوتینه که از ژاپنی ها دادنش، پوتینه سگ دادگشن ژاپنی ها، از کلان شده است. هیئت اومد قطعی همون دپش هیئت سگ قند داده چی دادتون باشه. اگر همون سگ اگر بمبره رحمانوف قطعی وزارت خارجه یا ناتب میتید. ولی فرزندی بچه 10 ساله تاجیک میبره در وطن که مردم برق ندارن قوری مردش، ولی باز هم وضعیت بد قرار داره، اونش هم مهم نیست. ولی فرزند 10 ساله تاجیک کشته می شود، ولی اصلا یگان ارزش برای این ملت وجود نداره. چرا؟ چون که ما ملتی به قدریم، چون که ما و تو صبر در مقابل ظلم انتظار بودیم. هر نفری که در خدمت این رژیم رحمانوف قرار دارد، الله فرزندش به مانند همین وضعیت هست هرگز قرار نگیرد. ما همونانه که شما همراه همین مقامات هستید، والله من با فرزند تو این چیز آرزو ندارم، چون که من انسانم. فرزند تو را تاجیک میدونم، تو را تاجیکت میدونم. بله تحقیر شده مظلوم هستی، ولی من این یعنی وضعیتی بده با فرزند هیچ دشمنم
آرزو ندارم، چون که این وضعیت عادی است. اون کسی که درد فرزند میداند، اون کسی که درد ملتش میداند، اون کسی که انسان هست میتواند احساس کند که من انسانم و نمیتوانم در درد این ملتم یعنی که همین خیل بشینم. تو که از محنت دیگران بیغمی نشاید که نامت نهند آدمی. تو اگر از زحمت، از اون وضعیتی که انسانیت مردمان دیگر دارن، اگر تو بیغم باشی، پس تو نام تا انسان گذاشته نمیتونی، تو انسان نمیتونی باشی، پس تو انسان هستی. اگر چند در خدمت رحمانوف هستی، بدان که روز فرزندت هم از دست یا مقاماتی هم مانند هم مثلت یا اجنبیان دیگری که فرزندت سفر میکند بشر 18 19 20 21 ساله که روانش که یک طرف بلیتش بگی نادین کنیس بلیت نادین کنیس بگی روانش که روسیه یا هر کشور دیگه، بعد در اینجا کی گناهگار است؟ رحمانوف. بله رحمانوف گناهگار است. چرا؟ چون که اون کار برای فرزندت مهیا نکرد، چون که اون حالت عسکریه که باید جوان پدر و مادرش نپرسیده به خدمت عسکری برای آماده نکرد، چون که میداند که اونجا یا بدرای کنتوزیا میشه یا به یک وضعیت بعد گرفتار میشه یا سبزی بد است از خدمت برمیگردی. و همون خاطر اون بچه است، مرد است، نمیتواند که دستای سوی مردیش از دست بتید و خدمت حربی برود. یا اینکه در تاجیکستان با بدترین وضعیت ها و حالت ها رفیقای گرچی که رفیقای بد است نمیخواهد باشد، میخواهد بیرون از وطن باشد، ولی بیرون از وطن بلیت نادین کنیت میگیره، یک طرفه بلیت، یک طرف بلیت میگیرد پرواز میکند روسیه، دیگر بر نمیگردد. انا همین حالت هر یک نفر این ملت باید دیگر بفهمد. چرا؟ چون که امکان ندارد که ملت تاجیک به همین شکلی که اداره حکومت رحمانوف است یگان بهبودی او را انتظار باشد در آینده. والله هیچ بهبودی نه در حاکمیت رحمانوف و نه در حاکمیت رستم ما و شما را انتظار است. اگر اینها انسان میبودند، اگر اینها یعنی که خودشان دولتدار و حاکمیت و حکومتدار میدانستند، برای هر یک نفر شهروند تاجیکستان واقعا الهام علیوف من نمیتونم که یعنی که تحقیرش کنم. چرا؟ چون که در مقابل هر یک دیکتاتور مردانوار ایستاده است. آخی الهام علیف فرزندی حیدر علیف است. حیدر علیف یکی از کادرهای بود که واقعا هم یعنی که تربیه کرد فرزندش. از حیدر علیف الهام علیف برآمد. دیکتاتور از هر چشمه باشد، ولی در مقابل اجنبی مردانه ایستاد، در مقابل ارمن شم، در مقابل روس شم، و میتواند یک افتخار برای ملت و مردم خودش باشه. رحمانوف پدناله در مقابل کدام اجنبی ایستاد برای سرزمینش، در مقابل قرغز ایستاد، در مقابل طالب ایستاد، در مقابل خیتایی ایستاد، در مقابل ملت ایستاد. تنها رحمانوف در مقابل نه اجنبی ایستاد نه در مقابل یگان نفر دیگر، تنها در مقابل قابل جان و مادر قابل جان و پدر قابل جان ایستاد. انمین از رحمانوف. اگر این ملت نشناسد، نفهمد، آگاه نباشد، والله فرزند هر یک قدم ما به همین اندازه و به همین شکل منبرد میرود. اگر در جای همین انوشیروان میشید وضعیت دیگر بود. اگر در جای همین نبیره آزاده یا نبیره فیروزه می بود، بچه اسماعیل می بود، وضعیت کاملا دیگر بود. ولی این قابل جان چون تاجیک است این ارزش ندارد، بگذار کشته شود، بگذار با بدترین وضعیت گرفتار شود. میجای چپنه رحمانوف پلید و آیله کثیفی او نمیپرد. آیا شما فکر دارید که عزیز ما پیر و لیدی به خاطر کشته شدن قابل جان یگان نمود خیل اشکش ریخت، یگان نمود خیل غمگین شد؟ فکر میکنید آزاده قیل است که در دستگاه اجرایی پرزیدنت نشسته است؟ فکر میکنید که فاطمه زن رستم که امکان آینده پرزیدنت شدن شوهرش و پیر و لیدی شدن دارد، آیا شما فکر میکنید که در غمی انا همین قتل و کشتاری همین پسر تاجیک غمگین شد؟ باور کنید هرگز من باور ندارم. من اطمینان کامل دارم آزاده غمگین نشد. من اطمینان کامل دارم که عزیز ما غمگین نشد. و در مقابل زن رستم چیزی گفتن نمیتونم، چون این از دیگر عائله است، امکان غمگین شدنش وجود دارد. من چیزی که نمیدانم یا این که به حقیقت چیزی را نزدیک میدانم، امکان این کار او را حق ندارم. من باور دارم عائله کثیف رحمانوف از عزیز ما و آزاده و فیروزه و تخمینه و رخشانه و نمیدانم فرزانه کوزه پشتی که با یک کودک سندکیش طلاق کردگی گشته است،
اینا ایمان ندارن، اینها در غم این ملت نیستن. اگر دختره که در غم این ملت میشد امکانی صحبت کردن با پدرش داشت که پدر غم مهاجر را بخو، غم و وضعیت مهاجر بیرون از وطن باید تو بخوری. اما این چیز در تینت این عائله کثیف وجود ندارد. برای رستم یک کریستال، یک همون مواد مخدر زدن، شب تا سحر دخترای این ملت تجاوز کردن، دیگر چیزی برای او فکر نیست. پولابوتیانش دامای نیگاد نیرا ساختن بگیرن در اطراف دوشنبه، گویا دوشنبه را آباد داره پدر لعنتی گرچی. باز در همین وضعیت بده که ما و شما قرار داریم، اینها دیگر نمیدونن که چیکار کنن. اینها دیگر در یک وضعیت قرار دارن که والله قسم وضعیت رستم، وضعیت حاکمیت، وضعیت حکومت امروزه تاجیکستان خیلی بد است. تام از نگاهی امنیتی و پلیسی نگاه کنید، هر روز یعنی که نشست های شورای امنیت، هر روز صحبت کردن با یعنی که مقامات امنیتی، مقامات قدرتی در همین وضعیت و در همین حالت ها قرار دارند. برای چی؟ به خاطر این که جان به حلقوم رسیده است، به خاطر که جان به حلقوم رسیده است و دیگر امکان اداره این ملت وجود ندارد. نه برخه طالب قد نمیکنه. چرا؟ چون که خیلی میدونید برخه به طالب قد کنه، بسر عزیزمه و بسر فاطمه را میویم. بعد باید چیکار کنه؟ برخه به طالب میتیه ولی مردم به برق میمونه. باز این نو اکن خوب طبق خبرهایی که رسیده است از ازبکستان و از ترکمنستان برق خریده است تا اینکه دوشنبه را یک ساعت زیادترک برق بتیه. فهمیده است که روز تا روز، سال به سال وضعیت این ملت، وضعیت این امت و با کدام وضعیت برده رسانده است از رحمانوف. این دلالت از چی میکنه؟ دلالت از ناکفایتی ما و تو، دلالت از خال بیغمی ما و تو، دلالت با دور بودن که از محنت رنج این مردمی یعنی مظلوم تاجیک. به این خاطر است که میگوی ما یک خط اسکرایو، انا همین خیل شخصی که ما یک خط اسکرایو میگه من این قابل جان در نظر ندارم، ولی میگم فرزندی اون افرادی که همین خیل در فکر نیستن انا همین خیال کشته میشه. اون روز دیگر چیزی فایدت ندارد. اون روز صندل زدن در کنموی سرتکندن دیگر ارزش ندارد. برای این تو باید قبل از آوان وقت، قبل از رسیدن اون روز سیاه باید کاری بکنی تا اینکه اگر فرزندی من کشته شود، تمام خانواده من کشته شود، چشم چپنم نمیپره. به خاطر چی؟ به خاطر که خون ما در مقابل یک پلید و کثیف رحمانوف روشن کردم. ولی توی که چاپلوسانه پاد بالای پا پیشوای ملت گفته گشتی وقتی فرزندت کشته میشوه، انا او وقت بعد تو میتونی فهمیده که ما را محمد اقبال و مخالفا خبر کردن اما گپشون نگرفتیم. و امروز آن چیزی که بر بالای ملت عادی آمد، من چاپلوس فکر میکردم بر سر من نمی آید. نه، اون روز بر سر تو خواهد آمد و اون روز انتظار باش. غدا لناظره قریب، فردا برای شخصی نگاه کننده آن نزدیک است که ما از منتظرین ناظرین هستیم. چنانه که الله در قرآن کریم اینی معکم من المنتظرین، من از جمله منتظران هستم، نگاه میکنم که شما با کدام حالت انجام میتید کار میتید. با اون خاطر ملت و مردم عزیزم باید آگاه باشد که رحمانوف اصلا در فکری ما و تو نبود و نیست و نخواهد بود. نجات ما و تو تنها و تنها در دست من و توست. ما دیگر راه جز از اتحاد شدن نداریم. دیگر قبادیانی، سوخدی، دوشنبگی، بدخشانی، غرمی، نورآبادی، سوخدی، اسفرگی نگیم. باید ما بگیم تاجیکستانی. ما تاجیک و تاجیکستانی هستیم. چه ازبک من، چه قرغیز من، چه هر مردمانی که در تاجیکستان هستند، به خاطر آزادی این وطن و ملت باید کار کنیم. امروز در دست ماست. امروز بسیاری از ما و شما آزادیم و می توانیم کار کنیم تا اینکه موفقیت و پیروزی را الله نصیب و روزی ما و شما بگرداند و دیگر فرزند تاجیک در روسیه، کودک تاجیک به این حالت کشته نشود. از این وضعیتی بده که میبینید هر یک کدام شما، اگر انسان باشید، اگر پدر باشید، اگر مادر باشید، چگونه میتوانید خودتان آرام نگه کنید و بگید که بله من تاجیک هستم و تاجیک بودن من افتخار است. آیا افتخار همین است؟ آیا افتخار ملت همین خیل کشته شدن کودکش است؟
همین افتخار میدانی؟ همین تاجیکستان با پیش میگوی؟ همین میتونی بگوی تاجیکستان با پیش؟ همین از تاجیکستان با پیش. باز بدبختی دیگر در اینجاست که تمام بلاگر داغستانی و تتر و اویغور و نمیدان و ملت های گوناگون برای فرزند تاجیک گریه میکند، غیر از بلاگر تاجیک. غیر از بلاگر تاجیک. یگان بلاگر تاجیک از این حادثه 24 ساعت میگذرد تا این دقیقه یک کلمه دهن نکشوده است. تا این دقیقه یک دهن نکشوده است بلاگر تاجیک. برای چی؟ به خاطر که مبادا که پیشوای ملت از آنها خفه نشود. در حالی که تو مردی، تو تاجیک هستی، برنگ همو حاجی زیزه واره پلوتا میکنن میگیرن کونتا میقپن. و همو خاطر بلاگرها را گفته ایسم من میقپن یگان جوتا 21 تا میقپن. انا او وقت دیگه فایدت نداره. و همو خاطر مرد شدن در کار، مرد بدن در کار، مرد بدن در کار، مرد شدن در کار برای ملتت، برای فرزند این ملتت. وقتی من به خاطر یک کودکی تاجیک وضعیتم ببینم میگم داد بزنم. بله غم مردمان دیگر منم متاثر میکند. کودک یک کشته شده هر ملت برای من کودک است، ولی کودک ملت خودم دیگر و از خودم است. او دیگر فرزندی ماست، او دیگر هموطنی من است. من چگونه برای یک هموطن و یک هم ملتم آرام خوابرم، آرام آسوده در سر خوراک بشینم، خوراک بخورم، در حالتی که فرزند تاجیک به این شکل دهشت کشته شود و رهبر دولت، پیشوای ملت، لعنت کرده الله با اهل و عائلش در دوشنبه گشت است. مردم به برق در یک وضعیت بی‌زیب، نه ناتمیتیت زنش سیراجدین اصلوفا رستم یا که شورخ تجاوز کنه پدنالت وزیر خارجه ممبری نوتا بنویسی الله لعنتت کنه قطعی وزیر خارجه بدنت. پدر لعنت به ایمان تو وزیر خارجه ای تاجیک کشته شده است با هر وضعیتی از این پشک نیست آخی زنی همه تشو بودیم پدنالت های ده حکمت شدگی بزمک خوگمک ده اروپا گشته است فلانی ما را کفتنی اومده اروپا آخی لعنتی ما کد در کار نداریم ترا اومدن ای خوگمکی بزمک برا روسیه قاتل بکو برای آدمایی که کشته است تاجیک قدرش بلند که بخچه جیکچن اس اسی پدر لعنت مرزوی افغانستان نکو ما آمدنی باشه میدونیم چخل بیایم بدریم در خوناتون بدریم و او روز نزدیک تو مرز نکو آدمی در کاری در تاجیکستان قرار داره نکو مرز سلاح نبره او سلاح ها برای سری قوتون نبره سلاح ها را شما نه به قدری و به احترامی ملت نگاه کنه که چرا این ملت به این شکله نه وزیر خارجش نه خوزمک خوگمک بزمک سگمک فلانمک نه جکچان نه اس اسی پدر لعنتی مخوف لعنتی مادر به خطا رفته نه رحمان و فشکمدمی مادر به خطا رفته با این وضعیت ملت نگاه میکنه فقط تای کون رحمان و نگاه کنه که یکی فلانش نکنیم رحمان فلان کنی رحمان و نزدیک آمدگی ای نه که شما نگاه کنه انا حاضر وضعیت و حالتی که این ملت دارن حمایت کردن از شهروند تاجیکستان ای سفیر تاجیکستان دمسکو زن تشو بتیم پدنالت زمین فروش تو چیکار کرده سه وقت تاجیکا میکشن نگاه نمیکنی کنسول تاجیکستان سفیر تاجیکستان با کدام وضعیت به حالت مردمی مهاجر آوردگی قرار دادگی رحمانوف نمت نه سفیر پدنالتی خوب تا بگی نجات بتی برد بره عزیز ما بشتونش یا پیش آزاده برش یا پیش زن رستم برش این ملت شما در کدام حالت قرار داده لعنتی ها آیا این امکان دارد که یک ملت بتواند همین قدر دهشت و وحشت ببینه با اوکراین برده کشته شود در روسیه کودک 10 ساله کشته شود در روسیه تروریست اکستریمیست گفته دپورت شیم تمام دنیا ده رفته معامله ها کرده چرا چونین که تاجیک دهشت افکن است همه وضعیت بازی ملتت کرده ما از تو چی دیگه توقع داشته باشیم اگر غلط بگم بگه که نیت غلط گفته سای پیشوای ملت هم همین کار را کردگی خودت برای چی هم گپ را گفته سای یکی من منافق شده نمیتونم که یعنی غم ملت ما ببینم مردم ما ولی منافق باشم ببرم بگم خیر میشوه خیر خوب میشوه خیر تنجه خیر همین تبست هر یک قدمت والله فرزند فرزند همین فهمیده در جای فرزند خودت من به خدا در جای فرزند خودم دیدمش والله قسم در جای فرزند خودم دیدمش وقتی که دادا میگه داد میزنه انسان عادتا وقتی که میزنن چی میگه اوچا میگه این عادت عمومی است ولی وقتی که شون بچه است
نگاه کنید که فرزند خیلی است. دادا میگه داد میزنه، اما من میدونستم پدرش زنده بود او قدر غم نمیخوردم. گفتم پدرش هست، پدرش باید غم بخوره، ولی پدر ندارد. پدرش تو و منم، من پدر ایم، تو هم پدر ای. پس خاموش بودنی تو و منی پدر برای کشته شدن فرزند ما، این برای ما شما واقعا نهایتی بد انتظار باشه. این ملت دادا میگه داد میزنه، ولی من و تو نشسته نگاه داریم که فرزند تاجیک کشته می شود. دادا میگه ولی من و تو آرام نشستیم در خانه همون، فرزندمون در نزدمون نشسته، ولی ما جیره انتظاریم. جیره باید دیگه نگاه کنیم. انتظار چی باشیم؟ باید برای نجات ما و تو ملائکه آسمان نمیفرویه؟ برای نجات من و تو، من خود تو باید که تصمیم کمر همت ببندیم بریم نجات بدیم ملتمون. رنگ قومی موسی نشه که بگه اذهب انت و ربک فقاتلا و نحن هاهنا قاعدون. برقت خدا جان که رحمان فش کسبتی ما در همینجا میشینیم. زندگی من والله تنجا، فرزندای من آرام تنجا، پدر و مادر برادر خواهر من تنجا، هیچ مشکلی نمیشه برای اینها. ولی من دیلم برای ملت وطن میسوزد، دیلم برای فرزندی آینده باید بکشانش کو فرزندی تو، برای همو دلی من سوخته است. رحمانوف اصلا در فکر فرزندای موت نیست. پیام میتیش کمی دم کرده که فقط نم گپای که نه فقط زید دین و فرهنگ زید ایمان برآمد میکنه گپ میزنه. ما و تو برکت نداریم در وطن تا روز رحمانوف سر قدرت هست. وقتی رحمانوف چنگرک موندیم کونیدم شد چنگ گرفت، انا همه وقت بودم که پوزی رحمانوفی کثیفه در زمین مالیدیم و کرپیش نیش بردیم، انا مو روزی پیروزی موهای. والله قسم زنی همو آدمی که بچه تاجیک میکشه یا دستش میزنه کش کسنن در کار، نگاه که این میلت چگونه به قدر میشه پس از رفتن رحمانوف. تنها مرد بودن در کار. یه بار مرد شیم، زن رحمانوف شو بودیم، عزیز ما را شو بودیم، یه بار زن رستم شو بودیم، زن یتیم فقط زن رمضان رحیم زاده. انا بعد این میلت میدونه زنی بزمک خوگمک سگمک، انا این میلت بعد آزاد میشوه. زن یوسف رحمان قطی اینای پیتوخ و پول پیتوخای دیگهش، انا بعد این میلت آزاد میشوه. وقتی این میلت آزاد شد دیگه کودک تاجیک بینه شکل کشته نمیشوه. کشته شد بدونه که وضعیتش بزیه بای رنگ نمو آذربایجانی که شکمش دم گفته ایسم که تمام دولت رسی را دیا با پا خیزوندن. باید نمو ملت انمی خیل باشه. ما برای یک کودک بی جانمون کار کردن نمیتونیم. چرا؟ چون که غلامیم. غلام. وقتی که ما غلام و غلام زاده ایم، تاجیک و پسر تاجیک کشته می شود، بچه تاجیک شهروند تاجیکستان کشته می شود، ولی ما و تو میشینیم منتظر چی؟ منتظر این که چی گپ می شود؟ هیچ گپ نمی شود. هیچ کس فکر ما و تو نیست. یگان مؤسسه حقوقی، نه آن، نه سازمان ملل متحد، نه مؤسسه حقوق بشری، هیچ کس. حقوق من ترا خودمون انتظار باید باشیم. حقوق من تو در دست خود ماست. حقوق من ترا هیچ کس نمیتونه که یعنی حمایت کنه. پس وضعیت و حالت چی است؟ اون چیزی که بر از من و تو وابسته است همون است. دیگر چیزی دیگر ما و تو نباید انتظار باشیم. حرکت اصلاحات خواهان یک بیانیه نوشته، البته میتوانند که در سامانه حرکت و در فیسبوک، در گروه فیسبوکی که حرکت دارد اظهارات براتون میخوانم. اظهارات حرکت اصلاحات خواهان تاجیکستان درباره کشتار وحشیانه قابلجان علیف، کودک نابالغ تاجیکستانی در ولایت مسکو، سلسله کشتارهای شهروندان تاجیکستان در فدراسیون روسیه. حرکت اصلاحات خواهان تاجیکستان کشتار وحشیانه غیر انسانی و آشکارا نژاد پرستانه کودک نابالغ تاجیکستانی قابلجان علیف در ولایت مسکو فدراسیون روسیه را به شدیدترین لعن محکوم می‌نماید. ما این جنایت را نه یک حادثه تصادفی بلکه نتیجه مستقیم سیاست خیانتبار، وابستگی و اطاعتکارانه حکومت خودکامه امام علی رحمان در برابر فدراسیون روسیه و کرملین میشماریم. چون که عروسک قتل قابلجان علیف تنها کشتار یک کودک نیست. این قتل شأن و شرف ملت، قتل وجدان و قتل مسئولیت دولت است که
خود را حامی شهروندانش وانمود میکند، اما در عمل آنها را به قربانی سیاست دیگران تبدیل داده است. این جنایتکار در زمینه افزایش آشکارای نفرت، نژاد پرستی، تبعیض و خشونت ملی در روسیه رخ داده است. فضایی که سالهای اخیر زیر تأثیر تبلیغات رسمی کرمل، ایدئولوژی برتر طلبی ملی و شوونیسم روسی شکل گرفته است. ما با قاطعیت اظهار می‌داریم که این ایدئولوژی ماهیتاً به فاشیسم نزدیک بوده می‌تواند با اصطلاح روسیسم، فاشیسم معاصر روسی توصیف شود. سلسله کشتارهای تاجیکان، فاجعه‌ای که سالهاست ادامه دارد. فاجعه با قابلجان علیف حادثه جداگانه نیست. سالهای اخیر شهروندان تاجیکستان از جمله کودکان و نورسان در فدراسیون روسیه پیوسته مورد خشونت و کشتار قرار گرفتند. سال 2004 در سنت پترزبورگ کودکی 8 ساله تاجیک خورشید سلطانووا از گروه‌های نئونازیستی و نژاد پرستی روس به طور وحشیانه کشته شد. سال 2016 در سنت پترزبورگ نورس 17 ساله تاجیک با ضربه‌های کارد به هلاکت رسید. سال 2018 در ولایت مسکو کودک 5 ساله تاجیک هویدا تیلازاده ربوده تجاوز و کشته شد. سال 2019 طبق اطلاع رسمی 10 مهاجر تاجیکستانی در روسیه به مرگ زورآورانه جان باختند. سال 2020 پرونده کشتار کودکان تاجیک بدون جوابگری واقعی باقی ماندند. سال 2025 کشتار قابلجان علیف باز یک دلیل فاجعه ادامه یابنده گردید. با وجود همه این کشتارهای وحشیانه از قتل کودکان نابالغ تا کشته شدن مهاجران کاری، حکومت جمهوری تاجیکستان عملا هیچ کار انجام نداد. نه یک نوع جدی دیپلماتی، نه طلب تحقیق بین المللی، نه حفظ واقعی شهروندان، نه حتی اظهار همدردی رسمی در سطح رهبر دولت. این خاموشی دیگر بی‌تفاوتی نیست، این شریکی در جنایت است. جنگ اوکراین تاجیکان همچون قربانی سیاست بیگانه. حرکت اصلاحات خواهان تاجیکستان همچنین با شدیدترین لحن جلب مجبوری و کشته شدن شهروندان تاجیکستان در جنگ اوکراین را محکوم می نماید. خودتان شاهدید که کلیه تاجیک اگرچند که من 1 سال قبل اعلان کرده بودم از کشته شدنش، ولی چند روز قبل جنازش کردند و گورش کردند. یعنی ببینید که وقتی تاجیک میره بعد 1 سال مردش میارن. ایران فراموش نکنید. صدها احتمال هزاران جوان تاجیک مهاجر کاری و محبوسان با فریب، تهدید، وعده پول، شهروندی یا رهایی از محبس به جنگ بیگانه برده شدند و همچون گوش در مقابل توپ قربان گردیدند. این جنایت نیز بدون رضایت و سکوت حکومت امامعلی رحمانوف امکان پذیر نمی بود. دولتی که شهروندانش را از جنگ‌های بیگانه حفظ نمی‌کند، شریک مستقیم جنایت‌های جنگی میباشد. سازمان‌های ملت‌گرایی روس با حمایت دولت ما اظهار نگرانی جدی از فعالیت گروه‌های ملت‌گرا و نژاد پرست روسی از جمله روسیه افشین می‌کنیم که تحت حمایت آشکارا یا پنهانی ساختارهای دولتی فدراسیون روسیه فعالیت دارند. این گروه‌ها سال‌هاست مهاجران تاجیک را تحقیر، ترساندن و مورد حمله قرار می‌دهند، اما حکومت تاجیکستان بار هم آنها را رسما محکوم نکرده است. مسئولیت سیاسی حرکت اصلاحات خواهان تاجیکستان تاکید می‌کند قابلجان علیف را تنها یک جنایتکار نکشت، او را سیاست وابستگی، خاموشی و اطاعتکارانه حکومت رحمانوف کشت. دولتی که شهروندانش را حمایت نمی‌کند، دولتی که از قتل کودک خاموش می‌ماند، دولتی که جوانانش را به جنگ بیگانه می‌فرستد، نمی‌تواند خود را نماینده ملت نامد. طلبات ما: یکم، واکنش فوری قاطعی حکومت تاجیکستان با تاکید انگیزه‌های ملی و نژاد پرستانه کشتار قابلجان علیف. دوم، تحقیق مستقل و بین المللی همه کشتارهای شهروندان تاجیکستان در روسیه. سوم، تامین حفظ واقعی حقوق و امنیت شهروندان تاجیکستان در خارج. چهارم، قطع فوری جلب اجباری شهروندان تاجیکستان به جنگ اوکراین. پنجم، بازنگری جدی حضور نظامی فدراسیون روسیه در تاجیکستان. پیام به مهاجران تاجیک: جان شما و جان فرزندانتان از همه چیز ارزشمندتر است. در شرایطی که دولت شما را حمایت نمی کند، نجات جان خودی در شرایطی که دولت شما را حمایت نمی کند، نجات جان خود حق شماست. حیاتی هر شهروند تاجیکستان ارزش دارد. قابلجان علیف فراموش نخواهد شد. خون کودکان و جوانان تاجیک دیر یا زود
دامان مسئولان کنونی کشور را خواهد گرفت. شورای سیاسی حرکت اصلاحات خواهان تاجیکستان 17 دکبر سال 2025 پاریس فرانسه. خوب بیننده عزیز و گرامی، این بود بیانیه حرکت اصلاحات خواهان. و خوب دیگر بیننده عزیز و گرامی، در قضیه های عمومی که ملت میتوانیم در قضیه های گوناگون گپ زنیم، اما وقتی میبینیم وحشت و دهشت در نزد ما و شما قرار دارد، باید هر یک ما و شما امروز برای آینده نیک و روزگار خوبی فرزندانمان مبارزه بریم. مبارزه امروز ما نجات فرزندان ما و تو از کشته شدن و قتل و بعد دامان گرفتاری های بدبختانه قرار گرفتن ملت مظلوم تاجیک است. اگر امروز من و تو کار برای آینده نکنیم، پس فراموش نکنید که وضعیت ما و تو هرگز نمیتواند رو به بهبودی و رو به خوبی آرد. خوب بیننده عزیز گرامی، برنامه های زیادی ما انتظاری گفتن زیادی از برادران، یعنی که معلومات های زیادی داریم، ولی واقعا هم ببینن که تاجیکستان کو رحمانوف کو معلومه یا پدر لعنت خر ملعونی خوتیک تو سفیر دولت تاجیکستان در روسیه هستی، برای همین تاجیکو تو سفیر شدگی تر زدگی نیستن و تو کی پدن علا دیگه از زمین فروشی دز کنسولت همو تا دیاسپورای تاجیک همو خیل اشمور من نمیدونم بلاگر مرگ به شما وره بلاگر که شهروند تاجیکستان کشته میشه تا درباره چون که گپ زده است. دیگه باور کنید من در مورد هیچ چیزی دیگر صحبت کردن در مقابل وقتی که یک کودک معصوم تاجیک کشته می شود، وقتی مردم کلان خاموش می باشند، پس توف برای اون مردمی که ظلم می شود براشون من تجاوزتون کنه رحمانوف دیگر اهمیت ندارد. چیکارتون میکند؟ وقتی ملت در مقابل کشته شدن یک فرزندی، یعنی یک کودک 10 ساله خاموش می شود و مادر او در کدام حالت قرار دارد، به پدر است در کدام وضعیت قرار دارد، خودتون را در جای همون مادری همین بگذارید و نمیدونم دیگر تو که از محنت دیگران بیغمی نشاید نامت نهند آدمی. ترا دیگه من آدمت نمیتونم دونسته. وقتی که تو بیغم باشی در غم یک شهروندی کشته شده مظلومی تاجیک دستکارش بی باور کنه دیگر انسان نمیتواند یعنی داشت کرده و غش نگاه کرده. چرا؟ چونکه اینا هر کس نمیتواند فهمیده جز شخصی که انسان است. اگر تو انسان نباشی نمیتونی فهمیده، اگر تو ایمان نداشته باشی تو نمیتونی فهمیده. اگر مرد تاجیک غیرتی ایمانیش از بین رفت، غیرتی مردانگی که همون روز زنش یه بار نگاه که بفهم اگر هم زنش همه پرانه و غیرتی مردی در هر یک ملت است، ولی غیرتی ایمانی از تاجیک دیگه برداشته شدگی است. وقتی غیرتی ایمانی از تاجیک برداشته شده است دیگر یعنی که چی گپ زنیم ما دیگه با تاجیک که غیرتی یعنی ایمانیش کو تمام دیگه رفت از زنش رحمانوف هر کاری بخواد دخترش بخواه میکنه دیگه. مردک هم نیست، مردک دیگه هم لبوی کس است و خرم نارینه و مادینه داره و همون خاطر واقعا هم دیگه نمیدونیم چی بگیم. بله بیننده گرامی، فعلا برادران گذاشتگی هستن چینام دارد در نظر سنجی که گذاشتن. در نظر سنجی فعلا 574 نفر اشتراک کرده است. در نظر سنجی اشتراک کنید به 1000 برسونش، اقلا این خانومرد نشد 2500 آدم تماشا داری همون نظر تبمون میتونی بدون شک رحمان و مقامات گناهگاره یا اینکه خود تا گناهگار که اقلا که با خودمون گناهگاریم، چون که اتفاق نیستیم. اگر ما اتفاق باشیم میتونیم که زن رحمان فرشو بتیم. هر دشم به ضرر نیست، در هر قدمش که میتونیم. Пизда тебе! برادرای گرامی، خوب نوار در تلگرام هست، در همه جا دیدگی یعنی نوار دیگه. این نوار در تمام جا نشر شدگی است در عموم. خوب در گذاشتن یعنی که 574 نفر اشتراک کرده است. در نظر سنجی اشتراک کنید 1000 برسونش، اقلا این خانومرد نشد 2500 آدم تماشا داری همون نظر تبمون میتونی که زن رحمان فرشو بتیم. هر دشم به ضرر نیست، در هر قدمش که میتونیم.
نظرسنجی را بمان، نظرسنجی که هست نظرسنجی را بمان و نظرسنجی را نظرسنجی اشتراک کنید. تمام حال یگان نوار نماند. نظرسنجی اشتراک کنید. نظرسنجی شما ما باید بدانیم که قدر ملت ما، قدر مردم ما با کدام اندازه و با کدام شکل هست ما باید بدانیم. 2,500 نفر تماشا دارید. نظرهاتون را بمانید. در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. امیدواریم که یک مرد تاجیک میرسد که میتواند کار برای این ملت کند که مسیر و تغییر، یعنی که حالتی که ما اوتو داریم امکان تغییر یافتنش وجود دارد. پس یا مرد باش یا در خدمت مرد قرار داشته باش. مرد بودن نر بودن نیست. نر بودن هم مرد بودن ندانید. چون که نر خرم نرای، خوتی کم نرای. تکشتو مرد بودن با نر بودن فرق کنه. یکی مرد بودن نه یکی نر بودن. با مو خاطر مرد بودن از نر بودن فرق کنه. مؤمن بودن از یک شخصی که اینتلیجنسیا فرق کنه. اینتلیجنسیا از مؤمن بودن فرق دارد. پس خودتون بپرسید که تو کی هستی؟ تو نری یا مردی؟ تو مؤمنی یا اینکه اینتلیجنسیایی، یعنی که تماما برای او فرق نداره. خودت هم یگون گپ نگن تمام دیگه مهم نیست که کسی را رحمانوف چی میگه نمیگه. و همون خاطر یعنی که اهمیت بدی. هم خوب رحمانوف نمیخیزیم جرس شب بروریم. مرحمت نظراتون بمونید. یعنی این نظرهای شما مهم هستند. 10 نفر دیگر برای رسیدن به 400 لایک موند. لایکاتون بمونید تا سبب بیدار شدن برادر خوابالود دیگری موت شود. بیک صبور، بعد از آن عبدالرحمن، بعد محمد تقایف، بعد شعیب. بله بیک صبور. بگم با این ظلم و این ستمی که در سر ملت ما میاد، یک مادری توجیک یک طفلش میگیره و غریب میشود و طفلش در پیش چشمش کشته میشود و این حکومت ظالمی خاموشی را انتخاب میکنند. یگان حفاظت از این طفل نمیکنند، یگان صدای بلند نمیکنند و به همه نگاه نکرده. پدر نهالت با دیرو در برآمدش میگه که زنهای توجیک میگه مادرای ما را، خواهرای ما را، دخترای ما را، فرزندای ما را نمیکنه. پدر نهالت میگه سراتو پیچوندگی، پاچهاتو سفید، ناخنای پاهاتو کشیدگی دوشنبه نیایه. این مردم ما را در به خدا تجاوز این فلان مو کردی. چکو کنیم؟ چکو کنیم؟ بگه نه، بگه چکو کنیم؟ کو یک کسی بگه که روزی خوش داریم؟ یک کسی بگه که روزی خوش داریم؟ وزیر کوتی، پلیست کوتی، امنیتی کوتی، یک دیگر گوشت یک دیگر تمیخره و عمدی بابو یک حرامزاده رحمانوف. بابوی حرامزاده رحمانوفی طفل یتیمه که جوابش میده فردا روز قیامت. که جواب میره میتیه در پیش خداوند. چی میگه شما با تو؟ مادری ما نیست یا طفل داشت؟ چی گویی وقتی که پدر نداشت؟ فکر کنی ابر همه تو همین در نمی بدنی خودو در جانی خودو همین بیاری ابر برسونه. و بس بدگیست دیگه، بس بدگیست. اقل بخیزه حقوقی خودو طلب کنی؟ نکنه برای یگون کس نکنه برای بخیزه همین حقوقی خودو طلب کنی که غریب در مسافرتی نبریم نریم. برای لایک میترسه، برای نظرسنجی میترسه. 1500 2000 نفرش که گوش داره نمیگه گوشاتو مثل همو خرمچه بری. داملا اول که با این خواهره که ما همی واقعا در سرش اومد فرزند شد در پیش چشمش به قتل رسوندن. من از درگاه پروردگار صبر جمیل خواهانم بگذار که تاریخ نویسای توجیک ای پسر بچه ها که قربانی مورا ای شهیده که مورا در تاریخ توجیک بنویسن و بدانن که در یک عصر زمانی که در تحت رهبری یکی از ظالمترین شاهانی که ما در تاریخ داریم با اسم رحمانوف که در منبرهای سازمانهای ملل متحد، سازمانهای جهانی میبره و از ملت خودش تروریست نام میبره. ملت خودش تروریست میگه حرامزاده. یگان کسی کوب خیزه حرامزاده هایی که همیشه این کار میکنه. یگان کسی کوب خیزه بگه که یگان تاجیک شده تاجیکستان ترک یگان کسی خیزه بگه نمیگه. نیستیم ما تروریست، نیستیم ما ملت وطن دوستیم، ما ملت
آدم دوستیم با ملتی ای همه کارگرم زحمت کشیم یه پدر نعلت آورده است ما را خر مکردونده والله و بالله قسم خر مکردونده است تمامی معدن های کوهی ما را برده سودا دارا و فامیل و دیگر در تمام دنیا آپارتمان خریده است شما شکرانه بینیم توف در همون بلوگرها و در همون نفرهایی که شما همین پدر نعلت میخیزید دفاع منه در این روز خاموشی را انتخاب کرده بر پدرتون نعلت بر پدر مادرتون نعلت اینه من ایتا میگم نه تا خطاب تو میکنم وقتی او رسیده که با این رژیم فقط با لحنی تون گنده صحبت کرد این رژیم لحنی خوبی را نمیفهمه از دیروز برآمده که همین بدبخت کرد همه تو دیده همه تو شنویده این تحقیره که این شما را داره کو یگان ملت دنیا را که تحقیر تجاوز که اگی نیستن دیگه داملو گپی دیگه نمیدونم چی سلامت باشی برادر سلامت باشی آوا دیدم نمیتونم من دیگه چی بگم خداوند تعالی به همین خواهره که ما صبر بتیه الله تعالی قدمه که ای طرفی دادره که بچه که ما خنجر کشه خداوند اولاد شکر کنه لعنت به رحمان و لعنت به حکومتی ناعهده برار لعنت به حکومت دیکتاتوری لعنت به حکومتی که این نفرایی که در گرد اطراف همین حکومت جمع شدن ملتی خدشه و جوانای آزاداندوشی که برای این وطن ملت میخواهند گپ بزنن زیدیتی میکنن یا را با هر اتهام میبرن زندان میکنن به قتل میرسونن همین را گفتگیم هر کدومت که ای در روسیه باشه در اروپا باشه در امریکا باشه در ژاپن باشه هر یک پدر نعلت امنیتی ها که از حکومت تاجیکستان آمد طرف تو گپ زد حرامزاده نباشه اگر همین کار در تیگهش ندادی که حرامزاده ای بکشش کشتن یا واجبای سلامت باشی اکا سلامت باشی بارک الله میفهمیم مردم در یک حالت شوکی قرار دارند و این وضعیت آرام نیست که مردم به آرامی بتونن دیگه در مقابل رحمان و در مقابل این همه ظلم یعنی که صحبت کنن. بله برادر عبدالرحمن. سلام علیکم و رحمت الله و سلام و رحمت الله و برکاته. امیدوارم صوتی خوبی تنجی. خداوند باید داره که ما مادر صبر جمیل بتاو. والله قسم دیگه شب بود کمی مونده هم بودیم یکی همین را دیدیم قطیم یا برادر بود ساعتی 7:30-8 بود همین ویدیو را دیدیم ساعت 1 شب چیزی مرا نوشته ما جوابش دادم میگه حالا خوبی حالا بدوری اکا والله هر وقتی که همین ویدیو را یک بار دیدمش تا ساعت 1 شب فقط فکر کردم که یا که ای بچه ما یا او بچه ما یا او بچه ما فقط در پیش نظرم فقط بچه های خودم که یت همه را همین کارا کردن همین خیلی سبحان الله یکم باره که ما زیدیم امام علی مخالف شدم عیناً 2015 انا برای همین کار بود که ما مخالف امام علی شدیم 2015 در سنت پترزبورگ کودک 5 ماهه تاجیک عمرجان 5 ماهه را سنت پترزبورگ پلیسای روسیه برد کشتش در دوران پلیسای در عدل روسیه بردن کشتنش از تاجیکستان 2 روز و 3 روز تماما یگان گپ خبر نشد نه گنرال شاروخ نه گنرال یتیموف نه گنرال رستم یگان گالوبو یگان پولو پیتوخ تماما گپ نزد والله قسم 10 سال پیش انا شب و روز من امام علی را که 100 سال پیش بگیم شموش میدیدم نه که من دشمنتر به امام علی از همون شب و روز باز شدم همون جا من فهمیدم که این ملت دیگه هیچ کنه داره اگر که تا خودتان بدار نشوین شما صاحب ندارین بعد حضرت برای بلوگرها گفتی یک بلوگر ساعت 6 سحر دلوار سفرف یکمین بلوگره که بناموس یکمین بلوگر بناموس هم یک تای در تاجیکستان با فکرم دیگراش همش سبزی بدستان چی تا اگر اوکی نگیرن چی نمیگن دلوار سفرف ساعت 6 سحر با فکرم دیدمش که درباره همین کودک گفته بود دیگرو بلوگراش بلوگر نیستن بگیم که همون شاروخ رنگ رستم رنگ همون بگ نظر مراد بکفای که رنگ همون دیگه اونا هیچ فرق ندارم مقصد
چی خیلی شما خوب میکنین. مایل از امام علی میگم که به امام کافر مشرک مرتد وقتی ما یک کار میکنیم یک کاری بد میکنیم خونمون میایم زنای ما را یک ساعت میپرسه که برای چی کار کردی برای چی همین کار ما را دپروس میکنن بیزارمون میکنن همین کاری خطا کردی. این ملعون مردود نخواست زنای شما رحم ندارن. بله سیمومین یتیموف ما میدونیم که بیرحمه پدان علت این مغل ای بیرحمه رمضان رحیم زاده میدونیم بیرحمه امام حتی زنها تون هم بیرحمه دو توا که شما یک بار همون شوهرای گلوبای تون نمیگین که شما چی خیل وزیرین چگونه وزیرین شما کی جور نگاه میکنین یا که این وزیر چیز خارجه تر از زنت دخترت هیچ بار نمیپرسن که ای پدر تو دیوسی تو پارتیان که تو یکم پریزرواتیفی یا که یو مرده که تو با کدام روز تو وزیر شدگی ای لعنتی ای آقی پدر تو با کدام حالت وزیر شدگی شما چی کار میکنین نمیتونین ببرین پلو جمع کردگی تونه ببرین والله قسم 5 سال پس ایوان هم میارم در تاجیکستان کار میفرمانم همین پریزیدنتی امام علی را من 100 برابرش از زیاد شم میکنم منم هیچ جا خوندگی نیستم نه که 100 مراتبه امام علی را زیاد پریزیدنتی میکنم مرا این چی گپ نه خو که درد است به خدا درد است. من همین هر چی که میخواهم شما با دیگه چیز بگیرم همین میخواهم یک چیز بنویسم همین دادگویش دیادود میزنه همون دود زدنش دیادود میزنه گریختنش دیادود میزنه. فرزند ما فکر میکنم فرزند یا ملت فکر میکنم که آیا ما با همین روز رسیدیم که فرزند ملت ما با همین حالت کشته شود به خاطر یک زن لشکر کشیدن رفتن. اگه شما که بیناموس شدید زناتون در کدام وضعیت قرار دادید دختراتون در کدام وضعیت قرار داد ناترسیده میبرای زناتون تحقیر میکنه رحمانو که تمام وضعیت براتون گرفتار میکنه ولی بازم یعنی که خاموشه. ما برای پدر لعنت گپاش فردا یک برنامه زیر ذره‌بین داریم انشاءالله در اوجا گپای لعنت کرده الله تحلیل میکنیم تا اینکه قطعی عزیز ما بشینه تماشاش کنه. نه همینجا حضرت سخت اینترس نه چخیل همه مقام داره هیچ بار هم وقتی که همه ویدیو را حتما میبینین او قدر پیتوخ نیستن که بگریزنی ای گریختر هم نمیتونین شما بفورتون هم میره میبینین نفورتون هم شما او قدر ترسوی بزدیل چومو این وظیفه را خالی کنین مردکو بیاین گلوبای را سر کنین اوجا دیگه کنته و مخنس پخنس در کار نیست در تاجیکستان بخشش اگه سخت تا سخت نگویم دل من خالی نمیشه 100% باید که موقعی شما سخت گپ زنیم ای ملعون و ای مردودو شما مردک نیستین دیگه با یک گاستوک باستن کرتای سفید یک شیمی سیاه پوشیدن شما مردک نمیشین دیگه ای ملعون شما چی خیلی دبر همون زنای شما خطی شما چی خیلی خوب میکنن شما را هیچ بار زناتون میپرسن که ای مردک تو وظیفه تو پدن علت وطن نگاه کردن امنیتی وطن امنیتی ملت آخه تو آمده درونت پری سپیر دبری ما خوبی این وطن کی نگاه میکنه این ملت کی نگاه میکنه یا که پدن علت همون زناتون هم رنگ خودتون بیناموسه یا زنای شما را پدن علت ها دیگر انسانیت ماندگی نیست در وجودی زناتون چی خیلی شما با کدام روز با یک صورت مردکی گفتی خودت حضرت همون یک خرم هم خیلی مردانگی با ایتر 10 برابر کلان شد دوره نمیشه با یک اولاد داشتن مرد گفتن خطا اولاد خر 10 برابر در شما کلان های ایزان هم میکشه یک کس نشته است که محمد اقبال رول بازی نکه الله لعنت کنه هر کسی که در غم این ملت رول بازی میکنه کدام کنته های کدام گلوبای تازه های تمام فرزنداش بکشه هر کسی رول بازی میکنه یا فرزندی کدام دیوسایی استفاده میبرد. خداوند هدایتتان کنه. شما واقعا ایمان ندارید ایمان در وجود انسانی که او تینتی ایمان داشتن ندارد جان میگیره. ایمان چیزی نیست که او را بخری ایمان چیزی نیست که او را واردی بدنی کنه. ما ایمان همه آقا پدره که میگه رول بازی نکن حضرت یک بار بپرسش که دیروز امام علی گفته است بدکتان که برختان چی میشوه لیمیت میشوه بیگزار راست گفت رول بازی نمیکنه. همین انسان میتونه امام علی را بگه که بله ما راضیم برق لیمیت شود نه که ده همه
در همه خانواده تاجیکستان. در خانه وزیر برق نشود، برق لیمیت شود، در خانه رستم برق لیمیت شود، در خانه شاروخ گلوبای برق لیمیت شود، در خانه فتا سعید کنته برق لیمیت شود، در خانه یتیموف برق لیمیت شود، در خانه نامرد باشه زنده باش برق لیمیت شود، سری گوری مرده ازبک بی لیمیت شود برقش. دیگه 24 ساعت گیریان نمونه در سری قوری ازبک بی سویتا. مرده کن لیمیت میکنین، در تمام تاجیکستان لیمیت کنین. ما راضییم. وقتی میخوایم برای ملت بگذار تمام تاجیکستان لیمیت باشه. حتی وزارت را هم اگه لیمیت کنین. چی با امنیت برق داره و مکتبی که کودک 2 ساله کودک 7 ساله مکتب میره و برق نداره. برای چی یتیموف در یک کابینت گرم بشینه و کودکی که جوانی که آینده این ملت در یک صنفخانه خنک بشینه؟ برای چی؟ با کمر بمرن. همین قدر مرده کن شما. بعد درباره همین آدمایی که در روسیه دیاسپورای روسیه حضرت همش 99 از 10 زنای بینکاهی فیسبوک روسیه 99 از 10 ایرا ما خودم دیدم همون را میگم حضرت. دیاسپورای تاجیک در بخش عرق بمون اگر که یگون FMS باشد همون نفره که فایراتشون میکنه FMS باشه دیاسپورای تاجیک فایرات کنه که دختراتون قطعی زناتون بیاره عرق میخریم بعد دستی ادب میبره انمی نومردو پولو مردکو میبرن زناشونا یک گلوبوی میبری در روسیه سفیر میمونی سفیر یک پاسپورت که 10,000 روبل 25,000 روبلش میفروشه دیلیو برای کودک میسوزه او ایکیجا خودش که زد نیماستای در ایکیجا دلش میسوزه برای کودک این پدرنعلتا دیگه ما را آدم حساب نمیکنن اگر که مرد در درون حکومت تاجیکستان یگان مرد باشه یک بار برای اینجا قطعی ما صحبت کن مردکات هم میگم پولی مردکات نه شاروخ گلوبای تو نمیشه بگ نظر مراد بکف ترام پیتوخی تو نمیشه مردکات برای صحبت کنیم که شما چی پلان دارین پلانتون کشتن همین میلاد باشه رنگی کردو کنین تیتو پید ممکنین میان ازبکو پگا اوچتونا فلان میکنن خیتایسو با میان یاتش آزاده را 100 آزاده را میگه 100 عزیزم را وقتی که یک کارتون در کار میشه در آگردانتون پیش میلاد کج میشه برای رخونه ساز کردن پیش میلاد گردنی کج کردن پلی میلاد ها گرفتین برای هم مرده تاجیک ایراسیه بردن 70,000 روبل مرده را زیاد میگیره کی سمالیتو را میلاد خریده گیم برای حسنه همین دولت سازیه که بخیزین مردکات در که جای کنده سینه میزنین اگر همین کار حضرت یک 15 ساله یک بچه 15 ساله تاجیک در دوشنبه همین کار با یگم عرس میکرد قسم با الله که مرا خلق کرده همون ساعت امام علی 15 ساله تاجیکستان همش تروریست اعلام میکرد گوش که برادر همین پوتین در اوکراین برای زبانی روسی گویا در اومده است او که دیگه پلیت کشمانی برای اینکه روسا تحقیر میشوند در حالی که در اوکراین نگون روس تحقیر نمیشد تاجیک در روسیه کشته میشود ولی دولت تاجیکستان خپه که هر روز انا مینای بدبختی ما که ملت مون خار کردیم به همین روز آوردیم او داماد در فلانی یعنی که همو عزیزمو دامو روز کرده گید او دامو طبیعی بر دلبوی جاد بزن او دامو نیگات نید او هم مثلا چپا میشوند حکومت آینده او دامو را هم را چپا میکنه دم ایسر میسوزه زیق نشه بلوگر را بین حضرت که وقت بیچاره دلوار سفرов 5 سال شد 6 سال شد میگه که یک کینو یک فیلمی چیزی سامانی ساز کنیم ای 5 6 سال شد زیاد شد امام علی در چولش زدگی فیلمی سامانی را میگه باید که فیلم امام علی ساز کنیم لیکن برای یک کینوی بشرفی ساز کردن چند بلاگره که نامش اگر در دوسکه بنویس یه هفته نامش میخونه میروند در رو خیال میکنن بعد گپی که بعد 2 روزه که وقتشون دادین که شما زندگی خوب کنین میروند در همون کینو قطاره اگمیستن ملت با همی پستی نشان میتن با همون پستی ملت نشان میتن وقتی که میخواهد دلوار سفرov با سربلندی نشان بده او برای حکومت در کار نیست وقتی برای میخواهند که
یک هم ملت خودشان پس نشان بتن، ما را در نزد اونا پستر نشان بتن، برای او فیلم در 3 روز پول جمع میکنه حکومت میوه. ایقا بلاگر چومای لاخی نمیدانم پتس کوخای سبزی بدست با میروند در همون کینا رول بازی میکنن. خدا ایو روز نکنه که یک بلاگر در جای عنمی مادر میشیدین. همین حکومت یگان کار میکرده ایدو میشیم. هونه حاجی زیزه شید کو پل جمع داره. حاجی زیزه شد. امی بلاگ ماشاءالله والله قسم حضرت، من برای حاجی زیزه من دعا میکنم که خداوند ایو در بدترش کنه و خوبترش نه. هر کسی که امام علی را تعریف میکنه الله ایو در همین غضب امام علی خودش گرفتارش کنه الله. اللهم آمین. سلامت باشه برادر عبدالرحمن، بارک الله. سلام. برادر زیاد داخل شدن و علیکم السلام و رحمت الله. خوب برادر محمد تقایف، برادر زیاد داخل شدگن، انشاءالله که 4-5 دقیقه صحبت کنید. یک مادر هم در اومده بود، مادرها داخل شه، شما یعنی که دردی بیشتری ملت هم میفهمه چون شما مادرها داخل شه تا اینکه روحیه مردان امکانی بیدار شدن هست. بله برادر محمد تقایف. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من همدردی خود را با مادر و خویشاوندان این طفل بیگناه میرسانم و همدردی این کودک و کلی مردم شریف تاجیک هم داخل دارد، برای آنکه دینا شب راستی که ما هم دیدیم همون زمان من برامدم نوار کردم، نشر کردم که این خیلی دهشت است. محکوم برادر کردم. محمد تقایف، تو داخل اینا نیستی، تو منی، من توم، تو منی، تو درد داری، تو غم داری، تو مردی جسوری این ملتی. معنویات پنجکین 24 ساعت تحقیر تر دارن، تحقیر من دارن. پس فهمیده میشود که راه ما درست است. وقتی که تر یا نامرد یا پیتوخ یا پولو پیتوخ یا ولد زینا گپت میزنه، زنچی تو در راه حقی. و همون خاطر برادرایی که یعنی که شما مبارز هستید، شما معلوم است که چی درد داشتید امشب، شما چی غم داشتید امشب. این شما خودتون با باور نه برابر نکنید. شما اما مادر به خطا برو اینجا، اگر مرد باشد از خودتون گوش کرده است، برو اینجا کوبینی و کیست خانه میرم گفت نرفت، مسافر انتظاری مردن که زنش بیاد یک تجاوز کنم، وزنم غلطت یکان نرک زاید رنگی بچم شود، گفته نرفت نگناد. بعد خطاب من بر رمضان رحیمزاده، همون پدر هویدای هم کشول کردی، فریب کردی، از الله نمیترسی که با این برامدگی دروغ نشر کردگی و رادیوی آزادی به دادگی که گویا که تاجیکستان این کار محکوم کرده باشد و شما اکنون پس این کار میشتن. شما دشمنای ملت تاجیک هستند. شما حرامزاده ها این 4م 5م فرزند تاجیک هم میکشن. شما خایلیسای پوتین از رحمان و سرکره تا مغول و جزیر و حکمک و همه خاموشه. شما دشمن این ملت هستین. الله لعنتتون کند. با حرامزاده دین برآمده است، سبحان الله، با کیفر اعمالش در حقیقت رسیدگی اکو برآمده است. میگه که مسلمانی ما برای دیگران لازم نیست. انا بی عقل آدم نگاه کنه. او تو کافری مطلق شدی، مسلمان ها چی کار داری؟ تو حرامزادی پرخوک مادر به خطا وای مادرای تحقیر کرده است. میگه سر به سطح بستگی، پاها یلقاس دارد، دستان لق کردگی، عاقبت دستان لق کردگی، پاها یلقاس کردگی تو ساختی. تو مادر به خطا تو کنی آنها را لوچ کردی و سطح پوشاندی دروغه که این آبروی خواهر مادری تاجیک ریزت گوته. این کاری تو حرامی بود. تو انقدر جادوگر ساختی و بردی و براوردی و ملای و دو ملای و یعنی آدمای عاقل و عالمای ما رو بردی پسی پنجره کردی. این کاری تو حرامزاده بود. همه ویدیوی اخیرام کرد که همه ویدیوش سبحان الله نگاه کنین. یک دیوی هنگل دیو میگویی و این پرخوک هم دبرش میمونی هر دیجا که اینقدر الله رنگ و رحمانش گرفته است، اینقدر الله زبانش را گم کرده است که سبحان الله. باز میگه که کسی که همین سرزمین بیشتاشا با ناشکری میکند وای مسلمان نیست و وای کور است. ما در ایلکی چی میگه همونجا
دیگران یعنی چی رختوسی میگوید او تمامی بایگری های تاجیکستان تو حرامی فروختی، تو خیتایی آباد دادی 75% خیتایی میگیرد 25%ش تو میگیری. ما نریختیم یکون وی بیگانه با کلفیسی ما یکون طرفی دولت دیگر و نرفت از این ملت نکرد از این کارا تو حرامزاده کردوسی، تو مادر به خطا کردوسی. پاد بالا بی گور رسیده. سبحان الله، تا که تحقیری مسلمان ها، تا که بدبینی. الله لعنتت کنه تو مادر به خطای دشمن ملت تاجیکا. این برادر برآمدن میگن که زنهای اینا یعنی چرا اینها که حرامزاده که هستن زنهاشون چرا یعنی رحم ندارن، یعنی دلشون نمیسوزد. آخه پول حرام که خوردی برادر چی میشوی؟ اینها جلوتکه هاشون پر از پول مردم حرام است. تو یگان نگیره آورده اینها رو همون جلوتکه هاشون پال نه دوم مونده تازه نکنی، اینها رحم ندارن. اما یگان نگیری بقوت اینها همش تجاوز میکنند، اینها همون دزدی کردگیشون قید میکنن، بعد اینها به قدر این ملت میرسن. این حرامزاده ها این ملت را خار کردن، در بدن رو خاک بسر کردن. این گوجای میروی سری تاجیک هم است، تروریست است، اکستریمیست است، حرامی. انشالله رحمان ما از الله پاک ما امید داریم که طالبای 20 سال 25 سال همین گپ زدی و رفتی در پیش باشون سرت موندی، خواه هاشون لسدی، کلاشون لسدی در نزد این مردم. تو حرامزاده حتما همین طور خواهی شد. فرخوک رحمانوف خطاب ایمان به تو مادر به خطا است. بس سبحان الله، نخواه همین قدر امنیتی یک مردک پیدا نشود که باید گوید که حرامی در همون تالار. سبحان الله، نخواه همه شما پیدا یک کافری مطلق باشین که دین ما رو تحقیر میکند. میگن مسلمانی ما با هیچ کس در کار نیست، باید ما ترقیات کنیم، باید ما پیش رویم. تو حیزی عالی 35 سال چی گفت کرده که بعدی 35 سال تو بیدار شدی و میگوی که ما ترقیات کنیم؟ تو بدبینی فقط دین اسلام، فقط ملت تاجیک، فقط این مردم رو خار و ذلیل و در بدن رو خاک بسر کردن است. دیگر یکم پیشروی ندیدیم. ما با همه خایلسا گناهگاری اساسی همه خایلسا هم هستن اکا. همه حرامزاده ها در چشم این مردم خاک میزنن و پیش میگوین و رنگ معنویاتی پنجکتی مادر به خطای حرامزادی خایلس این مردم را در چشمش خاک میزنن. این مردم بعد باور میکنن یا در حقیقت این انسان خوب است. این حرامزادی رحمانو والله بالله تعالی این حرامی دشمن ملت ما است. این دشمن 8.5 میلیون تاجیک و تاجیکستانی است. بیدار شوید. سبحان الله، 4 طفل تاجیک 5 طفل تاجیک کشته شد. چرا این برآمده حداقل ناتوان نمیکند؟ چرا یک حکومتی برآمده ویدیو نمیکند؟ نخواه شما 24 ساعت فقط گوی مادر و خواهری سطردار کنین و ریش برادری سطردار تراشن و فلان برادری ریشدار خورین. شما حرامی ها، شما ننگ و ناموس ندارید. شما این ملت به همین روزای بدبختی آورده رساندین. پاش به لب گور رسیده است. سبحان الله، 2 سال 3 سال دیگر هست یا نیست، فقط گوی مادرای تاجیکا گوی سطردارای میخورد. هیچ نپاش بلگی لبی گور رسید سیر شود. لعنت کرده الله. الله لعنت شده. چخیل انسان است اینا، با چخیل ملت پشتیبانی میکنه من نمیدونم. با طرفدارانش سبحان الله برآمده میگویند پریچوم دست امام علی رحمان از زن رحمان و این ملت سلام کند بعد نشد. اگر این جای کار پیدا میکرد اون مادر هیچگاه فرزنداش گرفته از وطن به وطن نمیشد. اونجا یک پولشویی چخالی که آزی بیچاره فراش بوده است یک کار میافت و یک گوزه نان فرزنداش یافته میداد. این تمامی بدبختی ها همه حرامی است. در طول 35 سال این مادر به خطای مادر فاحشه یک تکی زواد ساز میکرد. 35 زواد بود، 1000 کسی با 35,000 تاجیک جای کار داشت. 2 تکی زواد میساخت 70,000 تاجیک جای کار داشت. این حرامی والله بالله تعالی یک زواد برای این مردم راست نکرد، فقط برای منفعت خودش، برای منفعت خایلسانش
برای منفیت کافلانبایی که پگه فردا میکفد از دوزی و از غارت دیگر یگان این ملت به نه منفیت کرد نه چی. مراجعت من به برادرایی که سبحان الله در بدر و خاک بسرین تا شما به وطن بر نگردین روزی خوش را و روزی روشنایی را پدر و مادر و همسر و برادر و خواهر و دادر شما نخواهند دید. باید ما یک بار مرد شویم. گفتیم محمد اقبال است رویم آنجا این خدازدی بیناموسی بشرف را با غمنیتی دزد و غارتگرش یک باره کنیم. با دلیچکا بسیارش می نویسد که تو چی با دشنام میکنی و تو مرد باشی برو آن لنگری مغولی که محمد اقبال و دادا جان عطاالله میرم سراشون میکنم گفت تروریست تو برو حقارت های ویا گفت که تو چی با دشنام میکنی. ولی گپ ویا ما هیچ کس ما نگفتیم پوبلیکا با مادر هم کس تجاوز نکردیم حقارت نکردیم ولی زن هم کس دشنام نکردیم ولی باید برآمد آشکار فلانش دستری کتفش آنقدر دشنام و حقارت آنقدر تهدیدهای تروریستی حرامزادی معنویات پنجکل میبرد مردمی تاجیکا میگوید که افراطی نشوین یا تروریسم اکستریمیسم از زنت همین پرخو که رحمانو در پیش چشمانت سال 92 93 آنقدر مادر و خواهر تاجیکا تجاوز کرده گفت که دیدین چخیل من خواهراتون تجاوز دارم دختراتون تجاوز دارم در پیش چشماتون زنت علمه تجاوز کند و تو حرامیه و دو لغه دم و دهنت زند و یکان قدی کوچه با پرتویت که شرمنده شوی مادر به خطای حرام زاده. هر انسانی که دلش برای این ملت درد میکند تمام دشنام و حقارتی وی قبول است. این حرامزاده ها لایق دشنام هستند لایق حقارت هستند. این طفلک بیگناه الکی بیش از 24 ساعت شد کشته شده نشه یک غمنیتی یک آدم حکومت برآمده نمیگن که پوتین چا کرده تو برای آنکه این حرامزاده ها میخوان که رستم گونگه که بیارن خایلیسی دارن که پوتین که رستم بیارد نه که انشالله رحمان شوهری بینیکای این حرامزاده تا انامی کوشاش در باطلاق دیدگی است. انشالله روزی ترنگونی پرخوک رحمانوف و پوتینی شوهری بینیکاش هم خیلی نزدیک است. از همتون مردمی تاجیک خواهش میکنم به طرف نباشین. اگر نخواهین که فرزنداتون خیلی کشته شوند و به قدر و قیمت باشین به وطن برگردین. من از سال 2022 تا 2025 10 بار نوار کردم گفتم مردم به وطن برگرده هیچ کس گرسنگی نمرده است. سبحان الله من گوش نکردین. باز یک آدم در دهه که من زندگی میکنم نگنادکا ویم کشته شده است. دیروز روز 16 هم پدرش خیلی انسان خوب هستند. اوکراین کشته شده است. همه آدم هم کشته شده است سبحان الله در جنگ اوکراین. حالا کم چندین نفر کشته شده اینا حالا هیچ کس نمیدوند. پدر و مادر تاجیک فقط انتظار است که بچه‌اش که پول روی کند. رنگ رحمان وشلگی هم اینو هم مثلا وزنین گبزدن کن. هر سال جوانمردای تاجیک 5 میلیارد 6 میلیارد 7 میلیارد 8 میلیارد دلار روان میکنن. حرامزاده رحمانوف که یک بار برآمده مردم رو تشکری کرد. هزارها رنگین طفلک بیگناه ملتگرای روس کشتن که برآمده همدردی کرد. حرامزاده هیچ کس همدردی نکرده است. آنقدر پول مهاجرای میچرخاند بازاری گرمی خیشه 7 دختری فاحشه آنقدر دزدی غارت کرد و تمامی بایگری های تاجیکستان آنها با سپاری دست. این حرامزاده چه به این ملت را پشتیبانی و همدردی نمی کند؟ باز ناشرمیده اکا گفته است که ما شال میکنیم که مهاجلا پولی اکونومیک ما رو میفرستن. ما اینا گفتم با ما از اینا گفتن یعنی زبان ما نه پیچد گفته است. از زبانی تو حرامیه انبور کته یگان همین شری نری امنیتی کند گیرد و ویدیو کند و رنگ همی تفلکی بگناه گوید من پرخوکه که 35 سال بازیدتان بود منم از زبانش رو کندم. حالا چندین برادران من به می نویسن که ما با یراق و اصلیتیم ما رو هم اینایی نیست کنیم. سبحان الله من سبحان الله من جای خوابم و مشکلی دارم کجا با تو برادر عزیز یراق و اصلی هم بکنم. یراق و اصلی های باید امنیتی شری مردی شری نری تاجیک با مراجعت کردن گفت که وای پیدا کند و برای تو در دست تو تیاد اگر تو خواهی هم کار کنی. سبحان الله
من امید دارم که هم این امنیتی ها به ناموس و به شرف نیستن که این قاتل های تروریستی تاجیک کش. ما امید داریم که این شیرهای نر هستن. سبحان الله. سلامت باشی برادر محمد تقایف. برادر زیاد انتظارن. بارک الله. الله حفظت. در آخر اکا همه شعر استاد لایق خوانیم و بعد خداحافظی کنیم. جان به قربان تو ای میهن خونین کفنم، بودی بیت الشرفم گشته بیت الحزنم. دشمنت چهار طرف اجنبی و خانگیان، تنی تنها به چین رو صفی ادا شکنم. دوست دشمن نسق و دشمنی تو دوست نماست، راست گویم بپرانن زی چشم و دهنم. تاجیکم در وطن خویش چرا متهم است، یا خطا رفته به تاجیک تولد شدنم. آمدم تا که سرایم به تو از دل ناله، از غم بی‌طرفی خونجگرم چون لاله. عمر من می شود از غفلت تو 100 ساله، آن یکی گفت غمی گاو و بز و بزغاله، دیگری گفت غمی خانه و فرزند و زنم. این حرامزاده قاتل مردم را از وطن به وطن کرد. مردم تاجیک در وطن خویش متهم شدن. این مادری بیچاره کودکاش گرفت و فرار کرد از تاجیکستان. باز ناشرمیده برآمده میگه کسی که از همین بهشت آسا، این بهشتی درونی ناخونک بهشت ایمان در اون دنیا است حرامزاده. این بهشتی همون اولادی تو حرامزاده است، تو پرخوک مادر به خطا است. ما تنها یک بهشت داریم که وای روزی آخرت به انشاءالله اگر گناه ما را الله مهربان بخشد، ما هم گناهگار هستیم، ما یگان از آسمان نچکیدیم گفتیم پرخوک است، آنجا را نصیب کند بهشت ما همونجا است. تاجیکستان برای ما تاجیکستان است، نه اینکه بهشت است تاجیکستان. الله لعنتت کند پرخوک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب فعلا یک نامه از مقامات رسید در قضیه همین مادر که به نزدیکانی به همین نزدیکان و به مادری همین قابل جان زنگ زدیم. از حکومت گفتیم که در پیش ژورنالیستا یگان سوالش بتیان پیشوای ملت تعریف کنه. ما از مادری قابل جان علیف اگر که ببینن ما را داخل شوند، ما یگان گپ دیگر از اون نمیپرسیم، فقط درد و وضعیت و حالت و کمی از فرزندش صحبت کند. یعنی ما یگان گپ زیدی دولت نزند، فقط قضیه شدگی را گپ زند. ما چیزی دیگر طلب نداریم. یعنی که مقامات همین چیزا گفتن و وقتی که مادر شما میداره صحبت میکنید، فرزند تر رحمان رو برگردونده نمیتونه، پوتین برگردوندش نمیتونه، ولی تو میتونی که درد دل تا برای جامعه بیان کنی که چی وضعیت است و چی گپ است. اینا باید که فراموش نکنید و بدونید. اگر کسی تماس دارد با این مادر میتوند خبرش کند تا اینکه واردی برنامه شود، یا اینکه میتوند توسط واتساپ زنگ زند. ما یعنی که هستیم. برادران گرامی، 513 نفر 2900 نفر با برنامه یوتیوب فیسبوک و اونا 3900 نفر تماشا دارید. خواهش میکنید در گذاشتن لایک ها در یوتیوب فعال باشید، در نظرسنجی اشتراک کنید. 513 لایک فعلا در یوتیوب هست و در گذاشتن لایکاتون نترسید. دیگه بچه‌هامون کشتایسن، اوکراین برده کشتایسن، برق پدر مادرتان نمیتیه دیگه. ای چی میترسی؟ چی چیز داری که تو باید بترسی؟ ای چی میترسی؟ پول مالتا گرفتایس است، زندگی تا با کشمر آورده است، مبتلا کرده است. ای چی باید بترسی؟ یک مادرم داخل شده بودن، مادر خارج شدن رفتن، مسلم خارج شد. خب مسلم خواستیم صحبت بتیم. کافرنیان، بله بعد از کافرنیان برادر عبدالله. بله کافرنیان. السلام علیکم آقای محمدی با. علیکم السلام و رحمت الله. امیدوارم بسازی. سلامت باشی برادر. یکم چی گفتنیم همدردی که من به این مادر عزیز میگذارم. توجیکو کدوم همینجا اویلگی اومدگی میرسید، هم ناو سر شد، ریز ناو سر شد، Оста навсаж, скинхедои пато ами коркадисян специально. Хезем амакаса брем пеши пасриш да бишинем, палатка бизанем, тамя монкна. Ну о монтя, то кая мегарди шумо да милки мардум? То кая мегарди? Хеса рафта
خونه انوای همی که کامدار کردن در کره که محمد اقبال بسای گشتم بله مو وطن داریم به وطن رنگ جوگی بوری گشتیم خسر رفتن پیش قصرش دیگه علاج نیست یوشو یکی دادرن انکو یوشو دادرن همون زوغو را نمیبینه زوغو چیکار کردن برای یک آدم شونه کشتن یوشو همه دادرن یوشو همه در تای دست شما میتونه همی کارم کنی 100%. همین لوبای کار میتونی دادرو همه یوشو دادرو لوبای کار میکنه یک گوده که ما را کشتن 2000 بود 90 چندم سال بود یک دختره که در پیتر نه تا کورچه زدگی هم یک دختره که 9 ساله را تو که شما خواهد میکنی شما تاجیکه یا وابشه من نمیفهم شما چیش رفته در کندیس اینا تو میزنی تاجیکستان با پیش که کوی نخریم با پیش گفتی اونسو همه کگا گفتنی بودم آقای محمد اقبال واقعا درد داید همه شاو ای داخل زنگ زدن همه کار نقل کردن شاو پاش میتانم که سیست آقای محمد اقبال دیوانه همه اوجه شیشتم اولگوی دیره داره هر کسی پدر است مادر است میفهمه اینا بچه ها یاش امکان ندارد بفهمه ولی بدونه که دو در داری تو جیان داری این همی حال در سرش میآید باید که فرزند داری خودت باید بفهمی دیگه پدری سلامت باشی برادر کافرنیان بارک الله بارک الله خب برادر عبدالله سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته البته پیش از سخن انشاءالله خواهانم به مادر این کودک به خویش و تباران این کودک صبر الله سبحانه و تعالی به این کودک و دیگر فرزندان تاجیک که امروز حالی که ما صحبت داریم در جنگ مرده ایستادند به اونها هم من صبر خواهانم که الله برای شما هم صبر دهد حالی که کودک خوردکک است که از جانب بگویم که سیاستی 34 ساله رحمانوف و سیاستی 25 ساله پوتین است که این میوه این سیاست های کلان از آن پوتین و رحمانوف است که زنهای ما مادران ما پدران ما آمدن برای روسیه برای یک بردن آن آمدن امروز چی نه صاحب مال و ملک شدن لیکن فرزندانشان در جنگ اوکراین و روسیه و اوکراین در مکتب ها در کارخانه ها حتی که بعضی هاشون در خانه های خودشان چی شده ایستادند کشته شده ایستادند آن چیزهایی که در اظهارات بیانیه حرکت خود چند نام ها را گفته گذاشتی همین روز من خواستم این معلوماتی که چند سال چند نفرها چگونه کشته شدند 9 فوریه سال 2004 در سنت پترزبورگ خورشید سلطانова دخترچه 9 ساله را 11 کار زده کشته هستند 11 کار در همون وقت هم پوتین هم گفتگی است والنتین ماتویه که هم گفتگی است که ما زیر نظارت میگیریم دیگر 11 کس در همونجا اشتراک کرده است 8 کسش دستگیر کرده است 3 کسش دستگیر نکرده هستند باز اونها را برای کشتار نه برای دزدی و غارتگری زندان کرده هستند 1 سال و 2 سال 3 سال حکم گرفته هستند اگر فکر کن که اگر که 10 تاجیک یک روز کشد چی میشود باز هزارها تاجیک ها را میبرن زندان میکنن دیگر تروریست و دیگر اکستریمیست میگویم همین گونه در یکاترینبورگ دلیر بابویوف کودک 5 ساله را کودک 5 ساله تاجیک همون زنکی که برای همون گویم که برای پرستاری گرفته بوده است در ونده غرق میکند میکشد بعد چند قدر تقریبا 7 ماه او کودک جسدش پیدا میکنن همون دخترچه که در چی پدماسکو کشته شده بود همون هم در سومکا پیدا میکنن امروز این کودک 10 ساله ما میبینیم که در ویتنام اگر که ویتنام آب گیرد رحمانوف میبراید چیکار میکند با اونجا نامه ارسال میکند ما با شما مردم ویتنام نمیدونم در افریقا یک کار شود رحمانوف چی رای میکند یک کاغذ نامه رای میکند که ما با شماییم برای چی امروز مشکلات در خانه مردم تاجیک هست مردم تاجیک ها هست یک تاجیک نه تاجیک ها هست
در هر من در حیرتم که حالی نمیگویم که شهر یا که دیه، در کوچه ها محله ها، در همون شهرها محله ها هست، به قشلاق ها تقسیم نمی شود، نه در محله ها تقسیم می شود. امروز در هر یک محله 8-10 نفر چی شدگی هستند؟ در اوکراین مردگی هستند. در همین محله جایی که من خودم تولد شدم 4 نفر مردگی است، با یک 3 نفری دیگریشون میگد که چی هستند؟ ناپدید هستند، نیستند، گم هستند. نه زنده شون معلوم است اون نفرها را، نه مرده شون معلوم است. هیچ کی در این مسئله گپ نمیزند. وقتی که من خواستم که خیلی گفتم که گویم که در این قدر سال چند دانه فرزندهای گویم که خرد نابالغ تاجیک کشته شده است، با یک گویم که حامی حقوق روسیه زنگ زدم، صحبت کردم، گفتم که همین چیز هست. گفت نه، گفت روسیه این چیزها را گفت چی نمیکند، پهن نمیکند. این چیزها را اکثریت اگر که تواند همین مقامات های قدرتی چیکار میکند؟ مخفی نگه میدارد. این چیزها وقتی که از جانبی گویم که روس تبارها این کارها، کشتارها یا که گویم که تجاوز اگر که از جانب اونها باشد چیکار میکنند؟ مقامات روسیه پنهان میکند، آشکار برای آشکار شدنش راه نمیدهد. امروز بعد مسئله جنگ اوکراین صحبت کردیم. محمد اقبال یک چیزی که عجیبه که اون نفر گفت، امروز میگوید مردم تاجیک در بازار در هر جا مقامات روسیه دستگیر میکند، با تلفن هاش رولیک های نوارهای گروه های اسلامی را میپرتاید، میگوید که یا به جنگ میروی یا که با این چیز ما تو را به تاجیکستان راه روان میکنیم. میفهمی؟ امروز میگوید که جوانهای تاجیک امضا مونده چیکار کرده ایستادن؟ به جنگ رفته ایستادن و 10 جوانهایی که هستن که رفتن به جنگ امروز چی است؟ نه پول میگیرن، نه زندهشون است، نه مردهشون است. از برای همین این مردم تاجیک بس از غلامی. وقتی که میگویم که یک نفر میگوید که ای محمد اقبال تو برای همین نوار شده، برای این شده، برای مردم نشان دادن شده، تو گریه داری دیگر. من شخصا همون نوار آغاز شد دیدم، دیگرش دیده نتونستم. چند بار خواستم همون نوار تا آخر بینم، دیده نتونستم. برای چی؟ برای آنکه این قدر مشکلات، این قدر عذاب، این قدر ظلمه که بالای همون فرزند شده است، من دلم نتوانست که همون چیز بینم، برداشتن نتوانستم. انسان تحمل نمیتونه کرد وقتی که انسان وحشی. بعد میگوید که تو این کار کرده شده. ما مردک باید که ما تن گیریم، همون چیز قبول کنیم که جسارت از دست دادیم، مردی را از دست دادیم، باید که همین چیز قبول کنیم. نه انسان عادی ما، نه عالم ما، نه ملا ما، همه ما ترسانچک شدیم. امروز ملاهایی که 8 سال و 10 سال خوندن، من نخوندم، دانشگاه اسلامی نخوندم، من در یونیورسیته دانشگاه یوریدیکی خوندم. همون نفرهایی که دانشگاه اسلامی خوندن میدونن که مرگ از جانب پروردگار، ریسک از جانب پروردگار. ایمان دارن که اگر که کل دنیا جمع شود بالاش، اگر که زیان آوردنی خواهد، اگر الله نخواهد نمیشود. به این چیز ایمان آوردگی هستن. خوبی بدی از جانب الله به این چیز ایمان آوردگی هستن. لیکن برآمده همین ظالمی بدبختی رحمان فی قاتل، ظالم طاغوت. ای مردم مسلمان جسور شوید. ای مردم چیکار کرده ایستاده است این بدبخت؟ روز از روز بالای دین، بالای مردم، بالای کل عرف و ناموس مردم تجاوز کرده ایستاده است. برای آشکارا میگه که برای ما مسجد لازم نیست، برای ما این لازم نیست. گویا که برای پیشروی دولت مسجد مانگی کرده ایستاده باشد. من نمازخوان هستم، تو نمازخوان هستی، من کم از 6 زبان میدونم، تو هم همین گونه هستی. چندین کتاب ها را خوندیم، باز میخونیم. بعضی حالت هایی که هست که افسوس میخونیم که در جوانی من کلا شخصا خودم رو میگم که افسوس میخونم که از جوانی به همین اسلام، به همین گویم که کتابخوانی
مشغول نشده بودم. به همین چیز افسوس میخورم من امروز. لیکن امروز این بدبخت چیکار میکند؟ مردم از اسلام دور میکند، از مسجد دور میکند. بعد میگوید که با پدر و مادرتون محبت کنید، مهربانی کنید، این کنید. از کجا؟ از کجا همون علم از کجا میگیرن؟ در کدام اساس به مادر و پدر و همسایه مهربانی میکنن؟ از کجا؟ از کجا محبت میدونن؟ از کجا صداقت میدونن؟ امروز مردم صداقت گم کرده است، محبت گم کرده است، عدالت گم کرده است. از کجا میگیرد؟ اگر که از دین نگیرد از کجا میگیرد؟ برای تو پیشنهاد کن. همه کوچه های دوشنبه همش پول فاحشه شده است، پول نرکمن شده است. این چیز آشکار است. همه سیگارکش شده است، صنف های خورد آشکار است. رستم دینا پیشنهاد کرد که سیگارت الکترونی را بگیره. بعد وقتی که من گفتم فهمیدم که سیگارت الکترونی را بگیرن چیکار میشه، گفت که برای که خودش سیگارت پستاوا میکنه، برای سیگارت های خودش بیکار میشه، با اون خاطر سیگارت های الکترونی را باید بگیره. یا آدم این گپا گفته است که خودش مواد مخدره بگو دفع کنه، بعضی مواد مخدر مبارزه برای بعضی داروهای، یعنی که همون چیشون میگن اکسکزیتیش میگن، همون داروهای کریستالشون میگن، بعضی بله اونو با جای مبارزه برای بعضی سیگارتی الکترونی مبارزه رود سیاه که ترام مبارزه بله. برای. باز یک چیزی که همین رحمانوف میگوید که ما میگد چه آیین و همون چی که شهرگردی را باید چیکار کنیم، رعایت کنیم. ای دیوانه، تو یگان بار دنیا را گشتی؟ تو از همین پرزیدنت شدی، با همین سمالات میشینی میری قصر یک پرزیدنت با همون میشینی در طرز در همون ماشین با برمیگردی همون سمالاتت با میبیایم تاجیکستان دوشنبه دیگر شهر ندیدی تو. یک بار همون یگان گرد و اطرافت همون خیلی شتاباری دورتر تا فریست همین اروپا هم هر شهراش صدها ملت ها هستن. اگر لباس های اونها را میبینی، لباس های همون ملی که اونها در بر دارن، در همین گویم که در برلین و مثال گپ در پاریس و یا که در امستردام و در دیگر کشورها استکهلم و در همین جا میگردن یا که لندن، وقتی که ما میبینیم لباس های اونها را بعضی هاشون خندت میگیرد. در همون مرکز های دولت های پیشرفته با همون لباس های ملیشان میگردد. یگان این ملت ها میگویند که نه باید که چگونه باشد، شیب و کستون و کرته داشته باشد، نه باید این گونه نپوشید یا باید اون گونه نپوشید. از برای همین من میگویم که محمد اقبال امروز میباید درد ملت گپ میزند، دیگر برادرها میباید درد ملت گپ میزنند. برای چی؟ برای ناموس و شرف این ملت حمایت کردن، درد این ملت برای جامعه عالم، همون نفرهایی که از این ملت حالی نمردن به همون را برای رساندن. برای شما چاپلوس هایی که بدبخته که بیناموس بیشرفه که پدراتان شما را که حرامزاده بودگی است، شما حرامزاده هستید. میفهمید؟ شما نسلی حرامزاده هستید، نسلی همون جاسوس های کمونیست هستید و همون گونه باقی میمانید. لیکن من با اون مردایی که مسلمان هایی که در مسکو هستن، شما در گرد اطرافی مسکو که اوبلاست هستن، مشکلات ما فقط رحمانوف نه، مشکلات ما بی غیرت بودن ما است. نفرهایی که سالهای آخرهای 98 در مسکو زندگی میکردن، در بازار لوژنیکی چند همین اوروس ها میبیاند میخواهد که همین آذربایجانی ها را چکار میکند، در بالای گردنش پول ماند. در همونجا جنگ میشود، یک جوان 24 ساله را میکشند، همون مرده همون را میبردارن کمسماس که پرسپکت 3000 تا زیادتر آذربایجان جمع میشود، سوی گجاز سوی کراسنی پلوشت منیجنی پلوشت حرکت میکنند برای یک بار کشتنشان. لیکن در طول این قدر سالها صدها جوانان تاجیک سرش گرفتند، حالی کار نزدن، سرش گردنش جدا کردند. سال 2008 بود، 9 می وقتی که رحمانوف از چه آمده بود، از تاجیکستان برای 9 می آمده بود، انا همون روز جوان یک تاجیک سرش از گردنش جدا کرده بودن. تاکسیست بود، چیزی بود، تاکسیست بود. بله. که هر روز این دهشت
این چیزها هر روز است. امروز هزارها جوانهای تاجیک امروز در جنگ روسیه مردگی هستند. خیلی که یک بلاگر تاجیک که همون هم تهمت کردن و چیکاری کردن و روان کردن کل تاجیک و هم مردش آوردن برای همون حرامخورای بلاگرهایی که امروز برای 4 سوم از همین پولی مردم از همین خونی مردم میخورد. حرامخورها برای چی شما نمیبروید؟ نمیگوید که این مشکلات نمیگوید. در مسئله انا این مکسیم دیوینیچو میشمواشیو و دیگر نفرها گپ نمیزنید. پروپاگاندای اونها کو همین چیزها. برای چی همون صورت همین بچه را امروز در فیسبوک هاتون نمیمانید؟ همین چیزها را پهن نمیکنید. هزار تاجیک که هست بس از غلامی. و یک جوانی که گفت همین بلاگر است نمیدونم، همون یک دو سه بار نوار شدیدم بچه ریشتار گفت، همون هم گفت که در مارکا همه بچه های جوان تاجیک هستن. گفت نبیاید. گفت منم گفتنی هستم که نفرهایی که مادر پدرهایی که این سال گویم که سال 2026 بچه ها تا صنف 9 تمام میکنن نبیاین روسیه 10-11 را خوانن، یگان انیورسیته دانشگاه عالی را خوانن، روان به دیگر دولت ها دیگر دانشگاه را خوانن، پول پیدا میکنن. لیکن یک عمر غلامی شدن بس است. در تاجیکستان نمیشود داخل شده و دیگر دولت فرستید کمتر پول صرف کنید روید خواندم و فرزنداتون. بس از این قدر این پدر و مادرای ما هم گناهکار هستند که فقط همین پول کی سر میشود؟ این پول هزارها میلیون صدها هزار فرزنداتون مرده ایستاده است. بس نه؟ از برای همین برادرها بیدار شوید، فرزنداتون تعلیم دید، کدامی که امکانیت دارد مرحمت دیگر دولت ها روید. دیگر دولت ها محتاج هستند. امروز میگوید که شریک استراتژی هستیم، میگوید رحمانوف. هزارها بچه های تاجیک ازبک قرقیز قپیدن دپورت کرده ایستادن. امروز میبینیم که 10,000 هندوس و افریقایی به روسیه آمده ایستاده است. انا این است چی است؟ شریک استراتژی. این است دروغ روس ها. ما با روس ها شریک استراتژی نیستیم، ما با روس ها دشمن هستیم. اونها آمدن خاک زمین ما، باباهای ما را، مادر کلانهای ما را همه را قتل کردن، مال ملک ما را غارت کردن، 70 سال ما را غلام کردن. فقط کارخانه هایی که بود در تاجیکستان، ازبکستان و آسیای مرکزی کلان فقط بر منفعت مسکو کار کرد، نه اینکه به منفعت مردم تاجیک. وقتی که روسیه هم برهم خورد چی شد؟ اون کارخانه ها کار به کار نآمد. برای چی؟ برای آنکه محصولات هایی که کار کرد میشد در این کارخانه ها به روسیه برده میشد. در اونجا باز چیکار میکرد؟ در اونجا مردم همون منطقه استفاده میبردن. امروز باز گفتنی هستم در دولت های اروپا، در دولت های ژاپنیا، در دولت های کره، استرالیا، کانادا و دیگر دولت هایی که امروز سال از سال از مسئله مشکلات دموگرافی چی شده ایستاده است؟ نفرهاشون پیر شده ایستادن، جوانها گویم که تولد کم است، به نیروی کاری احتیاج دارن. از برای همین به دیگر دولت ها حرکت کنید. روسیه بگذار که با همین هندوها، بگذار با همون افریقایی ها زندگی کند. بس از این کشتار، این عذاب، این ظلم بالای مردم تاجیکستان. آن چیزی که با یک دادرچه ما خوردکک سال 2015 شده بود، عمر علی نظرف 5 ماه که بعد چیکار کردن؟ پدر و مادرش دستگیر کردن، بردن به چی؟ به پلیس. بعد چند قدر آوردن، بعد 1 روز است گفتن او مرده است. لیکن چی شد؟ یگان کس در این مسئله گناهکار هم نشد، عیبدار هم نشد. لیکن ما میبینیم که چی است؟ حکومت تاجیکستان خاموش است. حکومت تاجیکستان هر بار میگوید که چی است؟ ما با روسیه دوست هستیم. لیکن باز میبینیم که چی است؟ مردم تاجیک تهمت میکنن، تروریست میگوین، در اروپا تروریست میگوید، در امریکا تروریست میگوید، در روسیه تروریست میگوید. و چندین نفرهایی که امروز با همون جرم گناهی که کراک سیتی بردن، زندان کردن، ترمه کردن، تهمت کردن، امروز چی؟ جریان سودشان آغاز شد. اونها میگویند که ما نمیدانیم چگونه این عمل صادر کردیم.
بعدین چی ژورنالیست ها می نویسند که گویا که اینها چی نارکوتیک کشیده باشند و چی داروی استعمال کرده باشند که در همون جریان قتل و کشتار در یادشان نیست. از برای همین من به مردم گفتنی هستم که چی شما همه مردم ما همه صاحب عقل است، دیوانه نیست. چگونه دارو کشیدن ممکن است؟ چی اون نام دارو چی است که انسان اینقدر نفرها را میکشد؟ به هوش نمی آمده است. لیکن باز سوالی هست که چگونه همون گویا که کراک و سیتی را پیدا کرده تا همون جا را رفت. اگر که گویم که همون حالتی که کشتار در یادش نیست، چگونه شدنش در یادش نیست، هیچ چیز را نمیداند، خوب گفتن نمیتواند چگونه صادر شده است، باید که به کراک و سیتی نمیرفت، به دیگر گویم که به دیگر منطقه باید میرفتن، باید بازار میرفتن، به دیگر کنسرت خانه میرفتن یا که به کرسنی پلوشد میرفتن. لیکن ما میبینیم که چی است؟ این دروغی بیشه نیست، این یک تهمت بالای مردم تاجیک. این همون تهمتی بود که مردم تاجیک چیکار کنن؟ مردم آسیای مرکزی بالا ظلم کنن، از روسیه چیکار کنن؟ اخراج کنن. به عوض این مردم چی؟ نفرهای از هندوستان و افریقا بیارن که نرخ مزد مهنتی اونها ارزان تر است. امروز مردم تاجیک اگر که به $1000 کار نکند، 80,000 یا که 70,000 کار نکند، امروز هندوها افریقایی برای 300 یا 40 هزار روسی کار کردن راضی هستند. از برای همین چیز از اونها برای اقتصادی روسیه یک منفعت است، اونها را آورده ایستادند. اگر که روسیه در حقیقت چی بود؟ شریک استراتژی ما می بود، چیکار میکرد؟ برای مردم تاجیک در این قدر سال جایهای خوب مهیا میکرد که مردم تاجیک در روسیه کار کنند. مردم تاجیک نمیکوش، فرزندای مردم تاجیک نمیکوش. از برای همین روسیه دوستی ما نیست و آن چیزی که شریک استراتژی میگوید این دروغ است. از برای همین همتون برای همه برادران تاجیک، خواهران تاجیکستانی گفتنی هستم که فرزنداتون خوانونید. دنیا کلان است، دنیا کلان است. قریب 300 دولت است در دنیا، یک روسیه نیست. میفهمید؟ دیگر جا روید، رزق الله در همه جا میدهد برای شما. بس از همون ترس، بس از متحد شوید. ای برادران متحد شوید، مرد شوید، همین میمون بازی را بس کنید. حتی که میگوید که رحمانوف گناهکار است، محمد اقبال حتی در اروپا میبینیم همین مردمی تاجیک، حتی که اروپا آمدن فریب و دروغ و احمقی و همین چیزها است. همین چیزها را بس کنید. اگر که ما متحد شویم در همه جا صاحب عزت میشویم، صاحب شرف میشویم. این رحمانوفی بدبخت میگوید که میدونید پیش چی دنیا تاجیک نمیشناخت، امروز تاجیک همه جا میشناسن، ما را حرمت میکنن. انا این حرمت. فرزندان ما را کارت میزنن در مکتب، در روز روشن میکشن. انا این حرمت، انا این عزت ما. ای بدبخت، یک بار چشمات کشو نگاه کن. باز میگویم که امروز تو در همون کرسی نشستی، نفرهایی که امروز در وظیفه ها نشستن، شما امروز نشستید. فردا پس فردا هیچ کس کفالت داده نمیتواند که نبیره های شما در همین کرسی شده میتوانند. اگر که امروز فکر این ملت نکنید، فرزندان شما، نسل شما خار و زار میشود. انا همین گونه مانند قابل جان نبیره های شما، اولاد های شما کشته میشود. بس از این بدبختی، بس از این بیشعوری، بیناموسی، بیشجاعتی، بیغیرتی، بس است. مردم تاجیک بیدار شوید. سلامت باشید، سربلند باشید برادر. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. واقعا برادر عبدالله نقطه های مهمی برای ملت از کردن، به خاطر تحصیل، به خاطر یعنی چشم ملت باز شدن. باید گفتن در کار. گفتن مهمترین چیز است که در یاد خاطر پدر، در یاد خاطر مادر امکان تغییری، یعنی وضعیت و حالت آیندهش تغییر میکنه برای گفتن. وقتی که انسانی هم مشورت میگیرد، مشورت های سودمند بسیار در حیات انسان تاثیر مهم دارن.
یا انسان خودش کتاب میخونه، وضعیت هم میبینه، حالت هم میبینه، یا اینکه مشورت های سودمندی برادران صادقش نگاه میکنه، همون کارو میکنه. برای بیننده گرامی 3800 نفر تماشا داره، 522 لایکاتون رو گذارید تا اینکه علل اقل یعنی که 700 800 نفر لایک بشود تا اینکه بیداری ملت بیشتر شود. بیداری ملت به فایده تای 1100 نفر در نظرسنجی اشتراک کردید، یعنی در نظرسنجی اشتراک کنید به قدری تاجیکستانیان در روسیه کی نگورای، یعنی بدون شک رحمانوف و مقامات میتونی، یا اینکه خودی ما چون که اتفاق نیستیم، تو اینکه اگر اتفاق باشیم نمیتونه ما را یگان کسی یگان کار کرده. مرحمت نظر تبمون این نظر تای در این یعنی که نظرسنجی اشتراک کردن دلالت بر این است که تو نظر تمیمونی در لایک گذاشتن بیدار شدن یک برادر تاجیک دیگر ات سبب میشه، یک مادر بیدار میشه و یک برادرت بیدار میشه و یک خواهرت بیدار میشه و یک نفر دیگه. لایک های شما با منفعت خودت است، قبل از این با ما چی منفعت است؟ منفعت ما همین قدر است که یعنی که مردم میبینن و آن چیزی که درد دل مردم امکان تغییر حالت. یک جنرال یک چیز امکان ندارد که انسان دارای ضمیر فطرت سالم بوده این وضعیت ببینه و آرام باشه. امکان تغییر خوردن یک کارمندی مقامات امنیتی امکان تغییر وضعیت و زندگی می شود. ببینید که رحمانوف نیست شد، ایسچست. رحمانوف بیل گفتی گپو ایسچست شد. این به منفعت من و تو است. ببینید رستم ایسچست شد. و همون خاطر همه وقت کوشش کنید چیکار کنه، یعنی در قضیه هایی که برای ملت و مردمت به خاطر فرزند زن خودت بکی کار، برای من نکن، برای اگون کسی نکن، به خاطر حفظ زن و فرزند خودت کاری که میتونی انجام بدی. خوب رستم گوگی، بله. بعد عبدالله، بعد عادل، بله. رستم گوگی. الو. بله بله. سلام است. صدات هست، بله. بچه های پارتیزان предатель نباشین، цел برین، цел باید امامعلی دیکتاتور را چپا کنیم. предатель. سلامت باشید. عبدالله، بله. السلام علیکم و رحمت الله. امیدوارم همه خوبین. سلامت باشه برادر. همدردی به مادر قبیل جا میکنیم. بعدا برای نظرسنجی آواز دادیم که مخم و گناهگاریم که 30 سال دولت حکومت مون به همین حال آوردیم، مسئولیت نکردیم که به غریبی زدیم، مردم و در سردخانه و ویز برادر خیگب زده میگه 4 ماه 5 ماه میگه مردم میگم تاجیکا که اوکراین جنگ رفته گن در سردخانه 4 ماه 5 ماه میگه صاحب نداره، میگه کوفتکو بودن. این خمون گناهگاریم. ابی مسئولیتی خلق تاجیک میشه و که غریب میشیم در غریبی میکشنمون با چروکا میشیم. حالا امیدوارم که انشاءالله پیروزی نصیب میشومون. انشاءالله. سلامت باشه برادر عبدالله. بارک الله. بارک الله برادر. خب برادر عادل، بعد یک برادر. برای عادل. عادل بفرما. خب عادل صبر. یک برادر. سلام علیکم. و علیکم السلام. استاد امیدوارم خوب هستین. سلامت باشید برادر. همین نمیدونم چی کار کنم، کجا روم، چی بگم، همین نفهمیدم. و خدا قسم همین خدا خود صاحبی فرزند هستم، جای همین دادرک به موندم، فرزند خودم دیدم چه خیلی سخت بود است. میدونم من همین است مگر همین نه ناموسی ما و توی تاجیک همین باشد. و خدا قسم همه به همین خودم گناهگار هستیم استاد. 100%. برای چی؟ نه مبارزه میبره، نه در فکر مبارزه، نه در مبارزه کمک میکنه. کمک تو معلومات دادن، کمک تو همراهی کردن، کمک تو مشورت دادن، کمک تو من مبارزه میبرم هر ماه در مبارزه 10,000 روبل کمک میکنم. این همیه مبارزه کمکی تو مبارزه تو. مبارزه تو وقتی که مبارز با قوت باشه کار میتونه انجام داده از بازی رحمانوف، ولی تو تلخکف باشی اگر یعنی که این چیز یگان خیلی منفعت و فایده نداره. با همون خاطر هر کاری که بتونیم با منفعت مبارزه
کار که یعنی که حالا هم برادرایی که در اصلاح هستن یعنی که همین ماه نویبر 160,000 روبل دادگی نیستیم، قرض داریم از بچه‌ای که کار میکنن. الله برکت که بعضی بچه‌های مهاجر عادی هستن که مثلا کارهایی که مهم هستن باید پرداخت کنن. یعنی میتونه که 10 نفر می کار انجام بتیه، میتونه 5 نفر انجامش بتیه. او که تا حاضر در خدمت شاروخ بود، در خدمت رحمانوف بود، اوش که توکلش به خدا، ولی میگه بس کو 2 رکعت نماز بخون، استخاره کن، ای الله من میخوام برای مبارزه کمک کنم، اگر همین درست باشه من کمک، 2 رکعت استخاره نماز بخون، اگر استخاره درست برآمد بعد کمک کن. برادرای مبارز نیاز به کارهای داریم که خیلی زیاد، ما همه کار داخلیمون انجام شده است، فقط کار اگیتاسیا کاری که باید انجام بدیم. برای داخل پول هست، برای داخل، برای کار داخل شدن میلیون ها هست، که او پول مبارزه برای داخله، ولی پول برای مبارزه که رسانه است، برای اینا لازم است. هازی حرکت در داخل تاجیکستان پول خوب داریم، افرادی که کاملا آماده به خاطر پرداخت همه آنچه که در مبارزه انجام می شود، ولی فعلا آنچه که در مبارزه لازم است برای یعنی که کارهای سیاسی بیرونه، پس در اینجا کاراتون انجام بدید ان شاء الله، هر چیزی میتونه انجام بدید، همین است وظیفه مبارزی. معلومات بدید، هر چیزی که میدونی کارت انجام بدید، خاموش نشین، خاموش نباش، اینا می کار کن دیگه، اگه کار دیگه نکو وزیرش کارت دوام دادم دیگه، از پنهانی کارت انجام بود، هیچ کس نمیفهمد را، در امریکایی، در اروپایی، در استرالیایی، در کانادایی، در یعنی که هر دولتی که هستی مرحمت مقصد معین که بله برادر. برای همین یک لایک پدرلعنت موندن میترسن ای کجای آدم میکنن. خیلی چیکار کنیم؟ همین لایک نه سوم یگون کسب تیار نه یگون پرابلم باشد، برای همین یک پدرلعنت موندن میترسن ای کجای آدم میکنن مقصد. همچه 4,000 بیننده داریم، 3-4,000 مگر ننگ و ناموس همین است. شرم دارین، به خدا قسم شرم دارین، والله قسم شرم دارین. همینجا مردک بر اومده است 2-3 ساعت برای ما و تو همین قدر آزادی ما و تو مبارزه میبرم، ما و تو در همینجا شیشتیم. برای چی قرقیز نمیکشن، ازبک نمیکشن، آزاد نمیکشن، این مینه تاجیک میکشن؟ برای چی؟ برای اون که ما و تو نداریم، ما آدم نداریم، موقعی به خدا قسم. در تاجیکستان همه کار دیدن برامون، نمیتونیم رفت آخی، با چیکار کنیم آخی؟ به خدا قسم مونده شدم استاد. ای الله، نکی در همین راه رفتیم استاد، الحمدلله یگان وقت پشیمان نیستم. میدم تا آخرت، تا جان در نفس داریم میدم انشاءالله، تا همین پدرلعنتی رحمان و چاپه نکنیم انشاءالله، میدم تا آخرت استاد. انشاءالله از اول بودیم میمونیم هستیم تا آخرت استاد. سلامت باشه برادر گرامی، بارک الله. خداوند میبیند حقیقتا، انشاءالله حق پیروز است. انشاءالله حق به حقدار میرسد استاد. انشاءالله. سلامت باشه برادر. خب استعفا رحمانوف یک کلوبی، بعد وطن 665. بله استعفا رحمانوف. السلام علیکم، کم آمدید بود؟ سوزی خوبی؟ علیکم السلام و رحمت الله. سلامت باشه برادر. السلام علیکم. چوبگاهی که در این پایان رسیدگان لایک کنم و زدیستیم اینا چوب کنن، کم آمدید بود. اینا 4 تن برای اگر لایک میترسن و اینا را چارت میدونن و لایک подписаться поделиться الله شده همه شکلگیم و نمی تلیفونم و الله تاجیکستان رفتم آمدم، یک کس این معدکی ما خونده نتونید، یک کسی یک کارم کده نتونستگیه اکم گروه بشیده گنده کارم کدگیه. من نمی حوزی دیم روز دخونه خوم ایدین ایمی ویدیو را دیدم، کار نرفتم، برای من کار برم ممکن کلا یکون چه نام جا بگیرم، یک کسی از چیم بگه ما جنایت نمیکنیم، ما جنایت کار نیستیم،
ما هر کم کاری آمده. کنیم در وطن باید بکنیم. ما در یگان جای دیگه با یگان مردم دیگه کردور نیستیم. ما مسلمانیم، ما فرهنگ داریم، ما یگان آدم بیگناه یگان گپ نباید بگیم. در یگان دولت نه جنایت کنه نه یگان کاری غلط کنه. ما زور باشیم در وطن ما باید بریم کار کنیم، نه در خارج وطن. حالا شوی در همین دینم در کخنیش تگی بدم، در کخنی جای کار کتی بچه هم استحالا بیدم. دیتش میگه که گروه 24 تاره، دیت دیگرش میگه تاره خیلی من گوش رو میکنم، گرد نمیزنم، من گوش میکنم. با گفتم من مقصد تو چه اونوی تاره هم تو موقع همه زنو شما را در اونجا کدستیان پلیتو نمیتونی ببروی بگو که زنی من را نکنه و زنی من انا اونا از زنو شما حفاظت کردستن. شما چه اومده در پشتی بگاه زدی سیوزی واقعی توجیک ما کورنامه کرد اینا یا خیلیش اینا را اینمی رسیدن باید چارگوارگ مونن نکنوشو بکنم بده بده نمونن یا خیلشه این اما آدمایی که لایک نمیمونن میترسن بگرویش ما وابشه ندروی انجام 500 کس نه چی 500 دودن شیر نمیترزن ما با هم 500 کسیم شما چورت کنچیل آیا رحمه بکنید قدر رحمه بترسه کیا یا دایوس یا آدمی که یک کلده دوزاک یک دودا ککشتن برای دودا ککشتنگی باید نام وست توجیکستان هم بگیرن بیاین رسیه همه بیاین در پشته شما همه کماده که نشیده که در دستاتون گل بگیره و اون همون گیردی مکتب باید پرگل میکده و صورت های همون دودا کمه زده خوید میکدن برای نمیتوری شما میدونیستن که صحیب داشته توجیک یک شما به صحیبه شما رو ده پای خیلی دودا کبک شن که این مال و حکومت ما ولی یک گپی دیگه هم رو همون مفاهیم همون برنامه نه افتاده بود تو برای سفید چکلو نکنید که این تال 90 نیست یا خیلی از وانی تطلب من بگم آخی بده نماندی تا گیجا سال 90 درم و در میاری پدنالت آدم و کاسمس پردیسی هم تا 92 و 90 من گویدم 92 ترا من چکمه که 92 ترا خراب نکه میفهمیم پگه انشالله برنامه زیر زرابینه تحلیل و سخنوش هم میکنیم انشالله بود روی اگر وقت زیادتر مون بس صحبت میکنیم. سلامت باش شیرنر الله حفظت کنه بقپ انشالله همش میشوه. بارک الله برادر گرامی. سلامت باش شیرنر خداوند حفظت کنه برادر. خب یک کلوبی بعد وطن 665 بعد 7 پلوس 70 بله یک کلوبی. السلام علیکم مکه محمد گل سازی خوبی سلامتیت خوبه سلام خدمت و کلی همه مبارزایی که مردک وری لایک موندگان سلام به همه ما اکادمیش که تماشا میکنه و نتری نه نولا میکنه نه یگون چی میکنه خداوند لعنت چون کنه یک بعد نه اکاجون نه گوش کمارا این روز نمی برادری گفت که میگم ما با همین تلفنم برنامه شما رو تماشا میکنم تاجیکستان میرم اکا نه که با گشتم اومدم در حقیقتا همی من خودم رنگ امور رفتم اومدم هم خیلی یگون گپ شب یگون پرابلم نیست اکا پروست نمتری امی توجیکا نمی پدنالت امومالی مردکشی بس پرور کرد مردکشی بس پرور کرد بعد بعد امی خداوند اول امی پای بطورت مکه خداوند اول امی اویله امی رحمان فا بعد ای بزما کفشم بعد امی مقامات شا خداوند امی فرزندی که نمخلی در اوغو شای خداوند رنگی نمی زنکی که دنمی جای نمی تیفل نمتری کردن خداوند رنگی نمی دنمتری مصیبت گرفتارشون کنم ای الهی مهربان نمی بلاگرایی که کدومی که میبروین اینا پدنالتا میبروین اوخی برای روغون خستن همه اساتیت اون خست برای روغون گاب زد نه که برای یک تیفلی که فرزندی توجیک یگون کسی دیگر نیست ای پدنالتا خونخروی بدبختو ایمی پشت اینمی مهاجرا شما صاحبی لایک شما صاحبی مرسدس شما صاحبی همه کسیو چگالی همی پول مهاجرا چیدین ای اولاد امامالی سرکگی تونمی همه بلوگرات اب پدنالتا دانومت بمبرم خدا یک اسماعیل نمی جدید ما گپ زدن نمی برای همی بلوگرات برای نمی گودک توجیک تمام خداوند خول زریق تون کنم نمی فرزند شما رم رنگی نمی مادری که نخواه جاسوختای خداوند نمی فرزندای شما را نم تاریک نکی نمی مادرای شما پدراتون خطون رنگی نمی بسوزن ماتم کنن ایدور
آدمی که دلش نسوزه خداوند بگل خداوند شما را ملانتری لعنت کنم. ای الله دانم ادبان برم نخود با خدا با این درجه را بلوگرو را پدنالت و اینترنت و قیمت سوید ندارین، یگون رولی کدن نمیتونین، یگون کسیو چگاری کدن نمیتونین. میخیزین بلا میخیزین میرین گیز میبرن تون دانمجا برنامه میکنین. یک بار وجدانی مردکی تنمتری کم ترک او قدیسیونه کم ترک نمخیلی هوی که ای الله بگو تمارا مرد آفریده مرد بیوما یک بار ای پشت همین میلتم بخاطر الله یک برنامه کنم خداوند خور و ضریبتون کنم. ای مومالی با مقاماتش با نامی ملوگروش نه ملوی پدنالتش یک تش تازیه قضیه بیان نکرد. یه دانم ادمان برم خدا بلا نخواه ای تاری میلت کشینه با میدی ترسوتون پدنالتون همه تا دوزخ میبره بدبختی لاین. یه دانم ادمان برم خدا خید توبه کم خدا با که محمد اقبال بانوم یالو ایدین نمیره قطی نمیو ایلام تماشا دارم با خدا باورم کنی نکنی یا نمو دوم میکنه اوخی خواهی که نمیدونم دیگه بانوم یالو چی بگم. خداوند ای الله ذوالجلال و الاکرام خداوند اول نمی بلوگرو و ملوگرو را فرزندشتم طریقه که نمیخیزن ای پشتی مسلمان مایلی تاجیکیش ای پشتی مسلمانی که هم وطن خطای یک بار نگوی الله رحمت مغفرتت کنه یک ویدیو کنی که یک کسی دیگه ببینه. مرد بودن در کره تو مرد نبوشه جو ویدیو بکنی ویدیو مرد بودن در کره تو وقتی مرد نبوشه جو ویدیو میکنی همین خیلی با خداوند خور زری تو کنن همی کدوم غیر این همی اسماعیل همی جا بعد نو که دیلوار سفر فهم نوکی تماشا میکنی همی شبکه ها رو همی جا در نظر ما همی دو تا با غیرتی بلاگر موندگی تمام او عجیزش همه گوی عجیزش یا شیطانی پدنالتی نمیشیدنی این همی پروست یا پالیتیکای نمی های نگو که نمورا کم وظیفه داری گرفت نامتری کرد نمی همه شبکه و همه نمو بلوگرو نمورا یردن میتا نه که نمو بلوگروی که نخیلی نه قضیه را یک تشنه میگه که ای الله ای مادری عزیز خداوند صبر جمیل نصیبت بگردونه نمیگه پناه میگه بر پدر نالت امامعلی همه نمی مقاماتوی که هستی بعد ای بلوگرو تو بعد ای ملوگروی نمی حاجی میرزا و نمی اوخی نمیدونم بخدا اکای محمد اقبال خداوند همه تخور زری کنه با نمی مصیبت شما را بیاره. اللهم آمین اللهم آمین. خداوند چی مراد مقصد داریم چی دعای میکنیم همین مبارزه قاطی دشما گرفتارش کنم. سلامت باشی اکا جون گوش دو بعد یا چی دیگه اکای محمد اقبال انا این همی چی های کو نمی برنامه دام سوم میگذرونن کو سوم میگذره این هم مقصد هر چی قطیمه پرتوین همی مقصد شما دمیو یا نه همی مودا چیزی که این همی روز برنامه نه پیپال شنا میدونم این همی جا پرتو این روز همی تکا جون یامو پس میگیریم این همی سول میگیریم این همی سول میگیریم روز نمی برنامه دا تماشا کسه چیره زمی برنامه همی پیپال میشوام تری نه پیپال نمیشه این روی پرتو هم تا میره و پیپال هست پیپال میتونه که بمونه با پیپال کمکاتون با پیپال میرسه تیز نه این نه من مقصد همی برنامه ایده که نه رفته استم خیلی میگذرونن سوم همی دا مقصد تری یگون چی میش مودم بی میویا 100% значит انا که او کدام آدمی که نمیفهمه نه رنگ ما اوری همی تلفن نمیفهمه همی تلفن توپویای مرا نوام یک درست نه او برنامه گذاشتگی دکر بچم یا رو نشون داد در دستم کارتای ازونایی ازون بله میگذره میخریش چند سم دوره درمش نه نمورا گرفتم خیلی چخیل گفت بیا ترجمه گفت متر یا چیز نشون بدم نمیدم مقصد همین اکای محمد اقبال هم میبینیم بسیار برنامه‌های نخیلی حقیقی میکنه اول کم ترک خیلی زیدی شما تو تاجیکستان آوردمش باور که پولنی طرف امامعلی بوده هرچی را گردوندمش بود نشان داد گفت چه زمین گفت بیا امیره مقصد نمخیلی کنیم یک کارت از اون 5 یورو گرفتم آوردم چه زمین توزیعش کرد نمی برنامه خاطی که زاروند شامتاری رفت значит میشیده بدایان 100% میکسن باقی در همون یالو ای مردم نه ترسینی نه که ای همه روی اوسونش بمیره یک این همی یک کدامی در اروپا باشی یک کارت میخری از اون
او را تو پول میخری، نه با کارت میزنی، نه یگون چیزش نمیکنی که با تو خطر بیوره. یک کارت از اون میخری 5 یورو یا 10 یورو، نمورا صفرش همیشه که دنمی برنامه میگذرونیش 4000 5000 نمتری چی نشونم میده زویزده. انشالله کاری خیره الو بیگبول نکنه ایست پس همتریش میکنیم باقی در همون الو خداوند همه همین بلوگر نمی پدنالاتو را رنگ نمی فرزندی نمی مادر وری نمتری گرفتار کنه. اللهم آمین اللهم آمین. سلامت باشی اکا جان ببرم. سلامت باشه. خوب برادری که در واتساپ زنگ زدی بخشش زیاد کی بله واتساپ فرمایید. واتساپ السلام علیکم و رحمت علیکم الله و السلام و برکاته. رحمت الله و برکاته. بله عذری بسیار اکخای هیچ گپ نیست. الان گاوانتون باشه این خدمتو تا پروردگار در برنامه اعمال نوشته گردونه برادر. ما نباید دیگه فکری خارجی را کنیم. بله ما را در همه جا تروریست اعلام کردن. در تاجیکستان چند زوادی تیلو داریم که جدا اچود توی همو اموالی رحمانو چی تا اچود نمیتی همون تیلوی زوادای تیلو را. او تیلو در اویلند برای تیلو خیتویو را کش نفهمیدی؟ در گرانیتسا بدرون زد چون که خیتویو بگریزن برون. بخشش اکای محمد اقبال بخشش گذاری بسیار چند تا زوادی سنگای قیمت بها داره ما که او 1 گرمش $2000 چون میره او مو اگر که همون محصولاتی که از تاجیکستان اینمو خداوند داده که همین برای مردمی تاجیک داده اگر همون را ما استفاده بریم یگام تاجیک کن نبراد ما باید دیگه دولت مهاجر قبول کنیم. توکای ما را میکشن در تمام جهان با تروریست تاجیک تاجدار بود. تاجیک صدرالدین عینی داشت، سعدی شیرازی داشت، دیگه و دیگه داشت. همون کشته ساز کنیم. سالی 92 خوب بود که سویت بود. افتابوزا کم و بیچ بود، ارزان بود، همه چی بود. این کوده مهاجر نبود. سالی همون 1992 بله در زوادای چیزای کانه داریم که کانی میس میگن اگر کسی که بدونه کنده اونم کنده برده سای کجا برده سای کجا چیده سای همو که آخری سال تو یه باره بیمون الله نعلتت کنه که تو یه باره چاد بده بگو که اینه 7 زوادی تیلوی نه 29 کارخانه کارکرد تیلو های اینه کنتی اینه تیلو داد اینه کشمو در دولت صرف کردیم اینه کشت دیدیم خوردیم 29 کارخانه بوده. توکای همین مردم تروریست برواردی اکستریمیست برواردی کودکای ما را تو اتو میکشن دعوا کردن نمیتونی. بله مردنی طوری هم پریزیدنت به اگه همین فساکتی خوردی دزدیدی بس هیوخی درسته. سلامت باشی شیرنه. سلامت باشی. الله حفظت کنه برادر. بارک الله. خوب بله واقعا هم سپاس زیاد از همه شیرمردو و شیرزنای تاجیک 628 نفر در گذاشتن لایکا نترسیدن و مردانه و شجاعانه فهمیدن که دیگه این قتل کشتار رحمانوف تمام نمیشده است. به ترس من میکشم نه ترس من میکشم بگریزم برم در خارجم میکشنم در داخلم میکشنم و میره مردم دیگه فهمیده است. دیگه مردم باید یا آدم وقتی که پرمیله میشه کو میگنش که این کارا همین دیگه باید این مردم دیگه در مقابل ظلم دیگه پرمیله شه. اگر ما پرمیله نشیم در مقابل این پدر لعنتی مادر به خطا رفته مردانه نباشیم این 3,500 4,000 نفر در برنامه یعنی که اشتراک دارن. برای چی؟ به خاطر که دهشت عمومی ملی است. ما او تو دیگه باید نترسیم. فرزند عمر پس فرزند منه. من باید به مانند فرزند خودم امورا یعنی که بدانمش و براش بخزم کاری کنم تا که از محنت دیگران بغمی نشاید که نامت نیهند آدمی. مسلمان برای یک مسلمان به مانند یک بنیان است. وقتی که یک اعضای جسد درد کرد تمام اعضای جسد درد میکنه. پس این قابل جان فرزند هر یک آدمی ما و شما است. هر کسی تاجیک است باید بدونه که قابل جان فرزندش است. چقدر بچه که خشروک، چقدر بچه که به ادب، حتی روسا تعریفش دارن که هم دوگانه مثلا رفیق بچه من بود می اومد خونه یگان پرابلم نداشت. دلالت از چی میکنه؟ دلالت از این میکنه که یعنی هیچ مشکلی نداشت. ولی ما تو تلخ کفیم. برای چی؟ به خاطر اینکه
ما دیگر راه نداریم جز از ترس. باید که حتما بترسیم. سلام علیکم. بله واتساپ. بله. السلام علیکم. و علیکم السلام. خیلی شما سلامت باشید. سلامت باشید. بله. آزاد پرمایتو رفته است. آوازم رفته است. بله بله آوازت رفته است. من همین گوده که دیدم راستت چه میگه دل جگرم سوخت. گفت راستش میگم تا کی ما مردم توجیک جدو انداخته میگردیم. این نمیدونم چندم گودک مرد است. هفتم ششم نمیدونم چند تا گودک کشت. 2018 خویدار کشتگی بود تقنین نبریمه. بله. 5 سال گودک کشتگی بود. از نسلویت کرده. خاطر این گودک کارت نمیدونم قیمه کرده پرتا. همین یک توجیک بودگیش. توجیک. ای مردم توجیک. شما من نمیفهمم که بلوگ را هست همینجا با لید را هست داغرمه یک قیمه بیزنس منا هست همه شما خیش توارش فرزان داشت که همینجا اینا شما فکر نمیکنید فقط فرزانده شما را همیشه قیمه نمیکنند گفته کی گرانت میتید هیچ کس گرانت نمیتید هیچ کس ما خودم همجم نشوه یک تن یک جان نشوه ما را هایکو همین خیلی نست نابود میکنند کجا نست نابود شده است کشتو نست کدو ملت نست میشود تاجیکستان کجا پارچه طرف فروخ یک طرف امام علی بله نه امنیت تاجیکستان زنگ زد نه MVD زنگ زد نه امام علی نه آقا پرستوتت که نه نباشد رستم تروریست شاگرد گلمراد یک گانتش نه امام علی زمین فروش هیچ کس زنگ زده یا گانچه گفتگیش نیست برای چی سوال اینا اتکر ماندگی ملت مرا ما مردم همجم نشویم این خالی هیچیه گوده کامی برای همه خیلی قیمه میکنن خدا ما را هایکو اوکراین میبرد میکشد ترمه میکند لبای کارا میکند ما حق شده شکن گیریم پاکای ما ختم میشه پاکای 100%. ننگ ناموز گفتگی چیز بودگی ننگ ناموز گفتگی ما تاجیکا هایکو این خلقه پس نبوده ما را پس کرد درست خواهر جسور خواهر ما جراس واقعا درست میگن یعنی خواهر جراس با چی نتونستید رو اومده با یوتیوب مشکل بود رو اومده ما در یوتیوب کار نکردیم اوجه 2 ماه میشود که یوتیوب پال محکم کردگی همه چیز محکم کردگی ما همه طرف اوجه بریده پرتافتگی بله نمیتونیم درسته فهمیده استان ما علاج نداریم میدونم اگرش نکردگی ما را برای همون یوتیوب در آمده نمیشه بابا کدام ممکنه امین کدام ممکن نیست سلامت باشید خواهر جراس واقعا درسته درست ای مخالفا یک جای شوی مثلا یکی دو انداخته گروه کدشته توکای ما همجم شده نمیتونیم توکای همه خلط میکردیم توکای جدا نه اندازیم همجم شویم بیاین یکتا شویم بکنیم بس بودگی سوخی بله من خواهش میکنم خدا شما میداند من همین قدر جدم حرکت کردم دستم آمده که من کار کردم ماندگیش دست من هیچی نمیبوره ملت کار ناموزش بیدار نکنه ما نیست میشیم هیچی نمیمونه تاجیکستان بود میگن افسانه میشه تاجیکستان نیست نابود میگن افسانه میشه همین چیز خوب می نیتشون به نمیرسد نه امنیتش نه عملش نه ماندگیش یا قانتش مقصدش نمیرسد ملت من اینشالله نصیب ممکن میخستگیست آرو ناموشناس بیدار میشود مظلوم هایکو بیچاره ملت من هایکو اینشالله نصیب اولا بر پروردگارم موضوع میکنی اینشالله نصیب اینا فکر نکند ما بریده استیم نه ما همجم شده ملت آزاد میکنیم اینشالله نصیب اولا بر پروردگارم من این میرم انشاءالله سلامت باشی خواهر سلامت باشی
میشم. سلامت باشید. سلامت باشید. خوب بله واقعا هم بله بیننده عزیز گرامی ماشاءالله 651 لایکاتون رو گذارید. امیدوارم که انشالله تا نهایت برنامه 700 800 لایک می شود. لایکاتون رو بگذارید نترسید. این ماشاءالله 1265 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است. 28% خودمون گناهکار کردیم تا اینکه اتفاق نیستیم. حتی ممکن چاپلوس هم ما میگه خودمون گناهکاریم. اگر ما مرد میبودیم رحمانوف طاقت ما رو نمیکرد میگریخ میرفت. 72% دکله رحمانوف زدن. خیلی که دکله رحمانوف معلومه ولی میتونیم که بگیم که ما خودمونیم چون اتفاق نیستیم. اگر اتفاق متحد باشیم یعنی که رحمانوف هیچ وقت طاقتی یعنی ایستادن بیشتر از این نمیکنه. 1200 زیر 31300 نفر در نظرسنجی اشتراک است. این بهترین کار یعنی بهترین یعنی که نظر تا گفته است چون که شهروندی نظر تا گفته و جانبداری تا از این که رحمانوف باید حمایت کند این ملت یا اینکه وظیفه رحمانوف بروه یا سوید مون بودی ملت حمایت که توجیه در داخل خارج یا برای یک کسی دیگر همون کار کنه. نتونستی سه کار کرده وقتی نمیتونی کار کرده پس برا بس که برا نتونستی سه بچه دشان بره نتونستی خود توجیستان نتونستی سه پتن علت یا بس که برا یا اینکه کار که تا اینکه مردم بفهمند کار کرده سه نه سفیرت کار میکنه نه وزیرت کار میکنه نه رئیست کار میکنه هیچ کدومت کار نکرده سی. پس ما غلام شما نیستیم یا که بکنه یا بره همین خگپ است. خب برادرایی که در بله وطن 665 بعد عبدالله نمیتونه جواب بده. علیکم السلام و رحمت الله. همدردی خدمت خانواده همین قبیل جانشون میرسونم. خداوند صبری دراز بتشان که این مشکل ایده برای مادر که فرزند توی روز رسوندن مادر ده بسیار مشکل ای صبری کوتاه قطع خدا دونست که با این حال طاقت کنه با این رسانه ها پرشیدگی همه هر دفت که میدروه هر رسانه میبیند کلخش میکفه و خداوند لعنت کنه و طرفدارای رحمانوف چخیل که همجا برادر پیش چند تجدر آمد گفت هم لعنت کردن هر کفتن من همه هر دفت درامگیم در میگه پا میگم همه هم فکری ما شدیان استاد چون که میفهمن که اخی چی گپای چی بلاگیرش باشه چی نمو مقاماتش باشه نه ما نمیخواهیم که همه چخیل که خودت گفتی که فرزند یگو مقامات به همه روز شود چون که او زن دورن آخی زنای او شاید گناه نداشته باشن اما نه که من همین فرزندای همین اویله رحمانوف هم میفرام خداوند اگر چند ما با دشمنم ایش ارزو ندارم ولی همین درد همین زن و مرد ملت آزاده قیلی اسب تخمینه ای نبره و دختراش روستام ای بچهاش ای یعنی که بچهش انوشروان همینا را یه بار ببینن بعد بفهمن که درد یعنی که فرزند چی است. تو اگر ای عزیز ما روستم آزاده تخمینه فیروزه نبینه مرده اسماعیل ببینه مرده بچه اسماعیل ببینه یعنی اینا را ببینن بعد نفهمن که یعنی که چی بوده است یعنی مردن اوزینه اگر کار شوه که بفهمن که چی بوده است این وضعیت این مثلا همین اولاد در قطع هر کسی که میرسه به همین مناسبت گرفتار نمیکنه فرزنداشون همین خداشون علا اینم تری خارشون کنه همین امین بگن مردم کمی روزی های دامی گپ این همجا بنرسین چده هر کس که در قطع میغلطه همین اولادی رحمانوف رحم میکنه پروردگار خورش کنه پروردگار خور زلیلش کنه اون جای اون مقامات نیست. همه هر که چی مخالفه چی در همه رسانهش در همه سایتش برو آمده که گفته که رحمان فعر گفت نگه خدا نتاری خور زلیلش کنه فرزند یا نمون هم تری شوه در همه انقلاب هر کس که فرزندای وارن هم تری نمیکنه مقصد هم خود چونه نمیکنه همین کارکو هم خیلی خور زلیلشون میکنه همین کمی طرفداری همین کاره امین بگین مردم انشالله در امروز ببینن که هم چخیل مردم طرف یانم وای چخیل طرف یانم توارای و پلوس تک دعا نمیکنیم که خارتون کنه ای چوپلوسو ای مقاموتو این شوخیه بگیره فرزنده را بیایا پل بشوه در پیش چشمش بکشن در دستش بتن اشما در اوجه رحمانوف پیشوای ملت تعریف کنیم
علل خصوص این سخن برای هم بلاگرها داخل دوره هم چاپلوس های بلاگرها داغه و همون مقامات های اش شدیده اش شدی مقامات دارن همین کار دخالت دوره اون بردار میبینم خواه میبره خودت گپی زورا گفتیشه همین گپی زورا خودت گفتیشه استاد که خیلی بزنین اخی کلاپوس نزنین قفا بشکلی نمیتونی اما تکشته سای همین گپا چند سال پیش استاد کبیری گفت برای هم قطعی مونست استاد کبیری جدوان و چند سال پیش گفت که تا وقتی که مردم خودش هم خیلی سرجم فکر نکنه ما در گفت ناروزگی در کار نیست پرای ناروزی هم مقامات خچم ناروزی هم پیتوخی رحمونوف طرفدار شیدن در کاره نمه خزن یکم کار کنیم یه مبارزه کمک نیست مبارزه هم یک خط بنویس مبارزه بدرو یک کامنت یا تا دا هم رحمان ویدیو شاید دیکتات شد در بلاگ گردیدی دیکتاترش بنویس بیا دولتی را بنویسین لایک بمونین یک بار در یک سال یا خیلی پدر سگو نمیتونیم کمک کنیم یک سال در یک بار تیز شوا همی کرو نمیکشنش بعدتانی ما تمام بلاگرهای دیگه کس اکر محمد اقبال گپ زده سای تمام بلاگرهای هم بگونه ما چی نمیکنم مثال خدا برکت چون تا هر کسی که طرف ما میگه واقعا هم یا به سوی بان واقعا هم تر به سوی بان اما گفته سای میگه همی خونواده همین صبر جمیل بوده اروسا برو مده هم گپا گفته سای های ما طرفی ما باشم همه توار ششتگی دستا مولیدگی خط جمع آنمی ایول می آید در خونه هر یک کتون این همه بیچاره با زندگی چون هیله بود یعنی با زندگی خودش هیله بود نه پروای پلیتیکا و نه پروای ایش ها اولی سنتبر ما گفتم که وقتی که اولی همین سنتبر شد توجیکا بالو زد این همی ایوخی من نه خدای شما تا که ما فول بینی و ایسیوزو ما همی هدفی مثال مبارزه من چند سال این کار میشه و همین سنتبر شوه تا همه روی بهاره ای دهشت ما هر سال در دهشت زندگی داریم اما همین سنتبر شد ای دهشت در وحشت میگذره اوسش گشنه و تشنه با پیروز به برقی خنکی حالا چی میگه 29 کنی کیلو ها توی دنیا داره وای 700 تا چی ایده اونجا همش دارم یه اویله خدمت میکنه هم چی خیلی میگشنه همو برو مده پدر سگای بلاگیرا گپی رحمونوفا میگه نگاه که اما سرجم شی میگه گپی رحمونوفا پدرتون علت حرامیو انا مسئله ای دوملو این پالیتیکای روسیه ما میگم برای چی؟ برای مردم روسیه نوروزی های چخیل کروکس تیچیده بود همین کارکده بود مردم ها تینش کرد همین جمعه های چی من پتسانه گگه روش پینهون میکنه همینجا چند کس اکسپرتو گفت که این هم پالیتیکا شد پتسانه چی من روش پناه میکنه با گفتن های دیگر جو منتش کردن موندن که نسایتی هم وای روش پناه کدگی بودن بچه ها باید گفته که او کلونتره سلفی کدگی قوی دوی تینجی من پالیتیکا را نگاه میکنم من روی هم میفهمونده چه کروکس جدید شده بود همیدم نمیای سپاکوی سلفی که سای گشته سای چه دروما دو اخرانه دوجا چه برانجلت کی را تو دگیای پچه 15 ساله ده کی برانجلت میتا شلمی و تاری و همه چی میفروشن بله یک دو بچه سینفینه ده دسترس نیسته و آخه یا همش یا دونسته بگیره انا مسئله ای که چرا این در توجیک شید اگر این کار در آذربایجان میشید کوتن یعنی کرمل میدروند بفهمین هم طرفدار رحمانوف که همین قدر به سوی بین شما ای پشت شما هم ملت به سوی بای اگر هم یک خود میزنن مایلش خود مونا میزنن ظلم میکنن وقتی در مقابل بیرونه ملت حمایت که پدر نلت رستم یک گنگک یک نیموی مایلش مردم از ظلم داریم و راه میاویم طرف پدنالت در درون خانه ما چیکار میشه لیکن در مقابل بیرون در مقابل یا آدم بیگانه ملت بیگانه ملت حمایت که رنگ خودی رو رنگ یا آدم دیگه پدنالت آخی
او الله لعنتت کنه تو مردم تا در بیرون که حمایت نکنی تو چی پریزنی باشی چی خربون باشی پدر نالت سگ 10 نفر اکای محمد اقبال امی کیرا ای چنسو 2 میلیونن تقریبا 2 میلیون ای سنتری مسکو میانم خیلی میگیرن میبرن ژورنالیستی که کرمل گرفته بودای من میگم ژورنالیستی کرمل برو اومد گپ زد گرفت کشیدن بردنش در قفای ماشین تمام رسانه‌های اروپا جهان پام کن کوراچ چنسو کردن مو 10 میلیون زگون کار کردن نمیتونه مقومودمون فندک میگه نه نوتا پراتز دادن میچونه روش سیاه میکنه این دهم گودک نه ولی ما میگفته سیم نه نوم شگرفته سیم دهم های اینجا چون چند تا هم قیکی ما میدونیم 10 تا های تمام نمی 10 تا که ما فقط رسما میدونیم 10 تا هر روز میکشن یو به غزه اوکراین و دیگه بعد طرف حکومتی زید یا پازیتایی نکی نمیخزی گپ زنی همین زوغو هم همین چیچنسو هم اپازیتیا دارن چون میبراید کرمل بازونو میشونه کو پوتین میگه اچود میخوره در شنبه اومد اچود سپوری علیودا همین کار نشید تمام جهان شوکی در غلطی در درونی را سیاه چیچنو این هم قریش دارن تون آف شونن دپوتاتاش میبراید بخشش میپرسن نو قدر خودشون میدونن ما قدر نداریم ما را رستمون به قدره ما را رستمون یا پسکودای ما را پیتوخ رحمان مشکمش دم که اگه قوری صغیره وره همه پلی میلاد در درون شکم لعنت رحمان فای همون خاطر ما به قدریم دیگه به قدر نباشیم گب نمی اکی 2 میلیون چرو و 2 میلیون دپوتاتای گزدوم هم میبراید بخشش میپرسن واینیوش پالکونیکوش گنرالوش چی باید بوده نمیشه 10 میلیون بازونو زدگی انا میاد بفهمه که اولی بایی ایده خورتون میکنه امی رحمونو بستکو شورا خوشی ای بعد با بدتر میشین تمام مردمی را باید خودش فکر کنه درسته چی طرفی چی طرفی هر دی طرف باید فکر کنیم کامید به طرف نمی اقتبار چی فرق دارد تو بعد طرفی و ای طرف بله استاد خدا نگهبان تون باشه برای کار سلامت باشین بارک الله. خب بیننده عزیز گرامی ماشاءالله امروز یعنی غیرت ملی بالا رفته است و امیدوارم که این غیرت دیگر همین خیلی خاموش نشود تا چاپکان رحمان و ادامه بدیم یعنی که 600 زیر 80 لایک و 1400 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن در نظرسنجی اشتراک کنید یعنی که نظرهاتون بتیه تا اینکه مردم بدونن مؤسسه های حقوقی آگاه باشن بفهمن که چی گپ است و یعنی که در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید لایک ها به خاطر نجات خودتون است این برای ما نیست منفعت برای ما ندارد منفعت برای خود شما را دارد بله واتساپ بفرما السلام علیکم و علیکم السلام بله و خواستم باشیم نشید واتساپ زنگ زدم و دائم بخش مستقیم بوده بله کم دارم چی غلطی داریم و شوک غلطی داریم چی گفتن اولش که همدردی دارد ما میرسونیم با همین اویلوی که همین بیسره که دودره که همین روز که باین گذشت این کار شوخی نیست این کاری مردم همو سرشای برنامه توضیح تماشا هستم من خیلی موجه گاو زدم تو نیستم دست پونچام و دیگه خشتستای که واسه هم فکر کردم گاو زدم جاگا پایکی من همین خیلی که هم برادره که همین فاتم پرومت که سخن که همین کور постоянно که میشه در همین تریتوری Росія یا اون کس ما سویدوری نداریم در اینجا یا اون کس پشت ما سویدوری هم نمیکنه در این وقت ساعت ما به سویب شده که خب هم برنامه همشه سخنه چیز پوری کده همشه گاوز در این برنامه نکل کده گوشته نمشه من همین روز یک تا هسته یک پیتوخی که همین روز که اپشی نمیگن در همین مسکو در همین رایون ما هسته ویر ما میشناسم دیچین یک سال سه مشید همون
یا کان چی میگن دای خیلی координатор русской общины میگن امروز من زنگ زدم که بگفتم و بخرم گفت ما را запрет мондаган که باید قطعی یگون روز که همه روز گاب نزنید چنین یا هفته نه گاب زنن نه البس поддержка کنن نه موس یگون چکنه والله قسم فهمیدی ما گفتم که تو همین چرا مثلا همین کاری که شما کردست на общины дружины مثلا روسی چه موسی چه قاورو بالا دورن همین کارتون на самом деле вай Ukimut bayni modu haste нацисти милат параски гу всёрайы неки мора гу айтариф ФСБ Следственный комитет запрет мондаган течени я автому боyd ягон гап сукан нагим фамиди малтун чода телеграмма то мебра бисо аккурат мекена архига помеган мека хаст чон отрицат кадан ами я он признават кадан ки мо ами кори мое фамиди кори нацистия кори милат парасти ам пацаны ки ам русы ки свинина ки ами دستاروزی کرد خونزور کرد که دمی ملت خمون فرزند خمون کرد امو بچه سه ما در تلگرام روسی که افشاد سکدگه переписывать سکدگه همش هستای یعنی که پدرش شش ما در СВО در چه موبیک мобилизованный شدگه و шлем млем همش по заказ омадگه و همش тактики подготовка шкадаге община дури община да всё национальный самый часто ما وزم روز تستم که میلاد تیوچن تیوچ سختن که این روزا بسر هر یک کدام میاد ما یکمش که ما پیداگیم رحمان تو هم بعد دیومش که همین روز والله قسم کو وزو دو امروز که شونه که بیو بخرم گردن نمیکنم میاد همین نمیاد میگم که چند کسی که باشم بیاد میگم ما رو запрет мондаган چون نیاتم باید میگه ام گفت общаться гав نزنیم فهمید والله قسم در کل من номеру شما потом زنگزن گابزن اگر без проблем فهمید نمیو یا میگم را ترمو کنترل Следственный комитет ФСБ میگم را کنترل میکنه که ممکن نیست میگم فهمید ما با один русский общаться نکنیم ما گفتم تو блядь شما می کار کردن شما می باید جواب بدید وقتی میگه شما اگه سویدور باشین میگه پس سویدتون بیا میگه سویداری کنه خودی با اینکه مثلا نه فراتونو بریم میگه فهمید اینا میگه ما صاحب نداریم اخی ما صاحب نداریم الله قسم میگه صاحب داره شما کی بریم میگم یا ما открыто وتزکی ای همین تریتوری وطن ما گفتم یه دا وطنتون سیاه بود روتون لغچه قطی وطنتون لعنتی ها کازیالای پاسکودا قطی وطنتون برای برماده رفتن در کار زن رحمان و فشود دادن در کار وطن خودمون ما وطن داریم بی وطن نیستیم شما آمده که وطن ما را گفتی گپا تسخیر کرده که قطی پدر لعنت گوش کنید ما رایون نمیگم координатор русский община Николай фамилия чабугу можамаш мефама як солосе мушит координатора як мисала яму глав крутит ши мисала ми районда главный мешада а удам ман мешосум прекрасно ки нестай удам мачка говорам давно qarib як солшит мешосум медом постоянно мушин кадиме гар тан мушинша чали чиза дага община задага просто ама удам гуфтим мо запрет мондаган ки пока мо бола хаб кинем بگردیم ما را لیش نمیگه در سایتامون در تلگرامون در یک قاور بالام همه خیلی предупреждать که وقتش اتفیتامش явно همش отрицать که گازکی ما را ممکن نیست در ایجاد пока ما باید خابیم بگردیم فهمید والله قسم просто خالق а почему это намекза мы явно хму виноваты либо короче мы هم خونو пусмек зарем мерим мехшапем калапус либо короче нам хели якта баякта дарами خریبو дарам чинест нол меше мерим фамид Kapida ne kişi namekleri ayın farzanda musar kadar tomu kalomu muraftesam. Bu boya akışını nak. Bu boya akışını nak ki imruzu pago parda sari mamiyo iko. Parda farzandi mamiyo dar. Çfarna da mo i kor şuhi nestay. Mo agar pişim şal rus girekenim gireket kadar jagon kor kanametor na gireketi na nolla kat. Единство выход мондагя ki hami kapama tu mo hakik tabi mo boya uy bıkrem brem vatam. Тому мы бы амучабры. А и тут, конечно, мы гав мы заним, мисол балангави гав мы заним, мы будет брем. Я кай Мухаммад был кора бурды стай, басай дига я гукас да корне стай. Аму дарам Европа сеазорен, панжазорен, да хазорен. Я чуешь чем брем, ама кай Мухаммад был хш коршаме бара. Валлой касам ами анализирую канам ба кай Мухаммад был. Басай нам яхды Салмон, кимон дига бо нам яхды якас гам сему холю беса дарам Европа. تو همین چاپا کردن دیکتاتور فهمیدی تمام
ما باید هم چند تا مخالف دیگه هست که در همون اروپا که گشته هستیم، حتی هم مخالفای پیش پرده که در مسکو در روسیه هستیم، یک شده رفتن در کار. وقت گذشته است، ما ملت رفته است، پس شبی رفته است، کورا در سر ما آمده است، حکم شینی که هستیم، کنشن او و بیرون فرزند پدر های فهمیدی. ما باور میکنید داشت آنجا لرزه گیرن چیکار مگر همین روز قدمی آپشن او میکنم ممکن و ما میکنم دا برای چی که باید یگان کار جنایت نکنی، یگان کار جنایت نکنی، ما جنایت نمیکنیم. سلامت باشه برادر عادل، الله حفظت کنه. یک نود کم آمده با یک نود خال در کجای باشین غریبی در فقر نداره پول خورده رفتن در کورکی اوجه تا 2027 اووردنی میکنید تا 2027 10 میلیون ایندوس اووردگان ایندوس самый дешевый рабочее место فهمیدی ای همه پسترین رابطه ای همه پسترین نرخ ارزون کار میکنن پول خورده رفتن در کورای تریتوریا برای چی وقت گذشت وطن 33 34 سال شد حرامی وطن ای دست رفته است وطن وطن رحمان است وطن وطن دیکتاتور نیست وطن وطن جوانان آینده فهمیدی ما باید یک جوش در رفتن در کار وطن همیشه اگر 10 سال 15 سال دیگه продолжать کنه وطن جزیر میشه میره همه ورسون میشه میره ودام فرزند ملت ای دست میتیم همین سه مخالف در اروپا بیسته همه شبیه کم آمده بودم چه سرقه یا جای برند توجیکستان والله قسم تو هم دیکتاتور چاپ کردن هم سه کس بسته خودت بوم دست آدم دیگه بسته فهمید همین خشیده ما باید پابیدید چکنیم اینا پیش رفته انشاءالله والله قسم یگان مخالف نه محیدینش نه هیچ یگان تشکر چنین خود کار نمیکنه برای چی 24 ساعت کار کردی یگان کس بلند نخوردم با قدر شما نمیرسه فهمید یگان کس نه ترسین یه آدمی خوب والله قسم کپیدگی любой چویز افتادگیم با نمیخرن میدونی این دروغای در همین جامعه همون شایطانای نمی بلوگرایی که هستن بیزنس دوران بلوگرای توچیکی که هستن در مسکو تریتوری روسیه بیزنس دوران شو نمیبرن که روس گپشی نمیسو ناکسیست یگان چی بگم میسو یگان چی گپی балан گپسانا برای چی که میترسم بینمون شدگم لیتسیمیر شدگم بیزنسشون ایداشون میکنم فهمید برای وای کونشونو جکده فقط در همون چی کایپ کردستم فقط همه ویدیو پارسته کایپ کردستم خیلی کورکت نمیشه ما باید واره نگاه نکنیم ما باید یک مشت چند قای باشم 1000 تا 5 10 هزار فرق نداره единственное я مشت در رفتن در کلتامو وقت ساعت رفته است یگان کار ایداست اونم است نمیخوای یک تا با یک تا گو نویز نیست نمو کردستم давай камамы пану шо бомо дасива шапидаги гура سلامت باشی برادر. خب بیننده عزیز گرامی برادرای زیاد منتظر صحبت هستند و 670 بود با 650 شد با کدمه تلخه کفش لایکش کرد نترسه به خدا قسم با ترسیدن عمر شما دراز نمیشه فرزندای شما عمر زیاد نمیبینن بانو ترسیت و فرزندیت ترا مردد میگه با تلخه کفید مردد نمیگه تام تلخه کف میبری میرای یگان چیز نمیشه مرد شدن در کار مرد بدن در کار. خب شعیب بعد قدر شعیب سلام علیکم استاد گرامی این چیزوریه یک چیختم یک کردم بیرون دا وای فای که دیده همی کارخانه خونکای میگه خونک میشوه یک کردم خب گفت تمام اینا بچه ها زیاده برنامه هم بدونین استاد سببی همه بدبختی نمی سرجم نشدن ما هست که این دودره که ما قابل جون کشتگی لعنت کرده ها ما باید اینمی سرجم نشیم یک و یک همه ایما هم خیلی نابود میشویم میکشن مونا بعد دویومش امام علی هم گناهگار است که رنگ مرخ خب کرگی اساسیش سرجم نشدن ما هست که ما اینمی وضعیت بد در گرفتار شدگیم. آره های مردم من در شما چی گفتنیم ما باید سرجم شویم ما باید کار کنیم ما باید درویم درون دیگر یگون راهی نیست اگر که ما اینم خیلی مرغی کنیم لایک مونیم بگیریم گشته لایک مرگ به شما لایک شما یکی میبینه ای هموطنان لایک شما یکی میبینه کامنت داجه نیستین در نامتون نباشه کامنت شما یا هیچ کی با کامنت شما داجه قپیده نمیتونه تلفن سیم کارت در نام نباشه امو اکاونت در نام نباشه کامنت شما کتی شما یگون کس
فهمیده نمیتونم. بعد امام علی لعنت کرده الله میگه که سطر میکره اینو گمراه گشتگانن، میگه کسانی که سطر میکنن. اوخی تو لعنت کرده الله 7 دختری شلوغت شلوت گولی میگرده و تو گمراه گشتگ نیستی. الله تو را لعنت کنه. او آدمی به عقله، برای که دخترت باید یک خیلی بگرده که پلافکیش کو تو انا اون درسته. اوخی لعنت کرده میگه که سطر کردگان گناه سطر اینو یک گمراه گشتن میگه. اوخی تو لعنتی دخترات شلا و میلیون تا یو بردوره گولی در پیش میگرد، تو گمراه گشتن نیستی پدرنالت. این پدرنالت دین از بین بردنش سببی مردم گمراه کردن و از دین بدین کردنش سببی حکم رونیش عمرش درست کردن. پدرلعنت تو صدق پدرلعنت امام علی روزی تو کم موندگی انشالله این تماما یک ذره در مردم ما رحم نمیکنه. این هدفش فقط با منفیت خودشای پدرلعنت با همون امنیتی سگی که طرفداری از امام علی میکنین. اما یک فرزندی که شما یک کشه پدرلعنت دردی فرزند درک کنین که چی بوده، عذاب درد چی بوده. یک جگراتون اگر همی حالت بسر رحمانوف نیایا، بسر عزیزمو نیایا، بسر آزاده نیایا، فریدون جان در حالت همتری نبینه، دادا جان جمالدین جان اگر داد نزنه، این رحمانوف نمیفهمه. و هم بخاطر این ملت باید بفهمه که خاتمش رحمانوف است. تمام. سلامت باشی برادر شعیب. برادر ما معرف بود. الله این لعنت کنه. گوش کن برادر. خسته یادم والله قسم من پگه شد میپرتم. هممون خسته ایم به خدا قسم، هممون زیخیم چو کنیم. برادر استاد گرامی گفت من یک دمه گوش کن والله قسم من با صبر کتی گپ میزنم پگه شد پرتم. اگر الله روزی باشه والله قسم بالله قسم تالله قسم من تیار هستم. من میدونم من اگه تا دو در من میدونم من انشالله ما خط میشناسم. خود آرام باش. تمام. برادر یک سخن مگو والله قسم من اگه درونده باشه من میتونم. گوش کن من اگر فروتم اگر که باید بزنم این گپات جوش افیر نیست برادر. سلامت باشی. آدم بعضی گپا را برای بعد میمونه. الله لعنت کنه تیه امام علی لعنتی گوشت تنت میخره مردم. اینا فراموش نکنه امام علی لعنتی. سلامت باشی برادر. خوب بله دیجه سلیمان دولت در اومد برامد. خوب برادر کوتاه گپ زنید وقتی برنامه به آخر رسیده است. بله خوب گپ نمیزند. گپ میزنی؟ نه. خب عبدالله بعد کادر. عبدالله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام و رحمت الله و برکاته. بله مانده نباشه برادر محمد اقبال، الله جزای خیرتون تیه. خداوند برای این مادر نیلوفر، برای این شهادت فرزندشون این طفل جگرگوشه 10 سالش همدردی تسلیت بیان میکنیم. الله متعال صبر و شکیبایی تحمل برای این مادر، برای بستگان و پیوندانش ارزانی بداره. آمین یا رب العالمین. خب دیگر مصیبت بالای مصیبت از دیگر به گفت شما از دوره قبل از هویدا و عمر 5 ماه و بعد از این قبلا خورشیده بود و همین خیلی دیگر صف بالای صف دیگر زیاد شده است. و همین بلاگرهای داخلی روسیه خوب به هر حال دعوای تاجیکیه، دعوای مسلمانی دارن، مثل هم بابا جان، مثل مثلا لنگری و دیگراش. خیلی قلن همینو نمیتونن که یک موضوع کنن، یک برنامه کنن، یک آخی فقط در دیگه کارو پیش قدم یک کاری که فرزند یک خواهر یک بیوزنه که برای نفقه عمد فرزندش اومدگی باید خداوند به دست این ملتگرای روس و دست این اجنبی ها به شهادت رسید. آخه این هم باعث بسیار وزمین است. این مصیبت همه ملت است. رحمان خو با این 34 سال اینقدر تابوتی همون گروز 200 رفت یگان بار همدردی بیان نمیکنه.
گفت شما میجش ته نمیخورم. تو وقتی که از مو ریشه خودش از اولاد خودش یک از به هم مصیبت الله گرفتارش کنه، بعد او وقت لمس میکنه، احساس میکنه که مصیبت دوری نبیره، دوری فرزند، بعد چی مشکل داره؟ خداوند بازم صبر ته ملت و برادر عزیز. خب دیگر این مبارزه است. مبارزه هم یک لایک کمک مولی، اقلا کمک مولی هم نمیتونیم، اقلا لاقل لایک و یکون شرح خوب نویسیم، یکون طلب استعفای دیکتاتور را کنه. واقعی در تاجیکستان هم اینقدر مشکلات که طول 34 سال شد، نعمت برق، نعمت معمولی، حق حلالی همون کنستیتوشنی خودمون ایوه ما محرومیم. اقلا ببین در یک ساعت، در 24 ساعت 23 ساعتش برق نیست. و عدد دوست در این پیام سالانش که سال 27 دیگه تماما برقشی خاطره مردم پاک میشه. این هم مثل هم سالهای هم 33 سال همه گپ گفت، اینش هم دوام هم گپ 33 سال. یگان فرمست سال 27 ما زنده باشیم، ما مرده هم باشیم، آدمای با بعد از ما اومدگی گفتی هم صفحه خط بکشن با هم گپی رحمان رو ماه ایون ببینن سالانه پیام سال 27 با وقت خداوند نرسونش پروردگار یک درد، یک مصیبتی بیا، یک حضرت عزرائیل علیه السلام بیا که یک خداوندی بذار یک سببش کنه، سبب مرگ شب الله لعنتش کنه. دعای من همیه که ای الله رحمان فدقه پیمان بودی، ای الله همو ملک الموت چه روان نکنه تا اینکه رحمان در دست ما زنده بخوره. انا میفرم رو باروش بشینیم همین لو لنجور هم تا قپم هم تا بگم پدنالات بس که شخم شمتری بشکم و بگم فهمیدی که مردم چیکار میکنه. ای الله انا همین دعا را کنه که در قپ همین میلاد بخوره. او با مردن جانی یعنی که دلی ما تر نمیشوه، یعنی که یه مؤمنین دلی ما تر نمیشوه تا ما نقپه میپدن حالتا در کرپیش نینا بریمش قطع عزیز ما قطع تمام اولاد پلید کثیفش جنایتاش دای نکنه این ملت در یعنی که محکمه عادلانه نکشش، دلی ما تر نمیشوه. وظیفه ما پدن پدن حالت پیپلو پیتوخه. سلامت باشه که الله خداوند همین با واقعیت با عمل تطبیق شود ان شاء الله. همین آرزو و آمال می‌امین است که همین بدبخت با خوب میشه که اگر داخل زندان رو و با اخیر همون مثل همون دیگر طاغوت‌ها و دیگر سرکرده‌هایی که هم خیلی کردن مثال همون خیلی داخل زندان در امرش که ذره نور علی نور میشه. ما هم الله هم امیدم داریم اینه که گاه میگیم هم بدبخت آخه همین بالای ملت دور میشید به همین ددمان کثیف پلید خبیثش. شاید آخه یک شخصی با صالح‌تری اقلا برای ملت رهبر میشید و یک از مصیبت مشکلات آخی این ملت بین نخود در بیرون یک نوت اعتراض، یک سفارت بدبخت که نبروی شهروند حمایه نکنی، یک کنسول نبروی مرگ شماری سفارتدار، مرگ شماری نماینده رسمی حکومت تاجیکستان، شما چی سنگ و بین کلوخ شما چی فرق نداری وقتی که یک صداد نمیبره یک هموطن تا حمایه کنی تو چی دعوی دولت داری؟ یا درکت غلامی همین حلقبو برگوشی یا که همین گفتی همین پدن حالت همین کلزر گفته اگر که ما چیکار کنیم دم تگی رحمانو مطرح سری کار آوردیم همه این ملت هم که قتل کردیم تاجیکه تا دم نزن اگر خواهی که آینده با حکومت ادامه بتی. این پدن حالت برای همو منصب و برای همو کرسلای تایدون باش این دیگه ای برای همه هم ملت از زدگی ای گفتی شما همو گفتی همو شما هم خیلی دیگه الله خارش کنه. بعد سلامت باشی برادر، بارک الله. الله برکت برادر، رحمت کنه گذاشته و خداوند. سلامت باشه. خب بله برادر شرافدین، سلام علیکم و رحمت الله. بله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شما خوب هستید؟ سلامت باشی برادر. ما همین تازه از یک واخری بر آمدیم، صحبت های شما در راه تماشا کرده تا خانه می رسیدیم. واقعا مسئله ای که امروز مصیبتی که بالای مردم و ملت تاجیک آمدگی است حد کنار ندارد و قتل کشتار امین قابیجان در روسیه هم ما را به وحشت آوردگی است به خاطر آنه که حتی در تا این درجه ما مایوس هستیم، تا این درجه توانمندی از خود حمایت کردن نداریم و این یک کمی ما را نگران کردگی است و
من فکر میکنم که مردم تاجیک ملت شریف تاجیک باید که انا همین فردا که تابوت جنازه امین قابل جان به تاجیکستان میارد باید مردم تاجیک همگی به خیابان های دوشنبه بریزند همه و همه با یک صدا این مرده را پیشی سفارت روسیه در تاجیکستان ببرند و از روسیه طلب شود که تمام افسر و عسکرش از تاجیکستان بیرون کند و هر وقتی که ما پیش روسیه سرخواه کردیم پیش روسیه خوش آمدگویی کردیم ظلم ستم این روس‌های فاشیست نسبت ملت و مردم تاجیک بیشتر شده است. هر وقتی که ما به اینها خوش آمدگویی کردیم همین قدر ملت ما رو اینها پس زدن، ملت ما رو قتل کردن، ملت ما رو کشتن و این یکم کودک کشی نیست از جانب این فاشیستان روس و این دومین بار نیست. این حادثه ها تکرار و به تکرار رخ میدهد و ما در برابر این ظالمیان روس ها هیچ کاری کردن نمیتوانیم و بنابر همین مردم شریف تاجیکستان ننگ و ناموس و وجدان کنند باید برایند به خیابان های دوشنبه و همه راه و واسطه را استفاده برند که دیگر یک افسر روسیه یک پای روسیه در تاجیکستان نباشد. هر وقتی که ما روسیه را اجازه دادیم پایگاهش در داخل تاجیکستان بود، هر وقتی که ما روسیه را اینقدر خوش آمدگویی کردیم همین قدر در ظلم این پدرنالت های حرام ما چیکار کردیم قطیدیم رفتیم. رفیقم زنگ زدن چی شد؟ بله ما دوباره صدای من هست درست هست؟ بله صدات هست. بنابراین من از تمام مردم تاجیکستان خواهش میکنم که باید به خیابان ها برایند و از رژیم هم طلب کنند که نسبت این قضیه بی‌طرف نباشد. نسبت این قضیه رو باید تحقیق کرده شد. در اینجا نظام امام علی رحمانوف گناهکار اساسی است و ملت تاجیک مردم تاجیک انا همین رحمانوف انا همین خانواده رحمانوف به همین روز حالت آورده رسان مخصوصا تمام تجارها را تمام نفرایی که در تاجیکستان زواد و فابریکه کارخانه میساختند آنها را زندان کرد آنها را کشت و اقتصاد تاجیکستان را 80% اقتصاد تاجیکستان را آورد در دست خانواده دختر و فرزندان خودش جابجا کرد و امروز نتیجهش را میبینیم که فرزندان تاجیک را تفلکان تاجیک را روزهای ملعون چیکار میکنن به قتل میرسانند. بنابراین در اینجا نظام امام علی رحمانوف گناهکار اساسی است و سببکار اساسی است که مردم تاجیک را غیر از مردیکاری دیگر راهی براشان نماند. در تاجیکستان نه زواد ساخت نه فابریکه ساخت نه هیچ چیز. کدام تاجر میتواند در شرایطی که برق در تاجیکستان نیست بیاید در تاجیکستان زواد و فابریکه بسازد؟ برق میگیرد در خارج کشور میفروشد، برق میگیرد در دیگر کشورها میفروشد اما در مردم خودش برق نمیتید. در کارخانه هایی که به خانواده امام علی رحمانوف تعلق ندارند برق نمیدهد و این باعث می شود که جایهای کاری کم شود. این باعث می شود که مادر و پدری انا همین قابل جان رفته در روسیه کار کند خانوادهش تحقیش فرزندش در اونجا کشته شود. یعنی اساسی بدبختی ها در تاجیکستان نظام امام علی رحمانوف رژیم امام علی رحمانوف است، این خانواده رحمانوف است. یعنی در این جنایتی وحشتناک امام علی رحمانوف هم سهم داره، شریک این جنایت ها است، شریک به واسطه این جنایت ها هستند و مردم تاجیک ملت تاجیک شهروندان تاجیکستان این فرزند ما و شما است. در جای هر یک فرزند ما و شما میتواند قرار بگیرد، در جای هر برادری ما و شما میتواند قرار بگیرد. امروز درد قابل جان، درد مادر خانواده قابل جان درد من و تو است. این جنایت نسبت ملت و شرف ملت تاجیک صادر شده است، نسبت ملت و مردم تاجیکستان صادر شده است. ما را به خاطر ملت تاجیک بودن ما کشتن، قابل جان نکشتن، همه ما و شما را کشتن.
این تیغ به گلوی هر یک تاجیک زدگی است. هر یک تاجیک باید در روی روس توف کند. باید روی روس باید که توف کرده گذرد. بنابراین با بعضی از تاجیک های هستن که مردم تاجیک رو به صف قوه های مسلح روسیه دعوت میکنه، به ارتش روسیه دعوت میکنه. مردن همون تاجیک هایی که میرن در صف روسیه پدنالتی حرامی فاشیستا خدمت میکنن، مردن اونها به است، به ناموس است. به خاطر هر یک تاجیک با اوکراین به جنگ روی کردن، از حکومت روسیه 5000 10000 دلار میگیرد که یا تاجیک دیگر پسته کند و روان کند به جنگ روسیه. هر بناموسی که در صف قوه های این روس های فاشیست کار میکند باید که ترک کند اون وظیفه شد. هیچ کس نباید برای این روس های ملعون کشته شود. قربان نکنید خودتان را. هیچ وقت روس ها دوست تاجیکان نبودن، نیستن و نمیمانند. روس ها همیشه دشمنی ملت تاجیک، دشمنی مردم تاجیک بودن، از اول تا آخر میماند. مردم مسلمانی تاجیکستان، مردم غیوری تاجیکستان، ننگ و ناموس و وجدانتون را بیدار کنید. مردن حق است. ما و شما هممون میمیریم یک روز. امروز است مرگی با شرفمندانه بهتر از مرگی است که بیناموسانه مردن است. بر این خاطر برادران عزیز، در مقابل نظام امامعلی رحمانوف، در مقابل این نظامی که تحت راهبری روسی خدازده ها هستند، برخیزید. برخیزید، میاناتون را بندید، به میدان برایید. فقط با نظام، این نظام رحمانوف یک نظامی است که تحت اداره کشور روس است. ما باید دولت خودمان را داشته باشیم، باید مستقلیت خودمان را داشته باشیم. باید همچون تاجیک، همچون شهروند تاجیکستان، هر یک کشور با حقوق و آزادی های شهروندان تاجیکستان ارج گذاشته شود. نه اینکه یک ملعون رو به مثل رحمانوف رو بیارن در سر قدرت بشنانند و هر کاری که نسبت تاجیک میکنن اون رو انجام دادن بگیرن. بنابراین مردم تاجیکستان، برادران عزیز، در مسئله مرگ قاقوی جان بی‌طرف نباشید. صدا بلند کنید. بلاگرهایی که شب و روز دعوای وطن دوستی و ملت تاجیک میکنید و تاجیکستان به پیش میگویید، مرحمت، جای شما، موقع شما روزی برای حمایت ملت تاجیک فرا رسیده است. مرحمت، از ملت تاجیک حمایت کنید. امروز ملت تاجیک پی پای روس است. گلوی ملت تاجیک زیر تیغ ظالمانه فاشیستانی روس است. اینا فاشیست هستند، فاشیست بودن، هستند و میمانند. برای خاطر مبارزه بر علیه نظام رحمانوف، مبارزه بر علیه فاشیسم است. به بیدادگری، مبارزه با ظالمین است. بنابراین برادران عزیز، من این صحبت های شما رو تماشا کردم، دیدم و انشالله که همه دردی ما و شما یک است. درست است برادر شرف. سلامت باشی برادر. امیدوارم که انشالله خداوند جای برادر قابل جان رحمت و مغفرت کند، خانواده شان خداوند صبر جمیل بدهد و خدا کند که این آخرین مرگ باشد. خدا کند که ما این نظام رحمانوف از تاجیکستان ریشه‌کن کرده پرتاییم. یک روز اگر بالای ملت تاجیک دست بردارد، هزار سنگ بالای ملت پرتاخته شود. بعد در او وقت روس ها میفهمند که تاجیک کی است. تاجیک ملت تاجیک رحمانوف و خانواده اولادی حرامش به همین روز و به همین ساعت به همین وقت ها آورد. خداوند به همه ما و شما غیرت بده، ناترسی بده، جسوری بده در مقابل این نظام. پروردگار خداوند کریم به ما و شما غیرتی، همین جوانمردی را بده که ما در مقابل این ظالم مردانوار، جوانمردانه مبارزه کنیم. خداوند نگهبانتان باشد.
السلام علیکم و رحمت الله. سلامت باشه برادر شرافدین. زنده باش. خداوند نگهبان. سلامت باشید. خوب، واقعا هم صداها و درد دلهایی که از آغاز برنامه تا اینجا شد نتیجهش همین است که باید بدانیم و باید این ملت بفهمه با زندان کردن عزت امان، با زندان کردن سیاستمدارا، با زندان کردن زن شیرخوار، با زندان کردن یعنی عبدالقادر رستم، با زندان کردن دیگر سیاستمدارانی که بودند، خب دیگه نامشون نگیریم، هم قدر زیاد از عددشان، یعنی اگون گپ نشد، رحمانوف سویتونا کش نشد، زنامونا تجاوز کرد نشد، حجاب زن تگرفت دیوست کرد نشد و نمیداند که انسان یعنی که آن چیزی که میشود، خیلی رسول اکرم میگه انسان نمیداند که کجای طعام برکت دارد و همون خاطر یعنی وقتی که طعام در عمومی میمونن میخورن برکت است، کار جمعیت و کار عمومی که یکجا میشود و این فراموش نکنید که همه این ظلم، کشتار، قتل ها، تجاوز ها، ببرقی، غارت، زندان کنی ها، تهمت کنی ها چیزی نشد، مردم باز هم خاموش است و ما از کجا میدانیم که انا همین کشته شدن قابل جان علیوی 10 ساله سبب انقلاب و خیزش ملی در کشور می شود. ما از کجا میدانیم که یعنی که میگن که آتله دندان شکند، انا همین آتله دندان شکند که میگوییم میتواند مرگ و قتل یعنی که با همین فجعانه و وحشیانه قتل یک کودک 10 ساله هر کدامت کودکی خطا فکر که همین روز با سرت آمدنی ای، همین روز با سر نبرت آمدنی ای. پدر و مادران دیگه فرزنداتون در روحیه غلامی تربیت نکنید، های خب که های بس که این گپ نیست دیگه. با همون خاطر ان شاء الله امیدواریم که خدا خواهد سبب آزادی این ملت و سبب خیزش ها حتما انا همین اینسیدنت هایی که هست میفته، یک جرقه در کاره، جرقه ها همینا هستند، دیگر جرقه دیگری را انتظار ملت نباید باشد. پس باید کاری که این ملت میتواند انجام بدهد دیگر در مقابل رژیم رحمانوف انجام باید بدهیم. به همون خاطر دیگر شیشتن، آرام بودن، یعنی انتظار بودن، صبر کردن، انتظار نزول ملک از آسمان نباشید. همه کاری که ما میکنیم با دستان خودمون میکنیم، امکان ندارد یگان بیگانه اجنبی، کشور بیگانه، مؤسسه حقوقی سازمان ملل متحد هیچ چیزی برای ما و شما کمک نمیکنه جز از شرمردای انا همین ملت و شرزنای انا همین ملت. پس آماده باشیم، باید آماده باشیم تا اینکه تختی ظالمانه رحمانوف واژگون شود، دیگر راه جز این ما نداریم. خب کادر برادر کوتاه دیگه صحبت کنید وقتی برنامه. سلام علیکم و رحمت الله. کوتاه نه که شعر نه، خیلی انتظار شدم، خیلی دل میکفه پره یکمش بلاگرای گلوبوی، بلاگرای پرستیتوت که یکی کون لسیدن در وقت کراکو سیتی رفتن میس کربی میشه گفته در شکمت پماگیتی نوشتگی روسی را کردیت گپ میزنی رفتی کونی پاساست روسی روسیه را لسیدی کو در قربولو چی بنا میره در پیش پاساست نمیگو که چی حال تا حالا که در حالی که 2 سال میشه قریب سودی ولایت مسکو امو 4 گناهگاری را که دروغ اخی چون تشکیلات بود چون پاستاویت کردن برای که فکری مردم روسا پریشان کنن تا که نفهمن که میتینگ نکنه جا روسا که در جا ملت روس کشته شده ایرا پروستا چی بون اپلیکیشن مانور بود برای ملت روس. شما اول سود حکم میوره نه برادر، شما رفتین ایتانی آدمایی که کار کردن نکردن، شما بلاگرای تاجیک از یک تبعیت انمی ایسری بارون و مرون و جرون همه انمی سگ شیطان و پایتون صاف کنچق مچخر بز بغزولاتون سر میکنم چی بر رفتین با زبان روسی گپ زدین کو هوزی با برامدای با چون چی میگو که کیفاکی نزنن بزیر نگاه نکنن یگان کس رو پارت تمور نصیحت نکردن من در کوشم پدرت نصیحت نکردم ترا میگم ایمینا بارون ترا میگم ترا پدر عقل پدرتی از دینالوگ بود پدرتی از دینالوگ بود ته ناس شوربا کولا کلونیدگی تعقلی چی دوی اینا با کسی گویی که تروناش نوساد افتا بیاگه فکر تامدونم ایو تا تامدونم ایو چه تامدونم شم بلاگرای تاجیک یک گشنا با یک گشنای دیگه از برامدای یا زنا که روسا چی کردیسه на карта монда мега ки ба 4 гудак кадом шаҳри нари тоҷик қасди миллати кили тоҷика дар ҳами 35 сол гирифт уруса бурда намҷо 4 гулакш қад парта пашолти 4 та гуфтай кидатш кадай ҳай нарад бинем шер бачаи анам хе кадом дар кор чхеле ки оз шарафдин гадой туфме мазарат мехоҳам ай бародаро ай падаро ай модаро ай хоҳаро туф камай ридан дар кор дар болои миллати рус
ریدن کم ایده بولوی ملتی روز والله قسم کو نه در مترو گردشون میتم نه در اتوبوس گردشون میتم یک بار اومدم با امریکا یک بار میرم همین پروردگار من نخواه اگر کو جانی ما بدن ما خارج این همین نه روسیه نه امریکا نه با یادرنیش نه با اتمیش من از ضرر رسوندن نمیتونم برای که پروردگار ما یک ملائکه مقرب داره به نام جبرائیل که دنیا را زیر زبر میکنه بلوگر و شیطان و پروردگار توکل کنه برو یکی با زبان روسی کو نوت لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فلیتوکل المؤمنون. الله سبحانه و تعالی اشکار گفته است نمیرسد به ما اون چیزی که فکر میکنن میرسونن. اگر این سجین جمع شوند که ترا ضرر برسونن الله نخواهد ترا ضرر رسوندن نمیتونن. اگر این سجین جمع شوند که ترا نفع برسونن رحمانوف اگر اوده که به خود که به تمامی یعنی که گوه ریخ جمع کنه شکنبه رحمانوف زد نیستش از پسد کردن نمیتونن. ایره هیچ وقت فراموش نکنه چنانه که الله توتی الملک من تشاء و تنزع الملک من تشاء. الله عزت ملک میتید به کسی بخواهد و میگیرد از کسی بخواهد. و همون خاطر هیچ وقت شما فکر نکنید که این دولت و این قدرت و این آرمیا و یگان چیز فایدهش کردن نمیتونه. اگر شما مؤمن حق باشید رحمانوف یگان کار کردن نمیتونه یگان کسی. بلوگرای توجیک تا زمانی که به زبان روسی چخیلی که برو آمدین تعزیه بیان کردین حالی سود حکم شنه برآورده که آیا همون 4 نفره که دروغ تشکیل کردنش پستایی چون کردن بیچاره آیا گناهگارن یا نه. تا زمانی که برای نمی کودک به زبان روسی نبروی نگین که چی با کشتن برای چی کشتن چیکار کرده بود همون گودک شما را چیکار کرده بود در چی و ازدیوات سنویسته همون گودک که ممکن که در آینده میگه با یکم زل کنسرتی دیگر همین کلام میشید میکفان دیگه این هم طریق کامنتاریو نوشتیسن اوزی هم خیلی پستو کردیسن این کون لسکو والله قسم بلوگرای توجیک شما گو دیوسن شما نه نکاح دارین نه مسلمان من میگم که من شما را مسلمان نمیگم شما لا اله الا الله تون دروغ شما را بلوگرای توجیک برای که شما هم اطراف این نرکمانی پیونسکای شطاهی شیطانی نمیگ آخر موسیقی حرامه میگه در خانت موسیقی نمان موسیقی گوش نکنی حرامه آدمی که به حرام دست زد دست زد یگام چیز دیگه سویتی نداره یگام چیز سویتوی نداره جاسکن نمی چیستن خیلی نمی متدی حضرت عمر خطی یو گپ زدن در کنه او دقیقه زمان حضرت عمر باشه شما کثافتای حرامزاده را گردن تو را بزنم شما را فقط حکمتون قتل شما دیگه بخشیدن شما را سال 97 یا بار بخشیدن شما را یا بار بخشیدن گلوگی کرد شد روان عذر زیاد میخوام سید ابنوی نوری سادگی کرد رحم دلی کرد چیست سنتی گریف بخشید خیال کرد که شما مسلمان شما سال 97 دکزر کردن که شما کافر نه شما مرتد نه شما ملعون نه شما مردودی مرجوم نه شما ای شیطان رو بطن شیطان شما رو میبینه شرم میکنه. اگر مسلمان باشین اگر مادرتون با پدرتون نکاح حلال داشته باشه اگر با بسم الله به دنیا آمده باشین اگر نکاح داشته باشین زناتون شور نداشته باشه یا بر نداشته باشه رنگ امی روسا اگر ننگ ناموسی تاجیکی اقلا ننگ ناموسی زردشتی داشته باشین ای مسلمانی گپ نمیزنم ننگ ناموسی زردشتی داشته باشین اگر کو میخزم با زبان روسی بلاگ میکنید شما در تاجیکستان این گفتم یا پسنگ اومده شما رو کی چیکار کرده میتونه برین چخیلی رفتین گلموندی برین هم که پلاکاتو دا برایشین برای چی کتو زاید اتوی یگان کس یگان گپ تو نمیگه کو انامو برای چی کودک کشته برای چی کودک هوایدو را هم کشتن هم از نسیل واسه کردن خب کردن عمر 6 ماه را کشتن خب کردن حاجی کامران بلاگرای تاجیک که در روسیه حاجی کامران را پس ثابت کردن این حاجی کامران موزش اوکراین نبودن حاجی کامران بلاگرای نخد سه بلاگری پاپولار نه کی گپی ما صاحب شمیوا پاپولار نیان در سوم جمع کردنش هم دروغ کردن شیطانی کردن در هم سببگار تشکیلات چند هم بالا فقط سببش یه چیز بود که حاجی کامران چیکار میکرد حاجی کامران میرفت پسرنیکوی تاجیکا را کیداد میکرد پول ما رو میگرفت میداد تمام حاجی کامران پالیتیک بود حاجی کامران گفتی گپا ملای دعوتگر بود حاجی کامران هیچ کنه بود حاجی کامران پروست خیلی از سگرای دوخویستی بود خیلی نرکلا بود نمیترسید اما یا شعار داشت در زندگی یا بار اومدم یا بار میرم بخواستی پروردگار تمام وقتی که اوورینم نو ترسیده گپ میزنی گپ میگذره و همین گپ اوور نیست خودش ای خنجر در تز وقتی که میبرویا اگه لرزیده اوزد که گپ زد همین
پروردگار میگه تا ایما بترس کل مخلوقات روی عالم ایتو میترسم باقی مانده ایجا باید یک کس دیگه هم میخواد میشه خونی که نه السلام علیکم و رحمت الله. استاد بخشش یک وقتونه کمتر دیگه زیاد میگیریم باورکن یک کمتر نگویا یا جایی موشان نگوی کمتر دلت میکفه باورکن نکن استاد میبینی گپ زنی هم یا را میبینی هم یک برادر روزی گپ زده استه بود گفت داروشان توف کردن در کارای کو همی اولین درجه یک چی میخونده از شما استاد یک خواهش دارم همین گوش میکنم باور که دعوت های شما خیلی که مردکای ما تاثیر نکرده است ما یک پیشنهاد دارم میگم که همین مادرها و خواهرها دا همیا دعوت کن اگر همیا مردونگی جسارت نشانتن یگان کار نکنن سر کدگی ای سویت کشی و ای دیگه این مردکای ما چوتا نشیدن همین تو چند نگاه میکنم جوالی شده است خیلی هم کروگاواروتی پریرودا شده است هم زنکا اگر یگان کار نکنن این مردکا یگان چی نمیکنن گفتن یکی مردکامو بناموس شدن زنکامو خدا خواه یگان کار کنه با خدا قسم زنکامو 1000 بار این مردکامو بناموس ترن همین زن یعنی 1000 بار این مرد بناموسن برای هم میگم بله مقصد هم که زن وقتی که ایمان داشته باشه برای همین قبول که رحمان منع کرد رفتن زن با مسجد وقتی زن ایمان دارد وقتی زن میتوند کار انجام داده مرد باور که کاری او زن کار کردن نمیتونن یکی همین بدبختی که در حالتی که مرد باید کار کنه زن در سایه مرد بشینه ولی حالا مردای توجیک پدیوبکای زنکا با جاگشتن میخواهن انا میای روزی دیگر روزی ملت میای اکا جای هسته که سویت امیکشن همون 2 ساعت تلبیدگی که داریم با همون 2 ساعت تلبیدگی را نمیتن یا همون ویس همون پاسیولکا نومرای همون جای شدم بر تقسیم کنی را میدونه مردک سر کدگی ای کارگری دولت سر کدگی کارگری دولت هم هسته بیزنسمن هم هسته آدم عادی هم هسته حقوق شناس هم هسته همه چی هاز یعنی هیچ که به عقل نیست که نکی همون که غیرت ندارن اکا که تلفن بگیرن یا برزنگ بزنن که چی به همون مایل نوبوت لیمیت شک امخته کردن مردم هم غلام فکر میکنه که همون زنجیره که در پوشه همون چیز همی استابیل نیده باید همون خیلی باشه تا که دلجنو باید وقتی که آدم غلام تولد میشوه همون خیلی بعضا وقت خیال میکنم استاد که همی تاریخی که ما را وقتش میاموزن ما خیلی بده ما خیلی بده ما خیلی بده همی هیچ همی دروغ بوده همی توجیه گوری به غیرت خیال میکنم نبوده اسکندر مقدونی اومد پجالستا بگذار استیلای عرب اومد پجالستا بگذار مغول اومد پجالستا بگذار منغیتی اومد پجالستا بگذار سویت که سایوز اومد پجالستا بگذار خیتای اومد پجالستا بگذار همی فقط هم عادت دستمون پیش بر رحمان فراموش نکن رحمان اومد پجالستا تجاوز کن همون پسمانده همون مغلا پسمانده منغیتی های اوخی ما در ما یک چی میگفتن اخصای خوک میگفتن یا هم اخصای خوک شدگی یا یکان ایراه آدم شدگی نیست اوخی همین پجالستا بگذار همه چی این نبریدگی با فکر میفورش فقط همین یا سطحی لقمی جوش میگیرن با همون طرفداراش هم رنگی خیلی فقط همین نبریدگیشون میفوره ندیدیم که اقلا طرفی همین دولت‌های نیمی همین دولت‌های سنترال از یا قطر میروند مهاجرت یا بار ندیدیم که قطر یا نرمال نه برای ما که مردم برای خطر در دولت مسلمانی کار کنه هیچ نه اقلا ایدینش زشت نکنه اخی نمازش از پاکای نمیخونه بعد همین بیناموسایی که خیچونه بعد یک چیزی دیگه ایده همین با زبان همیو خیچون بگیم развиваться не значит раздеваться اما با همیو بغرض ای که ما با همیو خودمون تقلید میکنیم خودمون رنگ ما در ما خیال میکنن در این مرکز دوشنبه خیال میکنن که شبیه همه روسا شدن نشانه پیشروی های با زبان روسی گپ زدن نشانه پیشروی های همین به ناموسایی که اگر ذره ناموس داشته باشن در وجودشون یکی بکوان یکی میوان همین زبان همیو قطعی گپزنی را بس کنن در تمام جا میره که در تمام جا همین بعضی تاجیک ایزا میته حسابی که زبان روسی را نمیدونه
ягон тоҷикера надидим, ягон тоҷик ва мусулмон ки падараш модараш бобош мусулмон, ягон тоҷикера надидим ки изо бута ки ту арабӣ намедонӣ, ту алҳама намедонӣ гуфта изо наметавам, ту намоза намедонӣ гуфта изо наметавам. Моро вақт шида мегуфтанд ки мо гудак будем, амрои мо хай кадоме ки буд каломо надоштем, мо калонтар надоштем ака ки таълими намоз ки нагапа чи мо кай ки худмон ба ақл шидем, худмон баъд кофтем ёфтем, ҳарчи худо баракатш бита то успед кардан сабақтира бас кардан ки мо хая чиним чи омӯхтем 15-20 сура аз ёд кардем ки намозмона бихонем. мода набуд не ки мо изо мекашдем. ма бачаҳое ки ҷурои ма буданд масҷид мерафтанд, ма изо мекашдем ки ман намоза наметавонам. Не ки хеле гап нест. озӣ пешвақт дӯстои худоро мегуфтанд ай худо бутарс, чишмошон пури об мешид, гирьяшон мегирифт. озӣ ай худо бутарс мегӯй, механданд ба хотире ки ҳамара ранги худаш беимон кардагиай, ҳама ранги худаш зардуштӣ кардагиай гаштаистанд. барои мусулмонира барои як чиз яке ягон рукни ислома донистан намехандану, русира надонӣ механдану. ма алҳамдулилло ай ишам ба хабарам, ай ушам ба хабарам, не ки ҳами даъват ба ҳамон одамое ки ба забони русӣ гап мезанен, русидонитона нишонаи пешравитон мекунен. туф ба амхели шумо, туф ба шумори тоҷик. шумо намедонам ай кадом миллатем. баъзан хиёл мекунем ки мо дар ҳами таърихи кадом миллате ки яке ба кадом сабаби нест шидаги ай рӯи дунё таърихи ҳамонро дузидагӣ, таърихи мода навистагианд. иқа тоҷик мардуми ба номус, мардуми ба ғайрат, мардуми ба ҷасорат, не ки дар асл дар намебинам, надидаистам. ҳамин ба умри худам надидам. оли 30 сол зиёд мешавад намебинам. як та яке ягон ҷо случайна ягон таиш мемона, ягон тозаиш мебуроя, як гардан баланд мекуна ки гуфти ҳамун шоир ки лоиқ мега агар хато накунам, мега гуфт алломаи иқбол ки бархези хоб буздиле гуфт фалони ист мухотаб наманам. як кас ҳами гарданша буланд мекуна, як каса даъват мекуна, 10 чили кайда мухотаб фалони ай мухотаб ман нест. ака мақсад одами хитобкардагӣ фалон ҳама ҳами 10 нафар амра нишондаги ин ҳамин буд, ин ҳамин буд, тоҷик чӣ хела гу, ин ҳамин буд, ин ҳамин буд, ин ҳамин буд. хаб ки нагӯ, хаб ки нагӯ, хаб ки нагӯ. ҳамин намешава. охи ба як гул меган баҳор намешава дар урфият, ба як одам ба ду одам намешава. охи ҳам бихес хай мурди охи сер ҳамно гуфти ҳамун марда ки тарсидан умри тура дроз намекуна, натарсидан кӯтоҳуш намекуна. охи ҳами чанд агар эмон дошта бошем бидонӣ ки худо ҳастай, алҳамдулилло мега ду пои пеш мехеза. ҳами бидонӣ ки худо ҳастай, бидонӣ ки ту ҳами чизи ҳами эмон ки дошта бошӣ, бояд бидонӣ ки ҳам ба фикри мада ки ма илми муқа сахти бад нестай устоду, не ки ҳам эмон ки дошта бошӣ, бояд ҳами 100% убеждён бошӣ дар ҳамин гап ки ту маргу зиндагӣ дар даст парвардигора як секунд пешам намеоя. ҳазрати алиро гуфтанд чи ман наметарсӣ? гуфтаа ки марг ягон сония пеш меоя, не ягон сония баъд меоя, не. хай гуфтам маънои тарсидани ма чия? аҷал як дақиқа пеши қафо намешава. ин ояти қуръон аст. бале даи ягон шак нест. меге ки тоҷик инами бачаҳое ки гап задестанд, инамино ҳамаш бачаҳои хунҷӯши миллатанд. валлоҳи қасам рӯзи муҳими ин миллат бираса, анам тари шербачаҳои тоҷик, шербачаҳои инами миллат, инами ду бародаре гап заданд. бародаре оддиянд, вале нигаҳ кунед чӣ гуна ҷоннисори ватану миллатанд. воқеан ифтихори миллатанд ин бачаҳо. иёра раҳмонов маҷбур кард аз гирехтагӣ дар россия гаштаистанд. намедонанд чӣ кор кунанд. миллат мард ше, ба худо қасам иззатона дар дунё ва охират шумо пайдо мекунед. ба тарсидан, ба талхакафӣ, ба пешвои миллат гуфтан, дисто пешивар кардан, духтарта рафтан тақдим кардан, ин қатъи ту мард намешавӣ. ту хору залил мебирӣ. ҳам дар дунё беқадри, ҳам дар қабр, ҳам дар охират. мард будан дар кор, мард зистан дар кор, мард мурдан дар кор. саломат бошед шерои нар. аллоҳ ҳифзтон кунад. устод як чизи дига бигум бахшиш. миллати тоҷик вақте ки соли 2017 бояд раиси шаҳри душанбе мешид, 2018 ра пешакӣ эълон кард ки истиқлолияти энергетикӣ 6 моҳ дод, бо кишташ якум чархаи роғуна муваққатан иҷро кунанда буд. раисид кишташ бо ваъдаи шайтонӣ, бо репертуари аҳриман, бо истифода бурдесай 2027 моҳи сентябр
او نگاه کنین ویبر او نگاه کنین پرزیدنت شوی میمونش او سوی داریم که عبودی هست اگر دیر الان 27 ای ماهی یعنی 1 سال زیاد اگر این ماه سپتامبر میتاتون اگر 1 سال زیاد شما به لیمیت سویت گرفتین مساگی به به 500 نفر بس امی زدانی برق توجیک ای تا شیشگی سه سنگی ساعت 3 شب 3 سنگ بیشون تیر در کار نیست автомат در کار نیست 3 سنگ سامانهای اجتماعی اینترنت میترکه 1 ماه گپ نام میروا کو بعد بینیمش کو در یگام اونو میوارو شب شو دیگه لیکن مردم دیگه ترک خپت نمیکنن عزیز ما را انیق وازلین بشک تیورش که رستم ترک استاد یک چیز دیگه بگم اوزی دیگه گفتی کو در قبل ما بخره وقتی که ما قصد او را داشتم خود در اتفاق نویسندگان اعضا بودی اوی خیلی لقمه ما را چنگ نزنگی خیلی نمردی میشه او ایمان او تو که اینجا همین که ما که قپیدیمش همتون قپیدگیشه اینجا باش کم شد اسمانو مگه من داشت رحمان فت قپیده همین که تو بقپیش گویا من قپیدمش والله بابای کسی بقپیش ما خرسان قپیدگی صبح گفتم لازای برو قپیدگیش باشی ما قپیدگیشیم تمام ما قپیدمش گویا تو قپیدگیش زیق نشه همه که صبحش کن تو گویا صبحش کن زیق نشه چنی من رو بر سلامت باشه نه زنده باشه نه سلامت باشه انشاءالله که این ملت اینا نگاه کنه شهیدک بچه از شهری ریگر قشلاق شهری نه شهیدی 10 ساله ما از مردم ریگر ریخت است فرار کرده است در روسیه بچهش نیوناتسیست های روس که افشی نمیکشه ولی من تو خاموشیم من تو آرامک در خونمون بچه تا وقتی رفتی نگاه کردی هر کدامت انا همون اینه که قابل جان مردگی را در یادت بیار که امکان داشت در جای همی بچه تو همو باشه فهمیدی هر کدامت همین فکر که بس دیگه زیاد گپ نزنیم ولی مهاجر سلام علیکم و رحمت الله و برکاته ولی این ریگر نیست برادر محمد اقبال نویای شهری نو می شود دههای چپتورا خلاص همون شهری نو همش یه جوان شهری نو ریگر همش یه جوان خب پیشتر همه یک برادر قید کرد که بلوگرها گپ نمیزنن اوجه بلوگرها گپ زدن یوتیوب دا مقصد میگن که دود وای نکنین کلانو دیده استان مقصد رمضان رحیموف دیگر ویا برای برادر میگم یا برای همین تماشابینا مقصد که بلوگرها هم اگر که چاپلوسی نکنم بلوگر نیستم اینجا در مقصد بلوگری کردن نمیتونم سلامت باشی فرمان برادر سلامت باشی بهترین خب خب 770 این برادر ما گپ نزنه اگر گفتی گپ خوش نمیبره بله بفرما برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خداوند نگهدارت باشه برادر آوازات نمیفهمم من گپ میزنم برادر محمد اقبال برادر محمد اقبال پروردگار قابل جان شهید پروردگار جاش جنت فردوس کنه برای مادر عزیزش میگم پروردگار صبر نصیبش کنه پروردگار برادر محمد اقبال برای امام علی رحمانوف میگم امام علی رحمانوف بر پدر اچو ود نعلت را رحمانوف بر پدر اهل اولاد نعلت را رحمانوف یک بار سر تببرور هوچ کن رحمانوف والله قسم تو وطن میگفتی میلاد میگفتی کو تو نو 4 کسای بردن زندان شکن گوش بریدن کو تو در نو 4 کسا میخستی رحمانوف ای یک کس ده کس 3 کس کو در پیش تو هیچی رحمانوف تو اگر میلت برن و ماشینکا بگذرونن رحمانوف
والله قسم ته سر ته هوچ کنی والله قسم ته سر ته هوچ کنی رحمانو تو اگر سر ته هوچ میکنی کو این خوبیل جان شهید اولی ایتا نمیشی پروردگار این مصیبتی در این مادر عزیز ما است کو پروردگار این مصیبت در سر بخترای تو برا پروردگار تو اون هستی پروردگار این مصیبت برا در سر بخترای تو بزنه پروردگار اوقی پدری ولد زینای حروم تو یه حیات ای فیرمه عقیب گاو مال اومدی این مردم کو مردم رنگ گاو مال استفاده برده سایت رحمانو بله سلامت باشی برادر گرامی بارک الله الله حفظت کنه برادر سلامت باشه خوب محسن بله محسن قبل از اینکه برادر محسن صحبت کنه برادر گرامی 5 لایک دیگر و 150 نفر دیگر برای رسیدن به 227,000 نفر موندیم واقعا هم امروز حدودی 180 نفر پادپیسات کرد و در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید اینا دیده ایستیم که 1558 یعنی میتونیم که حتی به 1600 هم برسونیمش نظرسنجی در اشتراک کنید نظرسنجی اشتراک کنید نظرسنجی خیلی مهم است برادرای گرامی در گذاشتن لایکاتون سبب بیداری ملت برای بچه خودت برای دخترچه‌ای که اولی مایده که برای نمو رحم خود تمام دیگه برای اگه کس رحم نخواد محسن بله محسن گپ میزنی محسن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته انا لله و انا الیه راجعون ما که جون در دوشنبه مول چی گپ زنیم تو پیش سفارت روسیه رفتن در کار بلوگرای توجیک پیش سفارت روسیه رفتن در کار طلب کردن در کار برای چی قای توجیکاکا این بچه که ما را کشته اینم خکار کردن در کار اینم خکار از شما طلب داریم تا تمام سلامت باشی برادر محسن بارک الله خب ایوب پوبلیش ندرومد با برومد گجا شدی ایوب گپ زدنی اسدالله هم درومد برومد خب برادر محمد تقایف بله شما گپ زدید با گپ زدنید بله برادر محمد تقایف اکو ما 2 مورد وقت یک مرسیه در باره قابل جان در باره قابل جان همین میگویم انشالله میبرویم میریم خدا خواهد بسیار ما گپ نمیزنیم فقط همین میخوانیم بخونش تمام بخونش تا چند بگو شکاری آدم باشد تا که سری تاجیکی من خم باشد تا که سری تاجیکی من خم باشد کشتند هویدای عمر را افسوس که در کشی از نگاهشان کم باشد امروز که باز کشتند قابل را بیرحمی جاهلان پی هم باشد ای قابل جان تو از منی ناقابل به شکوه برو که قدرتم کم باشد در سوق تو ابر آسمان گریان است در خاک وطن چه روزی ماتم باشد هر بنده که در عذاب تو ناله کند هر بنده که در عذاب تو ناله کند بر ملت خیش یار همدم باشد خاموشی نشانه ایمانداری نیست خاموش کسی است بر جهنم باشد آنی که تو را بکشت و انصاف نکرد مانند تو کشته گرددم کم باشد تا کشته شدن کثافتی به ایمان دیوانه زار و باستری خم باشد آسوده نمی شود دیگر مادری تو پیوسته دلش خسته و پرغم باشد شاعر زغمی خلق بمیرد یاران در سینه محکم پری ماتم باشد
در سینه محکم پوری ماتم باشد. الله لعنت کند این رحمان فی مادر به خطای من. همون امنیتایی که کمتر ننگ و ناموس دارن فردا روان همون فرودگاه با در فرودگاه دوشنبه همین تابوت وای کنن، یعنی پیشواز گیرن راست پیش سفارت روسیه برند همونجا جنازه کنند و گویند که برای ده شوین شما حرامزاده ها ما با در کار نیست. با شما میگوید من روی های وی میکپم ساب میکنم، دست شما روی وی بزدن به حرام است. من یک شوتکه که پریچرکی در کار نیست، پریچرکی در کار نیست. مرا گوشتین شما اکا گپی من نبرید. من شما با یک شوتکه همون توالتی که $25,000 کو شوتکه که میمونه تو وقت بعدی حاجت کردن آب سر میتد انا هوای دست شما میتن بر روی وای میشکید. الله لعنتش کند این کثافت که من شکمی وای دست روی خوک مانند وای ساب کنم دستم کدی. ای الله اینا لعنت کند. همین امنیتی که کم در ننگ و ناموس دارین این دنیا ابدی نیست. امروز و فردا پدرود میگویم. این قابل جان یک چی گویم از جانب الله شد که شما ننگ و ناموسی مردیگریتون بیدار شود. فردا این مصیبت سری همه بنده های خدا با آمدنش ممکن است، ولی که این سبب دارد. سببش همین کثافت است، همین مادر به خطا است که این مردم به نه جای کار داد و اگر زواد و فابریک میساخت مادر هم بیچاره هم تاجیکستان به فرزنداش و نان یافته میداد. اینا هیچگاه اونجا رفته محتاج عروسای و فرزندش کشته نمیشد. همین بود. امید دارم که این مرسیه این مردم به خیلی تحصیل کرد و تکان داد ملت تاجیک. من باور دارم این ملت بیدار میشوند. این اولاد حرامزاده این توده اول با شما سرنگون میسازیم. السلام علیکم و رحمت الله. خب ایوب نمیتونی گپ زده. ایسر بدرو سلام گپ زد. ایوب ایسر بدرو گپ اجازه. علیکم السلام و رحمت الله برکاته. بله ما ایوب اکر گفتو اوتون خوب رفتی سر. بله بله صدات خوب است بفرما. نه که نمیدونی چی بگم. چیزی گفت اخیران نفروی. بله نمیدونی چی بگم فرزاده نمیدونی چی بگم. بله مردای توجیگه ای بیناموس کسی باشه نگاه که بچه که توجیگی 10 ساله با خونش آغوشته خواب است، ولی ما و تو فرزندان را سرش سیلا میکنیم در پیشون میشینیم. همین است به قدری ما، به عزتی ما همین است. اگر عزت میخواهی قدر میخواهی پس باید بیدار شد. والله سلامت باشی. میفهمیم درد ملت مشکل است. سلامت باشی برادر. تو واقعا دهشت است. این دهشت ما را همه وقت همراهی میکنه تا روزی که رحمانوف هست. تا روز رحمانوف هست این مصیبت ها ما را دامن گیرند. هر روز که بچه تایخانه میبراید بدون که امکان در قپ یک روز که افشین زدن شد، در قپ یک سکین خیل زدن شد، امکان همه وقت هست. و اما خاطر هیچ وقت شما فکر نکنید که این وضعیت و این حالت تمام می شود و این وضعیت و این حالتی است که امکانی تغییر خوردنش با بدن رحمانوف و با بدن رستم ادامه پیدا میکنه. این هیچ وقت فراموش نکنید. سلیمان دولت. بله سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خب امروز یک مصیبت وزبین برای مردم ملت تاجیکی ما آمده است. مصیبتی قابل مصیبت یک عائله نیست، مصیبت تمام ملت تاجیک است و این اعضایی که بالای تمام ملت است. برای تمام ملت تاجیک ما تعزیه خدا بیان میکنیم. خداوند برای خاندان اینها و برای ما و شما برادرای عزیز که امروز اشکی چشمای شما از چشماتان جاری می شود، الله بزرگ صبر بتید و پروردگار بزرگ در عوض این برای ما غیرت و جسارت زیاد با نصیب بگرداند، زیرا که الله غیور است از بندگانش با غیرت و با ناموس دوست می دارد.
پروردگار بزرگ میگه بندگان من خیز شما غیور باشید، با غیرت باشید. امروز وقتی که من دیروز نوار این طفلک صبح دیدم، فرزندای خودم یک به یک 4 تا 3 پسر دارم، یک دخترچه خورد، یکیش 7 ساله است، یکیش 5 ساله است، یکیش 3.5 ساله است، دخترچه هم 1 ساله است. باور کنید همون قابل جان پیش نظر میاد وقتی فرزندای خود میبینه. دوستای عزیز، برادرای عزیز، هر یک کدام شما در خانه‌تان فرزند دارید، با خدا قسم درد اینها دردی اون باید دردی ما باشد. وقتی که یک اعضای یک آدم در درد می درآید، تمام اعضای ما در درد اون شریک می شود. باید مصیبت خاندانی قابل جان خورتالک مصیبت خاندان ما باشد. از همین لحاظ این حکومتدارا به شما مراجعت نکنید، نه به KGB نه به MVD. اینا از پاره‌خوری و از حرامخوری مثل خوک گشتی‌اند. اینا ناموس ندارند. ناموس شما ملت تاجیک دارید. به هر حال ما مراجعت هم به بلاگرها هم کردیم، به دیگر کسا هم کردیم. اینا یک دست پروای حکومت تاجیکستان هستند. اینا هیچ به ملت تاجیک پروا ندارند و ملت تاجیک اگر خیلی مثل قابل جان صدهاش بکشند اونا بے پروا هستند. اما ملت مردم تاجیکستان اینها دلسوز هستند، اینها آبی چشم دارند. زن و مرد امروز برای قابل گریه میکنند، زن و مرد امروز آبی چشم میریزد. برای چی که یک طفل بیگناه، یک ملائکه وقتی که گرفتنی همین طفل میبری و در یک جا مثل یک مرغی را که سر میکنی خچ از میپرتاید مرغی تپاس میگوند، همین طفلک هم مثل همون دیگر ندارد. کسی نیست این طفل چیکار کند نجات بتید. این طفل نجات دهنده ندارد. نجات دهنده این طفل یک پدر شاید بود یا مادر، اما پدرم از بین رفتگی است. مادر برای قدس لایمود، برای رزق روزی ممکن بیرونا را میشوشت یا بیرونای کوچه های رسیه را تازه میکد و جاروب میزد، اما خبر رسید که خیز فرزندت کشته شد، بیا به مکتب بیا. اون مکتبی که خون فرزند این مادر ریخته شد، اون مکتب بسد امید مادر فرزند گفت بریم دانشمند شود، اما جسدی به جانی این فرزند از اون مکتب برآمد. ببینه دوستای عزیز، امروز به خدا قسم ما دیگر طاقت نداریم. طاقت این درد بسیار یک دردی سوزناک است. آدمی که دلش اگر از سنگ باشد در مرگی قابل جان آبی چشم میکند. من امروز 10 بار ویدیوهای همین قابل جان تماشا میکردم، آبی چشم داشت نمیتونستم، به خاطر چی که یک طفلک نجاته نداشت. نجاته اون 3 سال پیش زیر خاک رفته بود. اکنون اینم جسد به جانش. امروز من از تمامی ملت تاجیک میخوام که به فرودگاهی دوشنبه بروند، تابوت این طفلت زیر کتفا بگیرن تا سفارت روسیه پیاده قدم بزند و اون سفارت روسیه برای جواب بگرد آیا این طفل بیگناهی ما چیکار کرد. اون خواهرک که چند سال پیش یک دیوانه دیگر و انحشار بش و اونها دیوانهش برآوردن، در یک خانهش برد تجاوزش کرد، روی سونکت داخت و برده در یک جایی استرایک است، نمیدونم یک چی در پرت افتش آمد. آیا نظرعلی 6 ماهه که در دست پلیس کشته شد، از دست پلیس روسیه کشته شد،
این دردار ما. سال 2004 در سن پتربورگ یک خورشیده خوردک دخترک بود کشته شد. از دست کی؟ از دست همین ملتگرا، از دست اون وقت سکینخید بود. آخی ما تا کی خاموش میستیم؟ ما تا کی ندا بلند نمیکنیم؟ دوستای عزیز، برادرای گرامی، مردم شریف تاجیکستان، به خدا قسم مصیبت وزبین است در بالای ملت تاجیک. امروز ببینید ملت تاجیک ما را تهمت میکنند، میبرند، میشنانند. پس از زندان به جنگ اوکراین روان میکنند. پس از جنگ اوکراین جسدی بیجان او را داخل تابوت میدازند به تاجیکستان را میکنند. همین کالیا تاجیکی که دیروز جنازش بود حتی خبری به ما رسیده بود که ها ماهی انور کشتگی بودند، از پیشانیش یک تیز یک سکلیده، یک آدمی که نه گوش داشت نه هیچی به تاجیکستان بردن زیر خاک کردن. ببینه همون هیچی گناه نداشت، نه که بردن تو زندانش کردن، پس از زندان بردن در اوکراین کشتن. اینها دها ملت تاجیک، مادرای عزیز، شما فرزند برای کشتنی اوروسا تولد میکنید یا برای فرزند بودن شما؟ ما لعنت میکنیم به همون بابی های ما که در جنگ دوم جهان رفتن پشتیبانی از زمین اوروسا کردن. لعنت میکنیم، خصوصا امکی من در همین جنگ همین رفتگی جنگیدگی هستند. این اوروسا، این شخصیت ها، این پوتین موشمانند، اینها بسیار قاتلی سرسخت هستند. اینها میخوان قزاق هم از بین برن، ازبک هم از بین برن، قرقیز هم از بین برن، تاجیک هم، ترکمن هم، همه را از بین برن. به خاطری که هر کسی که سرکشی میکند، ندا فریاد میکند، از حق و حقوق خودش دفاع میکند، برای اینها جا نیست. در تاجیکستان، نه در روسیه، نه در دیگر کشورها. از همین لحاظ ما باید نه این حکومت خودکامه‌ای، نه اون رمضان رحیم و نه امام علی رحمان و اینا هیچ که نیستن. اینا یک بندیت هستن. بندیت ها با خوب هستن که یک زکان داشتن، عدل دارن، یک دالی خودشو نمیگیرن میروند، اما اینها از بندیت هم بدتر هستن. اینا قاتل ملت هستن. ببینید بچه تاجیک عسکری میرود، از عسکری جسدش میآید. بچه تاجیک در یک دولت ها نمیدونم دعوت میکند، ملای میبرند، محکم میکنند، زندانش میکنند. وقتی که ما در داخل تاجیکستان از حکومت تاجیکستان امروز لطوکوب کرده می شود، زندان کرده می شود، قتل قتال کرده می شود، شما دیگه در کدام کشورها شما امروز آبرو دارید؟ ملت تاجیک هیچ کشور ما آبرو نداریم، یگام کشور ما آبرو نداریم. از همین لحاظ باید ما و شما امروز هوشیار باشیم، امروز صدا ندا بلند کنیم، به امید این حکومت نشوید. والله که مادری همین قابل جان بے پروا بود، امروز خانش مصیبت آمد. دیگر شمارم مادراتان بے پروا است، خانش مصیبت آمد. برادرایی که در کراک سوتی اونها را تهمت کردند و کشتند زندان کردند، مادرای اونها هم بے پروا بودند. وقتی که ما ندا میکردیم از 2012 شهید حاجی عمرعلی قوتوف و دیگر برادران ندا میکردند ای مردم هوشیار باشید، این حکومت حکومتی قاتل است، این حکومت به منفعت ملت تاجیک نیست. همه ما بے پروایی کردیم و خاندان یک به یک خیش تباری ما یا اقربای ما یا یک نزدیکای ما یک مصیبت آمده ساده است. بیاید امروز هوشیار شویم، بیاید امروز زیرک شویم، بیاید امروز دفاع کنیم از حق و حقوق خودمان. بس است تا کی ما در همین روسیه بیا بگذارید، بیا اروپا بیاین، برای دیگر دولت ها برید در تاجیکستان کار فعالیت کنین، رزق شما را پروردگار میتیه. نخواه تا کی ما در همین روسیه بیاییم ما را بکشن، فرزندای ما را کشته سادیان، نبیره های ما را کشته سادیان. اینجا پدرای ما روسیه می رفتن، ما روسیه رفتیم، امروز نبیره های ما روسیه.
اویرهای پدرهای ما روسیه رفته است در روسیه کشته شده است. بیاید امروز هوشیار شویم و در همینجا سخنی خود به پایان میرسانم. خداوند به برادری به خاندانی تمامی ملت تاجیک، به تمامی برادرایی که در اینجا ندای ما را میشنوند، صدای ما را میشنوند، پروردگارا برای همه شما صبر جمیل و پروردگارا شما را غیرت بتید و زنده شوید. امروز حق از باطل جدا کنید، انشاءالله حق همه وقت پیروز می شود، باطل نیست و نابود می شود. کمونیست چنگیز ها بودن نابود شدند، کمونیست های بدبخت لنین استالین بودن نابود شدند. این پوتین و این دیمیتری مدوید این بدبخت ها هم کلکاس و ملکاس هم همه اینها هم نابود می شوند. انشاءالله ما انشاءالله آزاد می شویم و این رحمانوف و همسالای رحمانوف هم انشاءالله در داخل تاجیکستان نیست و نابود می شوند. خداوند برای همه یکایکی ما و شما صبر عنایت بفرماید. تشکر زیاد برادر محمد اقبال و از خدمتاتان و از این منبری که برای ما با نصیب گردانده و ندای خدا در سمع مردم تاجیکستان رسانیدیم. خداوند نگهبانتان باشد. سلامت باشی برادر سیمان، بارک الله. واقعا برادرها و خواهرها زیاد هستند میخوان صحبت کنند. دیگر برنامه ما هم 4 ساعت رسید. علیم در اینجا میبینیم از 710 لایک گذشت با اومد به 660 لایک با اومد رسید. یعنی برای چی میترسید؟ همین قدر که کشته ایسان، همین قدر کار مکده ایسان، برای چی؟ باور که یا خیلت گفتیم اون مردک که دیگه مردکیشون نموده، زنکای توجیک ای مردکو مردتر شده گیان. این قتل خکف برای چیه؟ ایمی رحمونو که تو بترسی تشخیل ایاک نعبد و ایاک نستعین میگوی. یعنی من ای الله ترا عبادت میکنم و از تو طلب کمک میکنم. که ای رحمونو ترسیده ایسه تو والله اگر ترس یک طرف نمونیم، رحمونو در مقابلش اگر 10 نفر باشه بدون که رحمونو 80% شکست میخوره. یک الحمدلله اصلاح چنگر کشنوندگیم دیگه نفس کشیدن نتونستی است. ما خودمون میدونیم چیکار کردیم. دیگه شما تلخکفه این مردک شه، اگر مردک بدن نمیتونی در قطار مردکو قفوی مردکو بیسته تو اینکه اگون کار بکنیم یا مردک شد که ای قفاتون برین یا قطی مردکو باشه در کار انجام بتید. با ترس قطی تو نمیتونی عمرت درست کرده، با ترس قطی تو فرزند حمایت کرده نمیتونی. مردک بودن در کار، مردک زیستن در کار، مردک مردن در کار. عروس شدگی یا خیلت به خدا قسم ایزا بکشه، شرم کنه ای حالتی که فعلا داریم ما. بله علیم. الو. بله. سلام علیکم حضرت، چه شما؟ سلام. بله میشود. خوبیم. بفرمایید برادر. کارش که خوبه؟ سلامت باشید برادر. گپ زنید گوش میکنیم شما. به حد در روسیه وضعیت خوب نیست. به حد وضعیت بیکار است در روسیه. چیکار کنیم بعد؟ بستیم اونجا در روسیه. بابا میگم بستیم در روسیه بعد یا که برگردیم بریم وطن. چیکار کنیم؟ باید برگشتن در طور این وضعیت بسیار خوب نیست خدا. خوب چی فکر دارید در همین حالتی که حاضر رفته است؟ این فکر اگر رفتن در کن باید ما در تاجیکستان باید جای کار کنیم، باید هم تاجیکستان باید باشیم. سلامت باشی. بهترین باید برگردیم بریم. بارک الله. تیاره تبین انشالله برگردیم بریم. باید بریم زن رحمت فشو. سلامت باشی. نه خوب چیپتورا. سلام استاد. علیکم سلام و رحمت الله. مردم باید برگردن، باید обратно تاجیکستان بروند. بایکوت بر روسیه، بایکوت برای посольство روسیه. همو هندوها و همو سیاها بیاین دخترکا ارس بگیرن با بیانا چیکار کنن بکنن روسیه را باید برگردیم. همقه گپ استاد. سلامت باشی. سلامت باشی. خوب واقعا هم زنگا زیاد است ولی بیننده عزیز و گرامی دیگر هرچی هم که گپ زنیم همین است و اگر چند من خسته نشدم از برنامه. میدونید که من خسته شدن ندارم. اگر 24 ساعت برنامه باشه
میمونم یک سه میرم نماز میخونم که دیگر روزی وقتی نماز نیست و شبهای دراز خفتنم طولانی است. صبح هیچ مشکلی برای صحبت کردن و ادامه صحبت ندارم. در این انشاءالله که با حضور باشید، لازم باشد برنامه 24 ساعته به خاطر بیداری ملت آماده کردنیم و انشاءالله فردا خدا نصیب کردگی باشد برنامه زیر ذره از صحبت لعنت کرده الله، پدر لعنت، مادر به خطا رفته رحمانوف داریم انشاءالله ساعتی، یعنی که 5 اروپا، نمیدونم 7 روسیه می شود، یعنی که یا 6 روسیه می شود. با فردا انشاءالله که برنامه زیر ذره بین انجام میتیم و انشاءالله که برنامه هامون به همین شکل ادامه میتیم. برادرایی که همکاری کردنی هستید با اصلاح، در همراه بودن با اصلاح فراموش نکنید، کوشش کنید که کارهایی که باید ما و شما انجام میتیم و تنها چی است هدفمون؟ هدف و مراد و مقصدمون همین است که هر چی تیزتر بتونیم به خاطر آزادی این ملت وطن کار برای یعنی وطنمون انجام دهیم. در غیر این صورت ما و شما وضعیتمون به همین حالت ادامه پیدا میکند و ما و شما را هیچ کسی نیست که نجات بدهد. وقتی که در درون شلاف که غلطی دیگه نجات ندارید. بله واتساپ. بله اگر محمد باب حضور میخوام مایم حجل چی گفتم موز که همین سود که رفته است در همین سود که رفته است کو همین فاشیستا ولی همین سود کو تیچن یک سال دوام میشه همین سود کو ایرا سودش نمیکنن این یک تو 18 ساله را سود نداره او همون میبرن اما تا میگنش در جای نیسویشنگلیدنیو میپرتیانش تمام یکون گاب نیست. این یک سی معینه این آدمی سویشنگلیدنی نبود که را یکون خسوت یکون کورش کنن. این نیسویشنگلیدنیه. سلامت باشه برادرات، سلامت باشه. خب این دیگر معلوم است این یک کودک است و خب دیگر کودک لعنتی، یعنی که همین بدبختا و این وضعیتشون به همین شکلی که هست اینها حالت ادامه میتین تا اینکه چیکار کنن، یعنی که بازم مردم فریب کنن. خب 1637 نفر در نظرسنجی الحمدلله اشتراک کرد. برنامه را 3800 نفر با دیگر برنامه زیر 4000 نفر تماشا کردند. در یوتیوب 3000 زیادتر تماشا کردید. در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. لایکای شما سبب بیداری یک جوانی که تو امروز آگاهی زیاد نداشت، یک خواهری که میتواند کاری کرده، یک جنرال امنیتی، یک جنرال وزارت کارهای داخله که ناموس ملی دارد میتواند کاری انجام بده. و همون خاطر لایکای شما برای همین است تا اینکه آگاهی بیشتر شود، تا اینکه مردم بیشتر بفهمند. دیگر از این لایکا برای ما را یگان منفعت فایده نیست. فایده گپی ما میرسد، نظری ما فهمیده می شود. یعنی که انشاءالله که روز به روز دیگر باید کارهایی که در مورد مبارزه است بیشتر و بیشتر انجام بدیم تا اینکه انشاءالله بتونیم کار برای آزادی ملت و نجات ملت در وطن و کشورمون ادا کنیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، دیگر از این بیشتر برنامه را نمیتونیم که ادامه بدیم. چرا؟ چون که وضعیت و حالت تا همین یعنی که جا هست و از اون بیشتر برنامه را ادامه دادن دیگر اگر بدونیم که به منفعت باشد بار دیگر میگم که هیچ مشکلی نیست، ولی تا همین جا امیدواریم که انشاءالله برنامه را به پایان میرسونیم و در نهایت همه با هم انشاءالله که دعا میکنیم تا اینکه الله سبحانه و تعالی همه آن مصیبت هایی که در قضیه و وضعیت و حالت این ملت هست خداوند ما را به نظر رحمتش بنگرد و الله سبحانه و تعالی همه آن چیزی که بر ما و شما رسیده است حالت ما را به حالت خوب برگرداند، ما و شما را به وطن عزیزمان تاجیکستان برگرداند. همه آن حالت و وضعیتی که این ملت در زجر و در عذاب و در مصیبت و در مشقت است الله سبحانه و تعالی از وضعیت و حالت ما آگاه است، ولی تنها دعاهای صادقانه ما میتوانند که ما و شما را و ندای ملکوتی که هر یک کدام ما و شما امکانی دعا کردن در شبها، در سجده هامون، در همه حالتهایی که قرار داریم هیچ وقت استکبار از دعا نکنید، هیچ وقت
نگوید که دعا چه فایده دارد. دعا بهترین فایده دارد. دعا بهترین سلاح مؤمن است. هرگز از دعا خودتان دور نگیرید. استکبار از دعا وضعیت خیلی وزمین دارد. خوب، در نهایت دعا میکنیم الله با این خواهر نیلوفر صبر جمیل عطا کند و خداوند قابل جانی شهید ما را سبب بیداری ملت گرداند تا این ملت کاخی ظالم رحمان و چپه کنند. الله سبحانه و تعالی ما و شما را به مراد و مقصود دائمی و همیشگی من برساند. اللهم انا نعوذ بك من شر الظالمين وكيدهم اللهم رد كيدهم في نحورهم واجعل تدبيرهم تدميرا. اللهم إنك أشد بأسا وأشد تنكيلا فاكفينا شرهم بما شئت كيف شئت. اللهم فرق جمعهم اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل بأسهم بينهم. اللهم اجعل كيدهم في ضلال ومكرهم في تباب ولا تجعل لهم علينا سبيلا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بحفظك الذي لا يرام وانصرنا نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا منتقم يا جبار. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.